در ایستگاهی شلوغ و پر رفت آمد، پر از مردمی که می‌خواستند به جایی بروند، در وسط جمعیتی پرتکاپو، دو قفس بزرگ روی دو چرخ دستی پر از وسایل بود که لقلق می‌خوردند. دو پسر بچه به نامهای جیمز پاتر و آلبوس پاتر چرخها را جلو می‌بردند و مادرشان جینی پشت سرشان حرکت می‌کرد. و پدرشان هری 37 ساله دخترش لیلی را روی شانه‌هایش نشانده بود. آلبوس گفت: بابا، جیمز هی میگه. جیمز اذیتش نکن. فقط گفتم ممکنه تو اسلیترین بیفته. خب ممکنه بیفته دیگه. آلبوس با نگاهی به مادرش گفت: برام نامه می نویسین دیگه؟ اگه بخوای هر روز برات نامه می نویسیم. نه، هر روز که نه. جیمز میگه خیلیا ماهی یه نامه براشون میان. منم نمیخوام. ما هفته‌ای 3 نامه برای برادرت میفرستادیم. راست میگی؟ جیمز؟ آلبوس نگاه اتهام‌آمیزی به جیمز انداخت. بله. لازم نیست همه چیزایی رو که درباره هاگوارتس بهت میگه باور کنی. برادرت میخواد سر به سرت بذاره. جیمز با خنده‌ای به پهنای صورتش گفت: میشه لطفاً همین الان بریم؟ آلبوس اول به پدرش و بعد به مادرش نگاه کرد. تنها کاری که باید بکنیم اینه که یه راست بریم تو دیوار بین سکوی 9 و 10. من خیلی هیجان زدم. مکس نکنه از این نترس که یه وقت ممکنه به دیوار بخوری. این خیلی مهمه. اگه نگرانی، بهترین کار اینه که به سمت دیوار بدوی. من آمادم. هری و لیلی دستشان را روی چرخ دستی آلبوس گذاشتند. جینی با جیمز همراه شد و همه خانواده با هم دوان دوان به داخل دیوار رفتند. سرتاسر سکوی 9 و 3/4 آکنده از بخار سفیدی شده بود که از قطار برمیخاست. سکو شلوغ و پر ازدحام بود، اما به جای افرادی که با کت و شلوارهای شیکی در پی کارهای روزانه میرفتند، پر از جادوگرها و ساحرهایی بود که اغلب ردا به تن داشته و خود را برای خداحافظی با فرزندانشان آماده می‌کردند. پس اینجاست. وای، سکوی 9 و 3/4. پس اونا کجان؟ میان اینجا؟ نکنه نیان. هری با اشاره دستش رون، هرمیون و دخترشان روز را نشان داد. لیلی به سرعت به سمتشان دوید. دایرون! رون به سمتشان برگشت و لیلی را که با سرعت به سویش می‌دوید از زمین بلند کرده و در بغل گرفت. آخ که اینو از همه پاترها بیشتر دوستش دارم. برام چه شوخی داری؟ تا حالا اسم نفس دماغ‌ربای مجاز وسایل شوخی ویزلیا به گوشت خورده؟ روز دختر رون گفت: مامان، بابا باز داره اون شوخی بیمزه رو تکرار میکنه. مادرش هرمیون پاسخ داد: تو میگی بیمزه است، خودش میگه بی‌نظیره. منم میگم یه چیزی بین این دوتاست. صرف کن. بذار یه خورده از این هوا بخورم. خب، حالا دیگه هیچ کاری نداره، فقط ببخشید که دهنم یه ذره بوی سیر میده. رون در صورت لیلی ها کرد و لیلی کرکر خندید. دهنت بوی حلیم میده. بی بنگ بونگ. خانم کوچولو آماده باش که دیگه هیچ بویی رو حس نکنی. رون دماغ لیلی را کند. از دماغم کو؟ دیرم رام. دست رون خالی بود. شوخی بیمزه‌ای که همه به بیمزگیش خندیدند. خیلی لوسی. باز همه دارن به ما نگاه میکنن. به خاطر منه. آخه من خیلی معروفم. آزمایشام در زمینه دماغ شهرت افسانه‌ای داره. آره واقعا. تونستی درست پارک کنی؟ آره بابا. هرمیون باورش نمیشد بتونم گواهینامه رانندگی مشنگی بگیرم. مگه نه؟ میگفت باید مسئول آزمونو بفراموشونم. هیچ همچین فکری نکردم. من به تو ایمان دارم. منم اطمینان کامل دارم که 100% مسئول آزمونه رو فراموشونده. آی. آلبوس ردای هری را کشید و هری به او نگاهی انداخت. بابا، به نظرت اگه بیفتم تو اسلیترین چی؟ خب چه اشکالی داره مگه؟ آخه اسلیترین همون گروه ماره است. جادوی سیاهه. گروه جادوگرای شجاع نیست که. آلبوس سیوروس. ما اسم 2 از مدیرای هاگوارتس رو رود گذاشتیم.
یکیشون اسلیترینیه و شاید شجاعترین کسی باشه که تو عمرم دیدم. ولی فقط بگین اگه برات انقدر مهمه، اینو بدون که کلاه گروه بندی به دل آدمام نگاه میکنه. جدی؟ برای من که این کارو کرد. این نکته‌ای بود که هری هرگز پیش از آن نگفته و لحظه پیش از بر زبان آوردنش در ذهنش طنین افکند. هاگوارتس تو رو میسازه آلبوس. باور کن هیچ ترسی نداره. البته به غیر از تسترال ها. فقط مراقب تسترال ها باش. مگه اونا نامرئی نیستن؟ به حرفای جیمز توجهی نکن. به حرف استادا گوش کن و یادت باشه که خوش بگذرونی. الانم اگه نمیخوای از این قطار جا بمونی باید بپری بالا. منم میخوام دنبال قطار بدوم. لیلی برگرد اینجا. روز یادت نره که حتما سلام ما رو به نویل برسونی. مامان من که نمیتونم به یه استاد سلام برسونم. روز رفت تا سوار قطار شود. آلبوس پیش از رفتن برگشت که در آخرین لحظه پدر و مادرش را بغل کند. پس فعلا خداحافظ. در سرتاسر سکو سوتها به صدا درآمدند. هرمیون، جینی، رون و هری نگاهشان به قطار بود. صحیح و سالم میرسن دیگه نه؟ هاگوارتس جای بزرگیه. بزرگ و خارق‌العاده و پر از خوراکیه. حاضرم هر چی بخوان بدم تا دوباره بتونم برگردم اونجا. عجیبه که ال میترسه بیفته تو اسلیترین. این که چیزی نیست. روز نگرانه که حتما سال اول یا دوم تو بازی کویدیچ رکورد چکنی کنه. نگران اینم هست که حتما زودتر از بقیه بتونه تو امتحانات سمت شرکت کنه. من که نمیدونم این همه بلند پروازیش به کی رفته. هری تو چه حالی پیدا میکنی اگه ال راستی بیفته تو؟ جین هیچ میدونستی ما همیشه فکر میکردیم احتمالش هست تو بیفتی توی اسلیترین؟ چی میگی؟ باور کن فرد و جورج شرط بندی رو انداخته بودن. بریم دیگه. آخه مردم زل زدن بهمون. همیشه وقتی شما سه تا با هم باشین مردم نگاه میکنن. جدا هم باشین نگاه میکنن. در هر حال همیشه بهتون نگاه میکنن. هر 4 نفرشان به راه میافتند. جینی هری را عقب کشید و از او پرسید: هری مشکلی پیدا نمیکنه نه؟ معلومه که مشکلی پیدا نمیکنه. آلبوس و روز در طول واگن قطار جلو میرفتند. آلبوس آکنده از هراس و روز لبریز از هیجان بود. ساحره فروشنده از روبرو به آنها نزدیک میشد و چرخ دستیش را به پیش میراند. چیزی از خوراکیای من نمیخواین عزیزان؟ کلوچه کدو حلوایی، قورباغه شکلاتی، کیک پاتیلی. روز با مشاهده نگاه مشتاق آلبوس به قورباغه‌های شکلاتی گفت: ال باید حواسمون جمع باشه. حواسمون باید به چی باشه؟ به اینکه چه کسایی رو برای دوستی انتخاب میکنی. میدونی که مامان و بابام اولین بار که سوار قطار هاگوارتس شدن با بابات آشنا شدن و یعنی حالا ما باید کسی رو پیدا کنیم که تا آخر عمر باش دوست باشیم؟ این که خیلی ترسناکه. برعکس خیلی هم هیجان انگیزه. من گرنجر بیزلیم، تو هم پاتری. همه دلشون میخواد با ما دوست بشن. ولی ما باید از بینشون کسایی رو که میخوایم انتخاب کنیم. حالا ما چجوری تصمیم بگیریم که تو کدوم کوپه بریم؟ آلبوس دری را باز کرد. چشمش به کودک بلوند تنهایی افتاد که غیر از او هیچ کس دیگری در کوپه نبود. سلام، این کوپه خالیه. فقط منم. عالیه. پس ما میتونیم بیایم تو یه ذره اینجا باشیم؟ اشکالی که نداره. نه بابا. سلام. من آلبوسم. اسمم آلبوسه. سلام. منم اسکورپیوسم. ببخشید یعنی اسمم اسکورپیوسه. تو آلبوسی. منم اسکورپیوسم. تو هم باید؟ من روزم. سلام روز. بفرمایید از این زنبورک‌های جرقه‌ای بخورین. من تازه صبحونه خوردم. ممنون. شوکو جن فلفلی و حلزون ژله هم دارم ها. این فکر مامان بود. مامان میگه با شکلات و شیرینی بهتر دوست پیدا میکنی. ولی انگار فکر احمقانه‌ای بود. من میخورم.
مامان اجازه نمیده شکلات بخورم. تو باشی اول کدومو میخوری؟ روز دور از چشم اسکورپیوس به آلبوس سقلمه ای زد. این که کاری نداره. همیشه میگم جنای فلفلی از همه جور شکلات شیرینی دیگه سرترن. یه جور شکلات نهنایی هن که وقتی بخوری از گوشات دود در میاد. عالیه. پس منم از همینا روز ایشه انقدر بهم سقلمه نزنی؟ من کی بهت سقلمه زدم؟ سقلمه میزنی دیگه. دردم میاد خب. قیافه اسکورپیوس وارفت و گفت به خاطر من بهت سقلمه میزنه. چی؟ ببین، من میدونم شما کی هستی. پس بهتره تو هم بدونی من کیم. یعنی چی که میگی میدونی من کیم؟ تو آلبوس پاتری؟ اونم روز گرنجر ویزلیه. منم اسکورپیوس مالفویم. پدر و مادرم استوریا و دراکو مالفویم. پدر و مادرامون با هم کنار نمی اومدن. قضیه رو خیلی ساده کردی. مامان و بابات مرگ خارن. بابام مرگ خار بوده ولی مامانم نبوده. روز به سمت دیگری نگاه کرد و اسکورپیوس میدانست چرا چنین میکند. میدونم چه شایعاتی درست کردم. همش دروغه. آلبوس نگاهش را از روز ناراحت برداشت و به اسکورپیوس درمانده نگاه کرد. این شایعه چیه؟ شایعه اینه که پدر و مادر من بچه دار نمی شدن. پدر و پدر بزرگم خیلی دلشون میخواسته یه وارث مقتدر داشته باشن که نسل خانواده مالفوی از بین نره. میگن اونا از یه زمان برگردون استفاده کردن و مادرمو به گذشته برگردوندن و به کجای گذشته برگردونن؟ میگن اون پسر ولدمورت آلبوس. حالا من میگم شایدم این حرفا چرت و پرت باشه. مثلا ببین تو دماغ داری. اندکی از سنگینی فضا کاسته شد. اسکورپیوس خندید و به طرز ترحم انگیزی شکرگزار بود. تازه مثل دماغ بابام هم هست. دماغم و موهام به بابام رفته و فامیلیمونم که یکیه. البته نه اینکه خیلی موضوع جالبی باشه. منظورم مشکلات بین پدر و پسره که منم دارم. ولی در کل همون بهتر که از خانواده مالفوییم و پسر لرد سیاه نیستم. اسکورپیوس و آلبوس به هم نگاه کردند و به درک مشترکی رسیدند. بله درسته. خب دیگه بهتره دیگه ما بریم. بیا بریم آلبوس. آلبوس که سخت غرق در فکر بود گفت نه من همینجا میمونم. تو برو. آلبوس منتظرت نمیمونم. منم نخواستم منتظر بمونی. من همینجا میمونم. روز لحظه‌ای به او خیره ماند و سپس از کوپه بیرون رفت. باشه. اسکورپیوس و آلبوس در کوپه ماندند. به هم نگاه کردند و مردد به نظر می رسیدند. ممنون. نه من که به خاطر تو نموندم. برای شکلاتات بود که موندم. عجب دختر جدی و خشکیه. آره باید ببخشی. نه ازش خوشم میاد. دوست داری ال صدات کنم یا آلبوس؟ آلبوس. اسکورپیوس به پهنای صورتش خندید و 2 شکلات در دهانش انداخت. در حالی که دود از گوشهایش بیرون میزد گفت ممنون که برای شکلاتام پیشم موندی آلبوس. وای. در این قسمت از داستان خلاصه از لحظات مختلف را میشنوید. لحظاتی مهم و تأثیرگذار بر زندگی آلبوس. لحظاتی که در طی سالهای اول تا سوم او در مدرسه بر او گذشته است. در سرسرای بزرگ هاگواردز همه دور آلبوس پایکوبی می‌کردند. آلبوس پاتر. موهاش به باباش رفته. موهاش درست مثل اونه. روز ناگهان جواب داد در ضمن پسرعمه منه. منم روز گرنجر ویزلیم. از آشنایی تو خوشبختم.
کلاه گروه بندی شروع به خواندن شعر کرد. سالیان سال این شغل و سرانجام من است، چون نشستن بر سر شاگردها کار من است. تک تک افکارشان را می نگارم پشت هم، چون کلاه رتبه بندی هستم این نام من است. هر کسی را رتبه دادم، خواه نیک و خواه بد. روزگاران بگذراندم، خواه گرم و خواه سرد. پس مرا بگذار بر سر تا بدانی تا ابد، آن گروهی را که از بهر تو نیکوتر بود. روز گرنجر ویزلی. پروفسور مکگونگال کلاه گروه بندی را بر سر روز گذاشت. گریفیندور! روز با صدای هلهله تشویق گریفیندوری ها به آنها پیوست. ممنون دامبلدور. اسکورپیوس مالفوی. پروفسور مکگونگال کلاه گروه بندی را بر سر اسکورپیوس گذاشت. اسلیترین! اسکورپیوس که چنین انتظاری را داشت، با لبخندی ملایم سر تکان داد. وقتی به اسلیترینی ها می پیوست، صدای تشویقشان اوج گرفت. پالی چپمن گفت: بایدم اینطور میشد. آلبوس پاتر. آلبوس با چابکی به جلوی سرسرا دوید. پروفسور مکگونگال کلاه را روی سر آلبوس گذاشت. این بار کار کلاه بیشتر طول کشید. گویی او نیز به نوعی گیج شده بود. اسلیترین! سکوت شد. سکوتی عمیق و سنگین. سکوتی تأثیرگذار و مخرب. اسلیترین؟ وای، یه پاتر تو اسلیترین؟ آلبوس با تردید نگاهی به آن سو انداخت. اسکورپیوس به او لبخند زد و با شادی فریاد زنان به او چیزی گفت. میتونی بیای پیش من وایسی؟ آلبوس که به کلی گیج و سردرگم بود پاسخ داد: آره، درسته. انگار موهاش همچینم به باباش نرفته. آلبوس؟ ولی اشتباه شده آلبوس. نباید اینطوری میشد. دانش آموزان سال اولی در کلاس پرواز خانم هوچ حضور داشتند. خانم هوچ گفت: خب، پس منتظر چی هستین؟ همه کنار جاروهاتون بیستین. یالا دیگه عجله کنین. بچه ها شتابان سر جاهایشان در کنار جاروها قرار گرفتند. دستاتون رو صاف جلو نگه دارین و بگین بالا. جاروی رز و یان بالا آمد و در دستشان قرار گرفت. هورا! خانم هوچ فریاد زد: یالا دیگه بجنبین. من برای آدمای زیر کار در رو وقت نمیذارم. بگین بالا. طوری بگین که انگار واقعا میخواین بیاد بالا. بالا! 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 چندین جارو از جمله جاروی اسکورپیوس بالا آمدند. فقط جاروی آلبوس همچنان روی زمین مانده بود. همه به جز روز و یان و آلبوس گفتند: بالا، بالا، بالا. جاروی آلبوس حتی ذره‌ای تکان نخورد. با ناامیدی ناباورانه‌ای به آن نگاه کرد. بقیه کلاس کرکر خندیدند. پالی چپمن گفت: یا ریش مرلی، چه آبروریزی بدی شد. هیچ شباهتی به پدرش نداره مگه نه؟ کارل جنکینز گفت: آلبوس پاتر، فشفشه اسلیترینی. آلبوس 1 سال دیگر بزرگتر شده است و دوباره به سکوی 9 3/4 برگشته است. پدرش هری نیز در کنار اوست. بابا، فقط اگه میشه یه کمی از من فاصله بگیر. چیه؟ سال دومیا دوست ندارن کسی اونا رو با پدرشون ببینه؟ نه آخه تویی و منم. مردم فقط نگاه میکنن، چیزی نیست. مردم نگاه میکنن و نگاهشون به منه، نه به تو. به هری پاتر و پسر بی ارزش نگاه میکنم. این حرفا یعنی چی؟ به هری پاتر و پسر اسلیترینیش نگاه میکنم.
جیمز با سرعت کیف به دست از کنار آن دو رد شد و گفت اسلیترینی خزنده، انقدر نباش شرمنده. وقتش سوار قطار بشیم. هیچ لزومی نداره جیمز. کریسمس میبینمت پدر. هری با نگرانی به آلبوس نگاه کرد و گفت اسمم آلبوسه نه ال. بچه ها باز خوش رفتاری نمی کنن؟ مشکلت اینه؟ چطور چند تا دوست دیگه پیدا کنی؟ بدون رون و هرمیون من تو هاگوارتس دووم نمی آوردم. به هیچ وجه دووم نمی آوردم. ولی من به دوستایی مثل رون و هرمیون نیازی ندارم. خودم یه دوست دارم. اسکورپیوسه. میدونم که ازش خوشتون نمیاد. ولی همون کسیه که من میخوام. اگه تو خوشحال و راضی باشی کافیه. همین مرگ من مهمه. لازم نبود تو منو بیاری ایستگاه بابا. آلبوس چمدانش را برداشت و با غیظ رفت. ولی من میخواستم اینجا باشم. اما آلبوس رفته بود. دراکو مالفوی با ردای شیک و خوشدوختش با موی بلند پشت سربسته آراستش از بین جمعیت بیرون آمد و کنار هری ایستاد و گفت خواهشی ازت دارم. دراکو، این شایعات درباره اصل و نسب پسرم انگار تمومی نداره. بچه‌های هاگوارتس یک سره دارن مسخرش میکنن. میشه وزارتخونه بیانیه‌ای صادر کنه و دوباره اعلام بشه که همه زمان برگردونا در نبرد سازمان اسرار از بین رفتن؟ دراکو، یه گوشتو در کن یه گوشتو دروازه. به زودی همه این چیزا میگذره. پسرم داره زجر میکشه. استوریا این روزا حال و روز خوبی نداره. نمیشه بچه رو به حال خودش گذاشت. اگه در برابر شایعات واکنش نشون بدی بیشتر تقویتشون میکنی. سالهای سال شایع شده بود که ولدمورت بچه‌ای داشته. اسکورپیوس اولین بچه‌ای نیست که در مزان اتهام قرار گرفته. به نفع تو هممونه که وزارتخونه از این شایعات دور باشه. دراکو با دلخوری اخمی کرد و رفت. آن سوتر روز و آلبوس با چمدانهایشان ایستاده بودند. همین که قطار راه بیفته دیگه مجبور نیستی با هم حرف بزنی. خودم میدونم. فقط باید جلوی بزرگترها ظاهر سازی کنیم. اسکورپیوس دوان دوان آمد. البته با آرزوهایی بزرگ و چمدانی بزرگتر. سلام روز. خداحافظ آلبوس. اسکورپیوس امیدوارانه به روز نگاهی کرد و گفت داره نرم میشه. پروفسور مکگونگال در سرسرای بزرگ با لبخندی آشکار جلوی همه ایستاده بود و گفت در کمال خوشنودی عضو جدید تیم کویدیچ گریفیندور رو بهتون معرفی میکنم. جستجوگر بی‌نظیر جدیدمون. پروفسور مکگونگال که دریافت خودش نمیتواند طرفدار تیمی باشد حرفش را اصلاح کرد. این شما و این جستجوگر بی‌نظیر جدیدتون، روز گرنجر ویزلی. صدای تشویق و هلهله مثل صدای توپ در سالن پیچید. اسکورپیوس هم با حرارت با آنها دست میزد. تو هم براش دست میزنی؟ هم ما از کویدیچ بدمون میاد، هم اون تو تیم گروه دیگه‌ای بازی میکنه. دختر دایی تو آلبوس. به نظرت اگه اون بود برای من دست میزد؟ به نظر من که اون فوق‌العاده است. دانش آموزان در کلاس معجون سازی در حال ساختن معجون‌هایشان بودند. آلبوس پاته چه بی ربط. وقتی از تله بالا میره حتی پورتره هم روشونه ازش برمیگردونن. آلبوس روی معجونش خم شد و گفت حالا چی اضافه کنی؟ شاخ تک شاخ؟ یه ذرم خون سمندر؟ ضد ترکیبش چیه؟ چیو باید تغییر بدیم؟ همه چیو. زمان گذشت و گذشت. رنگ چشمهای آلبوس تیره تر و چهرش زردتر شد. هنوز پسر جذابی بود ولی میکوشید به روی خود نیاورد. حال که او سال سوم را شروع میکرد همراه پدرش در سکوی نحاس 4 ایستاده بود. سال سوم، چه سال خوبی. بیا اینم رضایت‌نامه هاگزمیدت.
من از هاگزمید بدم میاد. تو که هنوز اونجا رو ندیدی. چجوری ازش بدت میاد؟ بدم میاد چون میدونم پر از بچه‌های هاگوارتسه. حالا یه سر برو. این فرصتیه که دور از چشم مامانت بری کافه دوکای عسلی و لبی تر کنی. آلبوس کاغذ رضایتنامه را مچاله کرد. نه آلبوس، به چه جرأتی این کارو میکنی؟ آلبوس با چوب دستی کاغذ را نشانه گرفت و گفت اینسندیو. رضایتنامه آتش گرفت و از این سو به آن سو بالا رفت. این چه کار مسخره‌ای بود؟ نکته جالبش اینه که هیچ فکر نمی کردم اثر کنه. این جادو رو خوب بلد نیستم. آلبوس، من و پروفسور مکگونگال کلی مکاتبات جغدی داشتیم. میگفت خیلی گوشه‌گیر شدی. تو کلاسا فعال نیستی. تو که آخه تو خب چی کار کنم؟ با طلسم و جادو خودم رو معروف کنم؟ جادو کنم که بیفتم توی گروه دیگه؟ خودم رو تغییر شکل بدم و به شکل شاگرد بهتری در بیام؟ خودت جادو کن و منو به هر شکلی که میخوای در بیار. خوبه؟ این برای هر دومون بهتره. من دیگه باید برم. باید به قطار برسم. باید دوستمو پیدا کنم. آلبوس به سمت اسکورپیوس دوید که روی چمدانش نشسته بود. بیخبر از دنیای پیرامونش. اسکورپیوس حالت خوبه؟ اسکورپیوس چیزی نگفت. آلبوس کوشید از نگاه دوستش چیزی دریابد. به خاطر مامانت؟ حالش بدتر شده؟ دیگه بدتر از این نمیشه. آلبوس کنار اسکورپیوس نشست و گفت فکر میکردم برام جغد میفرستی. نمیدونستم چه جوری بهت بگم. الانم من نمیدونم بهت چی بگم. نمیخواد چیزی بگی. کاری از دست من برای خاک سپاری بیا. حتما میام. دوست خوب من بمون. پروفسور مکگونگال در سرسرای بزرگ در حالی که کلاه گروه بندی را به دست داشت ایستاده بود. کلاه گروه بندی شروع به خواندن کرد. مترس از آنچه میخوانم به گوشت، مشو نومید ز استعداد و هوشت. تو میترسی بیاید بر سر تو همان چیزی که از آن داری تو وحشت. گریفیندور نه و اسلیترین نه، هافلپاف هم نه و ریونکلاو نه. مشو غمگین کلاهی کار دانم، ز بعد گریه باشد خنده جانم. پروفسور مکگونگال نام دانش آموزان را به نوبت می‌خواند و کلاه گروه بندی را بر سر آنها می‌گذاشت تا اینکه نوبت به لیلی رسید. لیلی پاتر، گریفیندور. هورا! عالیه. جدی فکر میکردی میفته تو گروه ما؟ جای پاترا تو اسلیترین نیست. جای این یکی که هست. آلبوس کوشید در جمعیت پنهان شود تا دانش آموزانی را که به او میخندیدند نبیند. او ناگهان سرش را بلند کرد و گفت خودتون میدونین که خودم انتخاب نکردم. من که نخواستم پسرش باشم. وزارت سحر و جادو، دفتر کار هری. هرمیون در دفتر به هم ریخته هری کنار دسته کاغذها نشسته بود. او همانطور که سرگرم مرتب کردن همه کاغذها و مدارک بود، با خواندنشان میکوشید از مطالب سر در بیاورد. هری شتابان وارد دفترش شد. از خراش صورتش خون می آمد. هرمیون سرش را بلند کرد و با چشمهای گرد شده به او زل زد و گفت چطور پیش رفت؟ واقعیت داشت. تئودورنات؟ بازداشت شد. خود زمان برگردونه چی؟ ایناش. هری زمان برگردان را به هرمیون نشان داد. به طرز وسوسه‌انگیزی می درخشید. هرمیون از دیدنش شگفت زده شد و گفت اصله؟ کار میکنه؟ نکنه فقط ساعت عقب کش باشه. زیاد عقب میره؟ هنوز هیچی نمیدونیم. میخواستم همون موقع و همونجا امتحانش کنم ولی عقلم غلبه کرد. بالاخره گیرش آوردین. مطمئنی که میخوای نگهش داری؟ فکر نکنم چاره دیگه ای داشته باشیم. نگاه کن. با زمان برگردون من به کلی فرق داره.
گویا از زمان بچگیمون تا حالا جادوگری خیلی پیشرفت داشته. از زخمت داره خون میاد. هری در آینه به صورتش نگاهی انداخت و با ردایش خون را از صورتش پاک کرد. نگران نباش. به جای زخمت میاد. تو اینجا تو دفتر من چی کار میکنی هرمیون؟ دلم شور میزد که زودتر از تئودورنات خبر بگیرم و خواستم ببینم به قولت عمل کردی و کارای اداری تو انجام میدی یا نه. آها، معلوم شد که انجامش ندادم. نه ندادی. هری تو چطور میتونی تو این بازار شام کار کنی؟ هری با حرکت چوب دستیش همه کاغذها و کتابها را در ردیفهای مرتب روی هم قرار داد. او لبخند زد و گفت حالا دیگه بازار شام نیست. ولی هنوز نخوندیشون. اینجا مطالب جالبی هست. در سرتاسر مجرستان غول‌های غارنشین کوهی سوار گرافورن‌ها این ور اون ور میرن. غول‌ها با خالکوبی 2 بال رو پشتشون تو دریای یونان رژه میرن. گرگینه‌ها هم که به کلی مخفی شدن. عالیه، میریم اونجا. الان یه گروه تشکیل میدم. هری درکت میکنم. کارای اداری خسته کننده است. برگ تو که نیست. من به قدر کافی کارای خودمو دارم. اینا همون افراد و موجوداتی هن که تو جنگای بزرگ جادوگری دوش به دوش ولدمورت جنگیدن. اینا هم دستای اشرارن. این به اضافه چیزی که تو خونه تئودورنات پیدا کردیم ممکنه معنی خاصی داشته باشه. ولی وقتی رئیس اداره اجرایی قوانین جادویی این پرونده ها رو نمیخونه، آخه نیازی به خوندن اونا نیست. این من بودم که ماجرای تئودورنات به گوشم خورد. من بودم که شایعات مربوط به زمان برگردون رو شنیدم و من بودم که اقدام کردم. لازم نیست تو سرزنشم کنی. هرمیون طوری به هری نگاه کرد که گویی مسئله بسیار پیچیده است. تافی میخوری؟ ولی به رون چیزی نگی. داری موضوع رو عوض میکنی؟ پس چی که عوض میکنم؟ تافی میخوری؟ نمیتونم بخورم. فعلا نباید شیرینی جاز بخوریم. هیچ میدونی ممکنه به اینا معتاد بشی؟ چی بگم؟ پدر و مادرم دندون پزشک بودن و انگار این یه جور سرکشی به حساب میومده. ترک عادت تو 40 سالگی خیلی سخته، اما ببین کارت عالی بود. چرا باید سرزنشت کنم؟ فقط ازت میخوام چند وقت یه بار نگاهی به این گزارش بندازی، همین. اینو یه سغلمه ملایم از وزیر سحر و جادو حساب کن. هری به نکته نهفته در تأکید هرمیون پی برد و با حرکت سر با او موافقت کرد. جینی چطوره؟ آلبوس خوبه؟ از قرار معلوم وظایف پدرانه رو هم مثل کارهای دفتری انجام میدم. روز چطوره؟ هوگو خوبه؟ رون میگه من منشیم اسل و بیشتر از اون میبینم. به نظر جای انتخابی برامون هست؟ پدر و مادر نمونه سال یا مقام وزارتخونه نمونه سال؟ برو دیگه، برو خونه پیش خونوادت. حقیقت رو هاگوارتس به زودی برای شروع سال بعد راه میفته. از زمانی که برات باقی مونده لذت ببر. بعد سر حال و قبراق برگرد و بیا این پرونده ها رو بخون. واقعا فکر میکنی ممکنه اینا معنی خاصی داشته باشه؟ ممکنه. اگه هم باشه راهی برای رفع مشکل پیدا میکنیم هری. همیشه همین کارو کردیم. هرمیون بار دیگر لبخند زد. تافی دیگری در دهانش انداخت و از دفتر بیرون رفت. هری تنها ماند. وسایلش را جمع کرد و از دفتر بیرون رفت و وارد راهرویی شد. سنگینی بار دنیا بر شانه‌هایش نشسته بود. خسته و کوفته وارد باجه تلفن شد و شماره 62442 را گرفت. خدا نگهدار هری پاتر. هری بالا رفت و از وزارت سحر و جادو دور شد. خانه هری و جینی پاتر. شب بود و خواب به چشم آلبوس نمی آمد. بالای پله ها نشسته بود و صدای حرفهای پایین را گوش می داد. صدای پدرش و مرد سال خورده‌ای که بر روی ویلچر همراهش بود. آموس دیگوری. آموس، من درکتون میکنم. واقعا میگم. ولی من تازه همین الان رسیدم خونه. من سعی کردم از وزارتخونه وقت ملاقات بگیرم. میگن آقای دیگوری بذاریم ببینم برای 2 ماه دیگه بهتون وقت بدم. صبر میکنم. طاقت میارم. بعد نصف شب میان خونه من وقتی بچه‌ام دارن برای شروع سال جدید آماده میشه. این کار درستی نیست. 2 ماه میگذره یه جغد میاد برام. توش نوشته آقای دیگوری در نهایت تأسف باید بگم آقای پاتر برای انجام کاری اضطراری رفتن مأموریت.
ناچاریم ساعتها رو کمی جا به جا کنیم. شما حدود 2 ماه دیگه میتونین تشریف بیارین. همین ماجرا هی تکرار میشه. تو داری منو دست به سر میکنی. این چه حرفیه؟ فقط من در مقام رئیس اداره اجرای قوانین جادویی متاسفانه مسئولیت زیادی. مسئولیت خیلیا به گردنتونه. ببخشید چی گفتین؟ مثل پسرم سدریکو که یادتونه. هری با به یاد آوردن سدریک خاطرش آزرده شد و گفت بله، پسرتون رو یادمه. فقدانش. ولدمورت شما رو میخواست، نه پسر منو. شما خودتون جمله اونو بهم گفتین. اون یکی رو بکش. اون یکی. پسر من، پسر زیبای من زیادی بود. آقای دیگوری، همونطور که خودتون میدونید من با تلاشاتون برای بزرگداشت سدریک ابراز همدردی میکنم. بزرگداشت؟ من علاقه‌ای به بزرگداشت ندارم. دیگه به دردم نمیخوره. من یه پیرمردم. یه پیرمردی که داره میمیره. و اومدم اینجا که ازتون بخوام. بهتون التماس کنم. کمکم کنین برگردونمش. هری با حیرت به آموس دیگوری نگاه کرد و گفت برگردونینش؟ آموس این امکان نداره. مگه وزارت خونه زمان برگردون نداره؟ همه زمان برگردون و نابود شدن. علت عجلم برای اومدن به اینجا همین بود. شایعاتی شنیدم. شایعات موثق. شنیدم وزارت خونه از تئودورنات یه زمان برگردون گرفته و نگهش داشته. برای بازرسی. بذارین من از اون زمان برگردون استفاده کنم. بذارین پسرمو برگردونم. سکوت سنگین و مرگباری برقرار شد. این موضوع برای هری مسئله بغرنجی بود. آلبوس نزدیکتر آمد تا واضح‌تر به حرفها گوش دهد. آموس، بازی با زمان. میدونین که نمیتونیم این کارو بکنیم. چند نفر برای پسری که زنده موند مردن. دارم ازتون میخوام یکیشونو نجات بدین. هری از این حرف رنجید. به فکر فرو رفت و چهرهش جدی شد و گفت هرچی درباره تئودورنات شنیدین همش داستانه. آموس، من متاسفم. دلفی زن مصمم 20 و چند ساله دمدمی مزاج که از لای پله ها به آلبوس نگاه می کرد جلوی آلبوس پدیدار شد. سلام. آلبوس به شدت از جا پرید. دلفی گفت آخ ببخشید. نمیخواستم بترسونمت. خودم هم تو کار گوش وایسادن رو پلا کار کشته بودم. میشستم و منتظر بودم یکی چیزی بگه که یه ذره جالب باشه. تو کی هستی؟ آخه اینجا خونه ماست و خب من دوستم دیگه. الان میخوام همه چیزایی رو که داری ازت بدزدم. همه طلاها و چوب دستی و قورباغه های شکلاتی تو بده به من. اگه نمیدی پس من دلفی دیگوریم. دلفی از پله ها بالا رفت و دستش را جلو برد. دلفیم. ازش مراقبت میکنم. از آموس. خب یعنی سعی خودمو میکنم. تو کی هستی؟ من آلبوسم. درسته. تو آلبوس پاتری. پس هری پدر توه؟ باید جالب باشه نه؟ در واقع نه. بی ملاحظگی کردم نه؟ تو مدرسه اینا زیاد بهم میگفتن. دلفینی دیگوری میخواد سر از کار همه در بیاره. با اسم منم زیاد شوخی میکنن. دلفی راه افتاد که برود اما مردد ماند. به آلبوس لبخندی زد و گفت ما که بستگانمون انتخاب نمی کنیم. آموس فقط مریض من نیست. عموی منه. یکی از دلایل کار کردنم تو آپرفلگلی همینه. اما این کارمو سخت کرده. زندگی با کسانی که به گذشته چسبیدن سخته نه؟ دلفی! آپرفلگلی؟ سرای سالمندان جادویی سنت اوسوالد. وقت کردی بیا به دیدنمون. البته اگه دوست داشتی. دلفی لبخندی زد و هنگام پایین رفتن از پله ها پایش سکندری خورد. وارد اتاقی شد که هری و آموس در آن در حال صحبت بودند. بله عمو.
با هری پاتر آشنا شو که روزگاری جادوگر بزرگی بود. ولی حالا یکی از آدمهای سنگ دل وزارتخونه است. من دیگه راحتتون میذارم آقا. اگه راحتی کلمه مناسبی برای توصیف حالتون باشه. دلفی، ویلچرم. بله عمو. آموس سوار بر ویلچر بیرون رفت و هری با قیافه ماتم زده تنها ماند و آلبوس غرق در افکارش. شب قبل از شروع سال جدید در خانه پاترها پر از جنب و جوش بود. جیمز که موهایش به رنگ صورتی در آمده بود فریاد میزد. لیلی با 2 بال پریوار که بر پشتش بسته بود و تکان تکان میخورد به این ور و آن ور میرفت. در این هیاهو آلبوس تک و تنها، فارغ از دنیایی که بیرون از اتاقش در جریان بود، روی تختش نشسته بود. مادرشان جینی سر جیمز داد زد. جیمز، خواهش میکنم موهاتو ولش کن و اون اتاق لعنتی رو مرتب کن. مگه میتونم ولش کنم؟ صورتی شده. حالا مجبورم شنل نامرئیمو بپوشم. باباتون شنلو برای این کارا بهت نداده. کسی کتاب محجون سازی منو ندیده؟ لیلی پاتر، فکر نکن فردا میتونی با اونا بری مدرسه. آخه خیلی دوستشون دارم. پر میزنن. هری در چارچوب اتاق آلبوس ظاهر شد و گفت سلام. سکوتی طولانی و عجیب بین آن دو برقرار شد. جینی جلوی در آمد. دید که در اتاق چه می‌گذرد و لحظه‌ای درنگ کرد. فقط میخواستم قبل از رفتن به هاگوارتس هدیه‌ای بهت بدم. البته 2 تست. اینو رون برات فرستاده. آره، معجون عشقه. باشه. فکر کنم این شوخی رونه که نمیدونم چجوریه. لیلی جن باغچه‌ای هدیه گرفته که با در میره ازش. جیمز ازش یه شونه هدیه گرفته که رنگ موهاشو صورتی کرده. رون، خب رونه دیگه. میشناسیش که. هری معجون عشق آلبوس را روی تختش گذاشت. و البته اینم هدیه منه. هری پتوی کوچکی را به او نشان داد. جینی نگاهی به آن کرد و دید هری سعی خودش را می کند و به نرمی از آنجا رفت. پتوی کهنه است؟ خیلی فکر کردم که امسال چی بهت بدم. جیمز که خب از وقتی یادمه همش حرف شنل نامرئی می زده. لیلی هم که میدونستم از اون بالا خوشش میاد. ولی میرسیم به تو حالا دیگه 14 سالت آلبوس و من میخواستم به چیزیو بدم که با ارزش باشه. این تنها چیزیه که از مادرم به دستم رسیده. همین یه چیز. منو تو این پیچیده بودن که به درستیا تحویلم دادن. فکر میکردم از بین رفته، ولی بعد از فوت خاله پتونیا دادلی با تعجب اینو پیدا کرده که لای وسایلش مخفی بوده و لطف کرده و برام فرستاده. و از اون وقت حالا همیشه برام خوششانسی آورده. و سعی کردم خوب نگهش دارم و فکر کردم شاید تو بخوامش. باشه، قبوله. فقط خدا کنه برام خوششانسی بیاره. چون خیلی بهش نیاز دارم. ولی پیش خودت بمونه. فکر کنم یعنی مطمئنم پتونیا میخواسته این به دست من برسه. برای همین نگهش داشته بوده. حالا میخوام که مال تو باشه. من اصلا مادرمو ندیدم. ولی مطمئنم که اونم دلش میخواسته این مال تو بشه. شاید شب عید یادگاران اومدم پیشت که پیش اینم باشم. چون دوست دارم در شبی که از دنیا رفتن این پتو پیشم باشه. و این شاید برای هر دومون خوب باشه. ببین، من کلی بار و بندیل دارم که باید ببندم. تو هم که مطمئناً تا خرخره درگیر کارهای وزارتخونه ای. پس آلبوس، میخوام این پتو مال تو باشه. خب آخه چی کارش کنم؟ بال پریباز به یه دردی میخوره بابا. شنل نامریم به درد میخوره. ولی این چی؟ آخه این چیه؟ دل هری شکست. به پسرش نگاه کرد و دلش میخواست او را در آغوش بگیرد. میخوای کمکت کنه؟ تو بستن بارت؟ من همیشه چمدون بستن رو دوست داشتم. معنیش این بود که دارم از پریوت درایو میرم و برمیگردم به هاگوارتس که برام خیلی
البته میدونم تو اونجا رو دوست نداری، ولی برای شما اونجا بهترین جای دنیاست، میدونم. یتیم بیچاره‌ای که خاله و شوهرخاله دورسلیش بهش زور میگفتن. آلبوس خواهش میکنم نمیشه یه بار که پسر خالش دادلی عذابش میداده و هاگوارتس از همه این چیزا نجاتش داد و همه این چیزا رو خوب میدونم بابا. آلبوس جان، من دم به تله نمیدم. یتیم بیچاره‌ای که جون همه ما رو نجات داد. پس بذارین من از طرف جامعه جادوگری مراتب تشکر و امتنانم و برای قهرمانیاتون به عرضتون برسونم. باید تعظیم کامل کنم یا همون ادای احترام کافیه؟ آلبوس بس کن. من کی از کسی تشکر خواستم؟ ولی الان این تشکر و قدردانی داره از وجودم میجوشه و بیرون میزنه. حتما برای این پتوی کپک زده‌ایه که بهم هدیه دادین. پتوی کپک زده؟ پس فکر کردین چه اتفاقی میفته؟ همدیگر رو بغل میکنیم؟ بهت میگم که تا ابد دوستت دارم ها؟ میدونی چیه؟ من دیگه خسته شدم از بس تقصیر همه این ناراحتیاتو گردن من انداختی. برو خدا رو شکر کن که اقلم پدر داری. من که نداشتم. مگه بد بوده؟ به نظر من که نبوده. آرزو داری من بمیرم؟ نه، فقط دلم نمیخواست شما بابام باشین. راستش منم خیلی وقتا دلم میخواست تو پسرم نبودی. آلبوس سرش را تکان داد و سکوت کرد. هری تازه فهمید که چه گفته است. منظورم این نبود. چرا بود؟ خوب بلدی چجوری رو اعصابم را بری. منظورتون دقیقاً همین بود بابا. اگه راستشو بخوای منم بهت حق میدم. شاید بهتر باشه دیگه برین و تنهام بذارین. آلبوس خواهش میکنم. آلبوس پتو را برداشت و جلوی پدرش پرت کرد. پتو به معجون عشق رون خورد و روی پتو رو تختی ریخت. و از آن انبوه دود رقیقی درآمد. اینجور که معلومه برای من نه عشقی وجود داره نه شانسی. آلبوس از اتاقش خارج شد و هری دنبالش فریاد زنان دوید. آلبوس! آلبوس خواهش میکنم! هری در خواب میدید کودک شده است و در کلبه‌ای در بالای صخره است. صداهای بلند و وحشتناکی به گوشش میرسید. صداهایی بلند مانند شکستن چیزی. دادلی دورسلی، خاله پتونیا و عمو ورنون داخل کلبه از ترس پشت تخت پناه گرفته بودند. دادلی گفت: مامان من هیچ از این وضع خوشم نمیاد. میدونستم اومدنمون به اینجا اشتباهه. ورنون هیچ جا نیست که قایم بشیم. حتی یه فانوس دریایی هم از دور سوسو نمیزنه. عمو ورنون گفت: صبر کنیم. هرچی باشه توی خونه نمیاد. ما طلسم شدیم. اون طلسممون کرده. پسر طلسممون کرده. خاله پتونیا به هری کودک نگاه کرد و ادامه داد: همه اینا تقصیر توه. برگرد برو تو سوراخت. هری کودک صورتش را با نگرانی در هم کشید و رفت و عمو ورنون تفنگش را بالا گرفت. های! هر کی که هستی بهت هشدار میدم. کمان مسلم. صدای شکستگی مهیبی بلند شد و در از لولات در آمد. هاگرید در چارچوب در ظاهر شد و به همه آنها نگریست. نمیتونستی واسمون یه فنجون چای درست کنی؟ راه صاف و صفه که نبود. نگاش کنید. برو عقب. پتونیا پشت من وایسا. دادلی برو پشت من. الان این نر خر رو بیرون میکنم. نر چه؟ هاگرید سر تفنگ عمو ورنون را بدون هیچ ترسی بالا گرفت. خیلی وقت بود از اینا ندیده بودم. او لوله تفنگ را به راحتی گره زد. هاگرید ناگهان حواسش پرت شد و نگاهش به هری کودک افتاد و گفت: هری پاتر، آخرین باری که دیدمت یه نوزاد کوچولو بودی. چقدر شبیه باباتی، ولی چشمات به مامانت رفته. تو پدر و مادرمو میشناختی؟ ای بابا، ادبم کجا رفته. تولدت خیلی خیلی مبارک. یه چیزی واسه تو بردم.
فکر کنم یه بار زیرم موند، ولی مزهش باز خوب باشه. هاگرید از داخل پالتویش کیک شکلاتی کمابیش له شده ای را بیرون آورد که روی آن با خامه شکلاتی سبزی نوشته بود: تولدت مبارک هری. تو کی هستی؟ راست میگی، خودمو معرفی نکردم. من روبیوس هاگریدم، کلیددار و نگهبان محوطه هاگوارتس. پس این چای چی شد؟ حالا اگرم یه خورده پررنگ‌تر باشه خیلی بهتره. هاگ چی؟ هاگوارتس. حتما خودت سیر تا پیازو درباره هاگوارتس میدونی. ببخشید، نه نمیدونم. تا چرا میگی ببخشید؟ اونا باید بگن. میدونم که نامه‌هات به دستت نرسیده، ولی دیگه فکر نمی‌کردم روحت هم از وجود هاگوارتس خبر نداشته باشه. هیچ وقت از خودت نپرسیدی پدر و مادرت این چیزا رو از کجا یاد گرفتن؟ چی رو یاد گرفتن؟ هاگرید به طرز جنون‌آمیزی به سمت عمو ورنون برگشت و گفت: یعنی این پسر هیچ نمیدونه؟ از هیچ خبر نداره؟ حق نداری دیگه چیزی بهش بگی. بهم چی بگه؟ هری، تو جادوگری. تو همه چیو عوض کردی. تو معروف ترین جادوگر تو کل دنیایی. هری پاتر. هری ناگهان از خواب پرید. در تاریکی شب نفسهای عمیقی کشید. لحظه‌ای درنگ کرد تا خود را آرام کند. پیشانیش به شدت تیر می‌کشید. جای زخمش بود. هری، چیزی نیست. بگیر بخواب. لوموس. نور نوک چوب دستی جینی اتاق را روشن کرد. هری به او نگاه کرد. جینی گفت: کابوس دیدی؟ آره. درباره چی بود؟ خانواده درستی. یعنی با اونا شروع شد. بعد یه چیز دیگه شد. جینی به او نگاه کرد. میکوشید بفهمد هری در کجا سیر میکند. محلول خواب آور میخوای؟ نه، حالم خوبه. تو بگیر بخواب. به قیافت نمیاد خوب باشی. هری چیزی نگفت. جینی با مشاهده نگرانی و تشویش هری گفت: دیدن آموس دیگوری کار آسونی نبوده. به خشمم میتونم غلبه کنم. این واقعیت که حق با اونه کارو سخت‌تر کرده. آموس پسرشو به خاطر من از دست داد. این دیگه بی‌انصافی در حق خودته. هیچی هم نمیتونم بگم. به هیچ کس نمیتونم حرفی بزنم. چون همش اشتباه عذاب در میاد. جینی میدانست او به چه چیز و شاید به چه کسی اشاره دارد. پس اینه که ناراحتت کرده؟ اگه دوست نداشته باشی بری هاگوارتس، شب پیش از رفتن به هاگوارتس شب خوبی نمیتونه باشه. تو پتو رو به ال دادی. تلاش خوبی بود. یه چیزایی گفتم جینی. خودم شنیدم. ولی بازم با هم حرف میزنی؟ آخه میدونم تو یه موقعیت مناسب ازش عذرخواهی میکنی. آخه تو جدی نگفتی که. میدونم با اون حرف میخواستی چیزای دیگه ای رو ناگفته بذاری. میتونی باهاش رو راست باشی هری. تنها کاری که باید بکنی همینه. کاشونم مثل جیمز و لیلی بود. شاید بهتر باشه در این حد دیگه رو راست نباشی. نه، این در علاقم به اون هیچ تأثیری نداره. ولی خب اونا رو میتونم درک کنم. بعد آلبوس بچه متفاوتیه و این خیلی هم خوبه. وقتی قیافه هری پاتری رو به خودت میگیری، خوب اینو تشخیص میده. دلش میخواد شخصیت واقعی تو ببینه. حقیقت زیبا و هولناکه و برای همین نیاز به احتیاط زیادی داره. جینی با شنیدن این جمله با تعجب به هری نگاه کرد. دامبلدور میگفت. خیلی عجیبه که آدم به بچه همچین حرفی بزنه. اگه باور داشته باشی که اون بچه باید بمیره تا دنیا نجات پیدا کنه، دیگه عجیب نیست. هری دوباره نفسش را در سینه حبس کرد و تمام تلاشش را به کار بست که دست به پیشانیش نبرد. هری، چی شده؟ هیچی. من خوبم. گوشم با توی. سعی میکنم. جای زخم درد میکنه؟ نه. حالم خوبه. دیگه دیر وقته. بهتره بخوابیم. هری،
از آخرین باری که زخمت درد میکرد چقدر گذشته؟ هری رویش را به سمت جینی برگرداند. رنگش کاملا پریده بود. او گفت 22 سال. آلبوس به تندی در امتداد قطار جلو می رفت. روز که به دنبالش می گشت او را یافت و گفت آلبوس دنبالت می گشتم. دنبال من؟ برای چی؟ روز نمیدانست چطور منظورش را بیان کند. گفت سال 4 داره شروع میشه و سال جدیدی برای ماست. میخوام دوباره با هم دوست باشیم. ما هیچ وقت با هم دوست نبودیم. اوه چه خشن. وقتی 6 سالم بود تو بهترین دوستم بودی. اون مال خیلی وقت پیشه. آلبوس راه افتاد که برود، اما روز او را به داخل کوپه خالی کشید و گفت بیا اینجا ببینم. شایعاتو شنیدی؟ چند روز پیش وزارت خونه عملیات مهمی داشته. انگار بابات شجاعتی باور نکردنی به خرج داده. چجوریه که تو همیشه اینجور چیزا رو میدونی و من نمیدونم؟ انگار یارو کسی که به خونش حمله کردن. فکر کنم تئودورنات بوده. انواع و اقسام محصولاتی رو داشته که ناقض قوانین زیادی بودن. مثل یه زمان برگردونه غیر قانونی که همه رو کلی احساساتی کرده. انگار از اون درست و حسابی ها هم بوده. همه چیز برای آلبوس روشن شد. زمان برگردون؟ بابا زمان برگردون پیدا کرده؟ بله، مطمئنم. عالی نیست؟ مطمئنی؟ کاملا. خب دیگه، من باید اسکورپیوس رو پیدا کنم. آلبوس دوباره در امتداد قطار جلو رفت و روز به دنبالش. روز همچنان مصمم بود که حرفش را به او بزند. آلبوس! آلبوس با قیافه جدی به سمت روز برگشت و گفت کی بهت گفته که باید با من حرف بزنی؟ باشه. فکر کن مامانت برای بابام جغد فرستاده. ولی فقط چون نگرانت بوده. به نظر منم تنهام بذار. آلبوس اسکورپیوس را در کوپه همیشگیش پیدا کرد. آلبوس وارد کوپه شد و روز همچنان مثل سایه پشت سر او وارد شد. آلبوس! سلام روز. چه بویی میدی؟ من چه بویی میدم؟ نه منظور بدی نداشتم. یه بوی مخلوطی از بوی گلای طبیعی و نون تازه. آلبوس هر وقت کاری داشتی به هم بگو باشه؟ منظورم بوی خوب نونه. بوی خوبیه. بوی نون دیگه. مگه نون بده؟ مگه نون بده؟ روز با تأسف سر تکان داد و رفت. همه جا دنبالت گشتم. من که قایم نشده بودم. خودت که میدونی چجوری راحتم. صبح زود سوار میشم که از نگاه این و اون در امان بمونم. از داد و غالشون. از اینکه روی چمدونم بنویسن پسر ولدمورت. یکی هیچ وقت فراموش نمیکنم. انگار این روز هیچ از من خوشش نمیاد، نه؟ آلبوس دوستش را محکم در آغوش کشید و او را در بغل نگه داشت. اسکورپیوس از این کار او متعجب شد و گفت قبلا هم همدیگر رو بغل کرده بودین؟ همیشه همدیگر رو بغل میکنین؟ دو پسر با حالت معذبی سر جاشان جابجا شدند. آلبوس گفت هیچی. فقط شب و روز عجیبه بهم گذشته. چه اتفاقایی برات افتاده؟ بعد برات تعریف میکنم. باید از قطار پیاده بشی. قطار سوتی کشید و به راه افتاد. دیر به فکر افتادی. قطار راه افتاد. پس مجبوریم از قطار در حال حرکت پیاده بشیم. ناگهان آلبوس پنجره را باز کرد و خواست بیرون بپرد. اما این قطار در حال حرکت جادوییه. آلبوس سیوروس پاتر، نمیخواد اینقدر با تعجب نگاه کنی. سوال اول، درباره مسابقات قهرمانی 3 جادوگر چی میدونی؟ 3 قهرمان از 3 مدرسه انتخاب میکنن که برای گرفتن جام با هم در 3 مرحله مسابقه بدن. این چه ربطی به موضوع داشت؟ راستی که تو خیلی خوره‌ای. خب، حالا سوال دوم.
چرا بیشتر از 20 ساله که مسابقات قهرمانی 3 جادوگر برگزار نشده؟ توی آخرین مسابقه پدر تو و پسری به اسم سدریک دیگوری شرکت داشتن. تصمیم گرفتن هر دو با هم برنده باشن. ولی جام رمزتاز بوده و اونا رو برده پیش ولدمورت. سدریک کشته شد. بلافاصله بعد از اون برگزاری مسابقات لغو کردن. خوبه. سوال سوم. آیا لازم بود سدریک کشته بشه؟ سوال آسونی که جوابش هم آسونه. نه. جمله‌ای که ولدمورت گفته این بوده. اون یکی رو بکشی. یعنی اون زیادی بوده. فقط برای این مرد چون همراه پدرم بود و پدرم نتونست نجاتش بده. ولی ما میتونیم. اشتباهی شده و ما اون اشتباه رو تصحیح میکنیم. از زمان برگردون استفاده میکنیم. اونو برمیگردونیم. به دلایل خیلی واضحی من از زمان برگردون هیچ خوشم نمیاد. وقتی آموس دیگاری سراغ زمان برگردون رو گرفت، بابام به کلی منکر وجود هر زمان برگردونی شد. به پیرمردی که فقط میخواست پسرش رو برگردونه دروغ گفت. به پیرمردی که فقط عاشق پسرش بوده. بابام این کارو فقط به این دلیل کرد که براش اهمیتی نداشته. چون هنوزم براش اهمیتی نداره. همه از کارای شجاعانه بابام حرف میزنن. ولی اون اشتباهایی هم کرده که بعضیاشون هم اشتباهای بزرگی بودن. من میخوام یکی از اون اشتباهها رو تصحیح کنم. میخوام با هم سدریکو نجات بدیم. ولی انگار اون بندی که مخت سر جاش نگه می‌داشته پاره شده. من این کارو میکنم اسکورپیوس. باید این کارو بکنم. خودت هم مثل من خوب میدونی که اگه همراه هم نیای گند میزنم به همه چی. آلبوس به پهنای صورتش خندید. سپس از پنجره به سمت سقف قطار رفت. اسکورپیوس لحظه‌ای مردد ماند، اما او میدانست چه باید بکند و میدانست چه خواهد کرد. از جایش بلند شد و پشت سر آلبوس به سمت سقف قطار رفت. قطار سری و سیر هاگواردز به سرعت حرکت میکرد. بالای سقف قطار باد از هر سو زوزه میکشید. آلبوس با حالتی مصمم و اسکورپیوس با سردرگمی روی سقف قطار ایستاده بودند. به تخمین من به زودی به یه پل فلزی نزدیک میشی. از اونجا تا سرای سالمندان جادویی سنت اسوالد راهی نیست. پیاده هم میتونیم بریم. منم مثل خودت هیجان اینو دارم که برای اولین بار تو عمرم شورشی باشم. اگه افسون ضربه‌گیرمون درست کار نکنه، آب عامل محافظتی مفیدیه. اسکورپیوس چیزی را دید که هیچ دلش نمیخواست ببیند. آلبوس، ساحره فروشنده. میخوای برای سفرمون خوراکی بگیری؟ ساحره فروشنده داره میاد سمت ما. امکان نداره، ما رو سقف قطاریم. اسکورپیوس به سمت ساحره اشاره کرد و آلبوس دیگر میتوانست ساحره فروشنده را ببیند که چرخ دستیش را هل میدهد و به آرامی جلو میآید. چیزی از من نمیخرین عزیزان؟ کیک پاتیلی میخواین؟ مردم چیز زیادی از من نمیدونن. کیکای پاتیلی منو میخرن ولی هیچ وقت توجهی به من نمیکنن. یادم نیست آخرین بار کی کسی اسممو ازم پرسیده. اسمت چیه؟ یادم رفته. تنها چیزی که میتونم بهتون بگم اینه که وقتی قطار سری و سیر هاگوارتس رو درست کردن خود آتلان گمبل این شغل رو بهم پیشنهاد کرد. یعنی تو 190 ساله که مشغول این کاری؟ این دستا بیشتر از 6 میلیون کلوچه کدو حلوایی درست کردن. دیگه تو این کار استاد شدم. اما چیزی که مردم از کلوچه های کدو حلوایی من نمیدونن اینه که خیلی راحت تبدیل به چیز دیگه ای میشن. ساحره فروشنده کلوچه‌ای برداشت و آن را مثل نارنجکی انداخت. کلوچه منفجر شد. باورتون نمیشه که با قورباغه شکلاتی ها چی کار میتونم بکنم. تا حالا نشده که بذارم کسی قبل از رسیدن این قطار به مقصدش پیاده بشه. خیلی ها سعی کردن. سیریوس بلک و رفقاش، فرد و جورج ویزلی،
هیچ کدومشون موفق نشدن. برای اینکه این قطار هیچ خوشش نمیاد کسی ازش پیاده بشه. دستهای ساحره فروشنده تغییر شکل دادند و به شکل سرنیزه‌های تیزی درآمدند. لبخند ترسناکی بر لبانش نشست. پس حالا برین و تا آخر سفر روی صندلیاتون بشینین. تو راست میگفتی اسکورپیوس. این قطار جادوییه. هیچ خوشم نمیاد حرفم درست باشه. ولی منم راست میگفتم. اون پل فلزیه رو میگم که زیرش آبه. وقتشه که افسون ضربگی رو امتحان کنیم. این اصلا فکر خوبی نیست. جدی؟ آلبوس لحظه‌ای مردد ماند. او متوجه شد دیگر زمانی برای تردید باقی نمانده است. دیگه خیلی دیر شده. 1 2 3. او در حال پریدن ورد را بر زبان آورد. مولیاره! آلبوس! آلبوس! اسکورپیوس در کمال درماندگی دوستش را نگاه کرد که پایین پرید. ساحره فروشنده نزدیک و نزدیکتر میشد. موهایش مثل وحشی‌ها به هوا رفته بود. سرنیزه‌هایش به شدت تیز و وحشتناک بودند. ناچارم برم دنبال دوستم. اسکورپیوس بینیش را گرفت و پشت سر آلبوس به پایین پرید و در همان حال ورد را بر زبان آورد. جادوگرها و ساحرها در تالار بزرگ همایش وزارت سحر و جادو گرد هم آمده بودند. همه پچ کنان با هم حرف می زدند. جینی، رون و دراکو مالفوی نیز در بین آنها دیده می شدند. بالاتر از همه جمعیت روی سکویی هری و هرمیون ایستاده بودند. هرمیون با استفاده از چوب دستی همه را وادار به سکوت کرد. ساکت ساکت! حتما باید با جادو سکوت برقرار کنم؟ به اجلاس عمومی فوق‌العاده خوش اومدین. خیلی خوشحالم که عده‌ای به این زیادی موفق به شرکت تو جلسه شدن. سالهاست مردم تو دنیای جادوگری در صلح و آرامش زندگی میکنن. 22 سال از زمانی میگذره که تو جنگ هاگوارتس ولدمورت رو شکست دادیم و در کمال خوشحالی باید بگم نسل جدیدی که پرورش دادیم هیچ گونه درگیری و جنگی به خودشون ندیدن تا به امروز رسیدیم. الان چند ماهیه که جنب و جوش‌هایی در متحدان ولدمورت مشاهده میشه. ما غولای غارنشینی رو تعقیب کردیم که به اون طرف اروپا میرفتن. غولایی که عبور از دریا رو شروع کردن. و اما گرگینه ها. در کمال تأسف باید بگم از چند هفته پیش دیگه کسی اونا رو ندیده. ما نمیدونیم اونا کجا دارن میرن. و از معنایی که این چیزا میتونه داشته باشه به شدت نگرانیم. بنابراین از شما میپرسیم. آیا کسی چیزی دیده؟ چیزی حس کرده؟ هر کس صحبتی داره لطفاً چوب دستیشو ببره بالا تا به حرفاش گوش بدیم. پروفسور مکگونگال، سپاس از شما. وقتی از تعطیلات تابستونی برگشتیم، انگار به انبار معجون سازی دست درازی شده بود. اما مواد اولیه زیادی کم نشده بود. کمی پوست مار بومسلنگ و توربال. چیز ممنوع ثبت شده ای نبردن. ما فکر کردیم کار بدعنق بوده. ممنون پروفسور، تحقیق میکنیم. هرمیون جمعیت سالن را از نظر گذراند و گفت: هیچ کسی نبود؟ بسیار خوب. اما از همه مهمتر این که جای زخم هری دوباره درد گرفته، در حالی که بعد از زمان ولدمورت دیگه پیش نیومده بود. ولدمورت مرده! بله دراکو، ولدمورت مرده، ولی همه این چیزا باعث میشن فکر کنیم احتمال داره ولدمورت یا اثری از ولدمورت برگشته باشه. با اینکه کار سختیه ناچاریم پرسجویی بکنیم تا مطمئن بشیم چنین احتمالی وجود نداره. کسانی که علامت سیاهو دارین، چیزی حس کردین؟ حتی سوزشی خفیف. این یعنی بازگشت به دوران تعصب بر علیه کسانی که علامت سیاهو دارن، پاتر؟ نه دراکو، هری فقط داره سعی میکنه. میدونین همه اینا برای چیه؟ هری میخواد دوباره چهره‌ای در روزنامه ها بشه. هر سال شاهد شایعاتی درباره بازگشت ولدمورت تو روزنامه پیام امروز هستیم. من هیچ کدوم از اون شایعات رو نساختم. جدی میگی؟ مگه همسرت سردبیر پیام امروز نیست؟ جینی با خشم به سمت دراکو قدمی برداشت. من فقط سردبیر بخش ورزشیم. دراکو،
هری این موضوع به وزارتخونه اطلاع داده و من در مقام وزیر سحر و جادو، مقامی که فقط چون دوست اونی به دست آوردی و بهت رأی دادن. رون به سمت دراکو حمله ور شد، اما جینی او را عقب نگه داشت. بزنم تو دهنت؟ واقعیت رو قبول کن. شهرتش برای همتون کارساز بوده و برای اینکه دوباره پچ‌پچی بین مردم بندازیم و اسم پاتر رو سر زبونا بندازیم، چه راهی بهتر از این؟ هیچ میدونی همه این چیزا یعنی چی؟ یعنی فرصت دیگه‌ای به دست شایعه سازا بدیم که آبروی پسر منو با شایعات مسخرشون درباره اصل و نسبش لکه‌دار کنن. دراکو، هیچ کس نگفت این موضوع ربطی به اسکورپیوس داره. به نظر من یکی که این اجلاس الکیه. این جلسه رو ترک میکنم. دراکو از تالار بیرون رفت و با رفتن او دیگران نیز پراکنده شدند. نه این راهش نیست. برگرد. ما نیاز به تدابیر جنگی داریم. در سرای سالمندان جادویی سنت اسوالد آشوب و هرج و مرجی برپا بود. ساحره‌ها و جادوگران سالمند با سحر و جادو واکرهایی پدید می آوردند. با کلافهای کاموا بی نظمی می آفریدند و پرستارها را وادار به جست و خیزی شادمانه می کردند. این افراد کسانی بودند که دیگر بار سنگین جادوگری هدفمند و منطقی را بر دوش نمی کشیدند. این جادوگران و ساحره‌ها تنها برای سرگرمی جادو می کردند. چه تفریحی هم می کردند. جایی بهتر از اینجا نمی تواند در ذهن بگنجد. آلبوس و اسکورپیوس با حیرت وارد سرای سالمندان شدند و خنده کنان از میان افراد می گذشتند. آنها حتی کمی ترسیده بودند. ببخشید، با آموس دیگوری کار داریم. ناگهان سکوت شد. همه چیز بی حرکت ماند و اندکی غم انگیز. پیرزنی که در کلافهای کاموا پیچیده شده بود گفت: شما پسرا چی از جون اون پیرمرد بیچاره میخواین؟ دلفی لبخند زنان به سمت آنها آمد و گفت: آلبوس؟ آلبوس؟ آلبوس اومدی؟ چه عالی! بیا سلام علیکی با آموس بکن. دلفی آلبوس و اسکورپیوس را به اتاق آموس برد. آموس با دلخوری نگاهشان کرد و دلفی نیز هر سه نفر را با دقت زیر نظر داشت. بذاریم ببینم درست متوجه شدم. تو بی اجازه گفتگویی رو شنیدی. گفتگویی رو که نباید میشنیدی. و خودت تصمیم گرفتی سر خودو بی اجازه به کاری که بهت مربوط نیست دخالت کنی. اونم دخالت بیجا. پدرم بهتون دروغ گفت. میدونم که دروغ گفته. اونا زمان برگردونه رو دارن. البته که دارن. حالا دیگه میتونی بری. چی؟ نه. ما اومدیم کمک کنیم. کمک؟ 2 نوجوان ریزه میزه به چه دردم میخورن؟ پدرم ثابت کرد برای ایجاد تغییر در دنیای جادوگری لازم نیست آدم بزرگسال باشه. پس چون تو از خانواده پاتری، من باید بذارم خودتو درگیر کنی. پس تمام تکیت به شهرت خانوادگیته. نه. پاتری که تو گروه اسلیترینه. بله، من چیزایی درباره شنیدم. پاتری که با یه مالفوی به دیدنم اومده. مالفویی که ممکنه فامیلیش ولدمورت باشه. از کجا معلوم که شما درگیر جادوی سیاه نباشین؟ ولی آخه اطلاعات درست بود، ولی نیاز به تایید داره. پدرت واقعا دروغ گفته. حالا دیگه برو، هر دوتون برین. بی خودی هم وقت منو تلف نکنین. نه، شما باید به حرفم گوش کنین. خودتون اینو گفتین که دستای پدرم آغشته به چه خوناییه. بذارین بهتون کمک کنم که این وضعیت رو تغییر بدیم. بذارین یکی از اشتباهاشو درست کنم. به هم اعتماد کنین. مگه نشنیدی چی گفتم پسر؟ من دلیلی برای اعتماد به تو ندارم. پس دیگه برو. قبل اینکه بیرونت کنم خودت برو. آموس با حالت شوم و ناخجسته‌ای چوب دستیش را بالا برد.
آلبوس با سرخوردگی به اون نگریست. بیا بریم رفیق. تنها چیزی رو که تو این دنیا خوب تشخیص میدیم اینه که کجا جامون نیست. آلبوس رغبتی به رفتن نداشت. اسکورپیوس دستش را کشید و او را وادار به رفتن کرد. آلبوس در نهایت راضی به رفتن شد که دلفی گفت: عمو، به نظرم به یه دلیل میتونین بهشون اعتماد کنین. آلبوس و اسکورپیوس از رفتن باز ایستادند. اینا تنها کسایی هستن که خودشون پا پیش گذاشتن. آمادن که شجاعانه جونشون رو به خطر بندازن تا پسرتون رو به شما برگردونن. در واقع مطمئنم که برای اومدن به اینجا هم جونشون رو به خطر انداختن. داریم از سدریک حرف میزنیم ما. مگه خودتون نگفتین داشتن کسی توی هاگوارتس امتیاز بزرگیه؟ دلفی سر آموس را بوسید. آموس به او نگاهی کرد و سپس نگاهش را به دو پسر انداخت و گفت: چرا آخه؟ برای چی میخواین جونتون رو به خطر بندازین؟ برای شما چه فایده ای داره؟ من میدونم زیادی بودن یعنی چی. پسر شما نباید کشته میشد. آقای دیگوری، ما میتونیم کمکتون کنیم که اونا برگردونیم. آموس سرانجام احساساتی از خود نشان داد و گفت: پسرم، بهترین اتفاق زندگیم بود و تو درست گفتی. بی‌عدالتی بود. چه بی‌عدالتی بزرگی هم بود. اگه حرفتون جدی باشه، کاملا جدیه. این کار خطرناکیه. میدونیم؟ دلفی، شاید تو هم حاضر باشی همراهشون بری. ها؟ اگه این کار خوشحالتون بکنه میرم عمو. دلفی به آلبوس لبخند زد و آلبوس نیز با لبخند پاسخش را داد. میدونین که حتی برای به دست آوردن زمان برگردون هم جونتون به خطر میفته. حاضریم جونمون رو به خطر بندازیم. حاضریم؟ امیدوارم جوهرشو داشته باشی. در خانه پاترها هری، رون، هرمیون و جینی در آشپزخانه دور میز نشسته بودند و با هم غذا می‌خوردند. هرمیون گفت: 100 دفعه به دراکو گفتم هیچ کس تو وزارتخونه چیزی درباره اسکورپیوس نگفته. این شایعات از طرف ما نیست. بعد از فوت استوریا براش نامه نوشتم و گفتم هر کمکی از دستمون بر بیاد براش انجام میدیم. فکر کردم شاید اسکورپیوس که دوست خوبی برای آلبوس بوده بخواد چند روزی تو تعطیلات کریسمس بیاد خونه ما. ولی جغدم با یادداشتی برگشت که توش یه جمله ساده بود که نوشته بود: به شوهرت بگو یه بار برای همیشه این اظهارات درباره پسرمو تکذیب کنه. حساس شده. داغون و غمگین. منم ناراحتم که همسرش رو از دست داده. ولی وقتی به هرمیون تهمت میزنه، خب. رون نگاهی به هری که در آن سوی میز نشسته بود انداخت و گفت: آخ ای بنده خدا، همونطور که یک سره دارم به اینم میگم ممکنه هیچی نباشه. این؟ شاید قولهای قارنشین دارن میرن مهمونی. قولها میرن عروسی. کابوسایی هم که میبینی ممکنه به دلیل نگرانیت برای آلبوس باشه. و تیر کشیدن جای زخمت هم مال بالا رفتن سنت باشه. بالا رفتن سن نه؟ دست درد نکنه رفیق. والا من که هر وقت میام بشینم و اون حالم در میاد. پام از بس پام مشکل داره. میتونم در وصف دردهایی که میکشم کلی ترانه بنویسم. شاید جای زخم تو هم همینه. چقدر چرند میگی؟ فکر کنم این تخصصم باشه. به اضافه انواع مختلف جعبه خوراکی‌های جیم شو. و همچنین عشق و علاقه‌ام به شما. حتی به جینی لاغرو. اگه بخوای بی‌ادب بشی به مامان میگم رونالد ویزلی. نگو دیگه. اگه بخشی از وجود ولدمورت زنده مونده باشه، حالا به هر شکلی باید آماده باشیم. خیلی هم از این موضوع وحشت دارم. منم همینطور. ولی من غیر از مامان از هیچ کس نمیترسم. جدی میگم. هری، من تو این یه مورد کورنلیوس فاج نمیشم. سرمو مثل کپک زیر برف نمی کنم. هر قدرم پیش دراکو مالفوی از محبوبیتم کم بشه برام هیچ اهمیتی نداره. تو که هیچ وقت دنبال محبوبیت نبودی. بودی؟ هرمیون به رون چپ چپ نگاه کرد و دستش را بالا برد که او را بزند.
اما رون خود را از جلوی دستش کنار کشید. تیرت به سنگ خورد. جینی به رون ضربه‌ای زد و رون جا خالی داد. مال تو هم خطا رفت. ناگهان جغدی به داخل آشپزخانه پرواز کرد و پروبال زنان پایین آمد و نامه‌ای را در بشقاب هری انداخت. برای جغد فرستادن یه ذره دیر وقت نیست؟ هری نامه را باز کرد و با تعجب به نامه خیره ماند. از پروفسور مکگونگاله. حالا چی نوشته؟ صورت هری ناگهان وا رفت. جینی درباره آلبوسه. آلبوس و اسکورپیوس به مدرسه نرسیدن. گم شدن. آلبوس، اسکورپیوس و دلفی در سردابی در خیابان وایت هال در نزدیکی وزارت سحر و جادو ایستاده و با چشمهایی تنگ شده به بطری پر از معجونی خیره مانده بودند. اسکورپیوس گفت: پس فقط باید بخوریمش؟ اسکورپیوس، واقعا لازمه من برا توضیح بدم معجون مرکب پیچیده تأثیرش چیه؟ تو که خودت تو معجون سازی استادی و خوره این چیزایی. ممنون از دلفی که استادانه درستش کرده. این معجونو که بخوریم تغییر شکل میدیم و قیافمون عوض میشه. میتونیم بریم تو وزارت خونه. بله، 2 سوال پیش میاد. اول اینکه درد داره؟ خیلی زیاد، تا جایی که من میدونم. سوال دوم، هیچ کدوم از شما 2 میدونید معجون مرکب چه مزه‌ای میده؟ چون شنیدم مزه این ماهی میده و اگه اینطور باشه من همه‌ش استفراغ میکنم و بالا میارم. خوبه دیگه، حالا آمادگیشو بهمون دادی. دلفی معجونش را لاجرعه سر کشید. مزه ماهی نمیده. او شروع به تغییر شکل کرد. دردناک و عذاب‌آور بود. نه واقعا خیلی هم خوشمزه است. به درد داره ولی حرفمو پس میگیرم. یه ذره کوچولو. دوباره آرق زد و به شکل هرمیون درآمد. خیلی کم. به طعم ماهی میزنه. خب این که عالیه. حتی صدام مثل هرمیون شده. 3 برابر عالیه. خب بعدش نوبت منه. با همین کارو میکنیم. 1 2 3. هر دو با هم معجون را قورت دادند. نه بابا، خوبه ولی نه زیاد. تغییر شکل هر دو بسیار دردناک بود. آلبوس به شکل رون در می آمد و اسکورپیوس به شکل هری. هر دو با حیرت به هم نگاه کردند. آلبوس که به شکل رون در آمده بود گفت: خیلی عجیب میشه نه؟ اسکورپیوس که به شکل هری در آمده بود با حالتی به شدت نمایشی ادای هری را در آورد و گفت: برو تو اتاقت. یک راست برو تو اتاقت. واقعا که خیلی پسر بدی شدی. اسکورپیوس، این نظر خودت بود که من اون بشم و تو رون بشی. فقط میخوام یه ذره تفریح کنم قبل از اینکه آره بابا خیلی وحشتناکه. میدونی چیه؟ دایران یه خورده شکم آورده ولی خیلی خوب مخفیش میکنه. به نظرتون بهتر نیست دیگه را بیفتی؟ هر سه به خیابان رفتند. وارد باجه تلفن شدند و شماره 62442 را گرفتند. باجه تلفن گفت: خوش آمدید هری پاتر. خوش آمدید هرمیون گرنجر. خوش آمدید رون ویزلی. هر سه لبخند زنان در باجه تلفن به سمت زمین فرو رفتند و ناپدید شدند. هری، هرمیون، جینی و دراکو در اتاق کوچکی در وزارت سحر و جادو قدم می‌زدند. هر 4 نفر از دلواپسی آرام و قرار نداشتند. دراکو گفت: اطراف خط آهن و خوب گشتن؟ بخش ما یه بار اون اطرافو گشتن و دوباره دارن میگردن. ساحره فروشنده هم اطلاعات مفیدی نداشته؟ ساحره فروشنده عصبانیه.
یه سره داره میگه آتلاین گمبلو از خودش ناامید کرده. به سابقش تو تحویل بچه‌ها به هاگوارتس خیلی مینازه. هیچ گزارشی از مشاهده آثار سحر و جادو از مشنگا نداشتیم؟ تا حالا که نه. من به نخست وزیر مشنگا خبر دادم و اون بر اساس شواهد معلوم داره برای اشخاص گم شده تشکیل پرونده میده. مثل طلسمه، ولی نیست. حالا دیگه باید امیدمون به مشنگ ها باشه که بچه هامونو پیدا کنن. حتما ماجرای جای زخم هری هم بهشون گفتین. هرمیون کوشید تا از سنگین تر شدن فضا بکاهد و گفت ما فقط داریم از مشنگا درخواست کمک میکنیم. معلوم نیست جای زخم هری چقدر به این قضیه ربط داره، ولی قطعا موضوعیه که جدی گرفتیمش. کاراگاه‌های ما در حال حاضر از همه کسانی که دستی در جادوی سیاه دارن بازجویی میکنن و این ربطی به مرگخوارها نداره. گمون نمیکنم به اندازه تو از این موضوع مطمئن باشم. اون ابله‌هایی که الان دنبال جادوی سیاهن، چون پسر من از خانواده مالفوی، جرأت همچین کاری را ندارن. مگه اینکه چیز جدیدی باشه. چیزی که من با دراکو موافقم. اگه این آدم ربایی باشه، اگه آلبوسو می بردن باز یه چیزی، اما بردن جفتشون با هم. نگاه هری در نگاه جینی قفل شد. معلوم شد که هری از همسرش انتظار گفتن چه حرفی را دارد. به رغم همه تلاشایی که من کردم که درست بارش بیارم، اسکورپیوس دنبال رست و هیچ وقت رهبر نبوده. پس بدون شک آلبوس اونو با خودش از قطار بیرون برده و سوال من اینه که اونو کجا میتونه برده باشه؟ جینی رو به هری گفت هری، اونا فرار کردن. هر دومون اینو میدونیم. دراکو نگاه این زوج را به هم دید. فهمید چیزی بین آن دو رد و بدل می شود. توصیه میکنم هر اطلاعاتی رو تا حالا مخفی کردین همین الان اعلام کنین. من و آلبوس بگو مگویی داشتیم پریروز. هری مردد ماند و سپس شجاعانه در چشم دراکو نگاه کرد و گفت بعد من بهش گفتم یه وقتایی دلم نمیخواست اون پسرم باشه. دوباره سکوت شد. سکوتی عمیق و قدرتمند. سپس دراکو به حالت تهدیدآمیزی به سمت هری رفت و گفت اگه بلایی سر اسکورپیوس بیاد. جینی خود را وسط دراکو و هری انداخت و گفت بی خود هم دیگر رو تهدید نکنی. دراکو، خواهش میکنم این کارو نکن. پسر منم گم شده. دراکو پیچشی به لبش داد که با پدرش مو نمیزد و گفت اگه طلا لازم دارین همه اموال خاندان مالفوی در اختیارتونه. اون تنها وارث منه. اون تنها عضو خانواده منه. وزارتخونه به قدر کافی پشتوانه داره. خیلی ممنون دراکو. دراکو راه افتاد که برود، اما ایستاد و برگشت و به هری نگاه کرد و گفت برام مهم نیست چه کارایی کردی و چه کسایی رو نجات دادی. تو نفرین ابدی خانواده منی، هری پاتر. اسکورپیوس که به شکل هری در آمده بود، آلبوس به شکل رون و دلفی به شکل هرمیون، هر سه در وزارت سحر و جادو در راهروی یکی از طبقات ایستاده بودند و با هم بحث می کردند. اسکورپیوس هری نما گفت حالا مطمئنی اونجاست؟ نگهبانی از کنارشان گذشت. اسکورپیوس هری نما و دلفی هرمیون نما کوشیدند نقش بازی کنند. بله خانم وزیر. به نظر منم این موضوعیه که وزارتخونه در دراز مدت باید بررسی کنه. بهتره با هم بررسیش کنیم. بله. نگهبان بالاخره رد شد و رفت و آنها نفس راحتی کشیدند. این فکر عموم بود که از محلول راستی استفاده کنیم. ریختمش تو نوشیدنی یکی از مقامات وزارتخونه که به دیدنش اومده بود. بهمون گفت که زمان برگردون و نگه داشتن و حتی گفت که کجاست. تو دفتر خود وزیر سحر و جادو. دلفی هرمیون نما دری را نشان داد. اما ناگهان صدایی شنیدند. صدای هری و هرمیون واقعی از دور می آمد. هری، باید دربارش حرف بزنیم. چیزی نیست که بخوایم دربارش حرف بزنیم. دلفی هرمیون نما گفت فاش نه. آلبوس رون نما گفت هرمیونه با بابا. یک آن وحشتی به دل آلبوس افتاد. گویی آن وحشت واگیر داشت. خب باید قایم بشیم. ولی جایی برای قایم شدن نیست. کسی افسون نامری شدنی چیزی بلده؟
بریم تو دفتر هرمیون؟ بالاخره ممکنه بیاد تو دفترش. جای دیگه ای نیست. دلفی هرمیون نما دستگیره را امتحان کرد. دوباره امتحان کرد. وایسا آقا. اسکورپیوس هری نما با چوب دستیش در را نشانه گرفت. آلوها مورا. در باز شد. آلبوس نظر بیاد تو. فقط تو میتونی این کارو بکنی. چرا من؟ چون هیچ کدوم از ما 2 نفر نمیتونیم این کارو بکنیم. ما خود اوناییم. ولی من نمیتونم. پس از جر و بحثی اندک، آلبوس روننما بیرون در ایستاده ماند تا هرمیون و هری واقعی به جلوی در برسند. صدای هری و هرمیون واقعی از دور می آمد که می گفتند اگه با من یا جینی دربارش حرف نزنی. چه حرفی برای گفتن مونده؟ حرفی که زدی قطعا اشتباه بوده ولی الان عوامل دیگه ای هم تو کاره. هرمیون ممنونم که برات مهمه ولی نیازی نیست. رون؟ میخواستم غافلگیرت کنم. تو اینجا چی کار میکنی؟ مگه مردها برای دیدن زنشون باید دلیل بیارن؟ آلبوس روننما هرمیون واقعی را محکم بوسید. من دیگه باید برم. هری، منظورم این بود که بذار دراکو هر چی میخواد بگه. ولی چیزایی که تو به آلبوس گفتی فکر نکنم پافشاری تو روی این موضوع به نفع هیچ کدوممون باشه. شما دارین درباره این حرف هری صحبت میکنین که گفت گاهی دلش نمیخواد من آلبوس پسرش باشه؟ رون بیرون بهتره یا تو؟ بیرون. این چیزیه که میخوام بگم. آدم حرفشو بیرون بریزه بهتره تا بریزه تو دلش. خودش میفهمه. همه گاهی حرفایی میزنیم در حالی که منظوری نداریم. خودش اینو میدونه. حالا اگه یه وقت یه چیزی بگیم که منظورمون همون باشه چی؟ رون آخه الان وقت این حرفاست؟ البته که نیست. بای بای عزیزم. آلبوس روننما مراقب بود که هرمیون کجا می رود و امیدوار بود از جلوی دفترش رد شود و برود. ولی البته که او این کار را نمی کرد. جلو دوید که قبل از رسیدن به در دفتر مانع ورودش بشود. یک بار جلوی راهش را سد کرد و بعد دوباره سد راهش شد و برای این کار کمرش را پیچ و تاب می داد. برای چی نمیذاری برم تو دفترم؟ من که کاری بهت ندارم. نمیذاری دیگه. بذار برم تو اتاقم رون. هرمیون کوشید او را دور بزند. بیا بازم بچه دار بشیم. چی گفتی؟ اگرم نمیخوای بچه دار بشیم بیا بریم تعطیلات. یا بچه دار بشیم یا بریم تعطیلات. ول کنم نیستم. میشه بعد دربارش حرف بزنیم عشقم؟ چطور بریم پاتیل درزدار و اونجا لبی هم تر کنیم؟ خیلی دوست دارم. هرمیون در فکر فرو رفت و با سوء ظن به او خیره شد و سپس دوباره به در دفترش نگاه کرد. او کمی نرم شد. اگه بازم از اون گلوله های بدبو تو اتاقم باشه دیگه مرلینم نمیتونه به دادت برسه. در هر حال ما باید خبرای جدید رو به مشنگا بدیم. هرمیون رفت و هری نیز به دنبالش. آلبوس روننما به سمت در دفتر برگشت. هرمیون واقعی دوباره برگشت، اما این بار تنها بود. او گفت بچه دار میشیم یا میریم تعطیلات؟ بعضی وقتا راست راستی به سرت میزنه ها. تو هم برای همین چیزا با هم ازدواج کردی دیگه نه؟ برای شوخ طبعی و شیطنتم. هرمیون واقعی دوباره رفت. تا آلبوس روننما خواست در را باز کند هرمیون دوباره برگشت و آلبوس دوباره در را بست. بوی ماهی به مشامم خورد. مگه بهت نگفتم نری سراغ اون ماهی های تیکه‌ای؟ چرا گفتی؟ هرمیون واقعی بالاخره رفت و آلبوس روننما پس از اطمینان یافتن از رفتن او در را باز کرد و نفس راحتی کشید و داخل اتاق شد. اسکورپیوس و دلفی در آن سوی دفتر هرمیون منتظر بودند که آلبوس روننما با خستگی و کوفتگی وارد شد. چقدر همه چی عجیبه. کارت فوق‌العاده بود. خوب سد راهش شدی. نمیدونم باید بهت تبریک بگم یا باید بهت اخم کنم که نزدیک به 500 بار زندایی تو ماچ کردی. آخه رون مرد مهربونیه. منم میخواستم حواس هرمیونو پرت کنم اسکورپیوس که همین کارم کردم. تازه حرف باباتو بگو. شنیدی چی گفت اسکورپیوس؟ بچه‌ها هرمیون برمیگرده ها. وقت زیادی نداریم. یعنی هرمیون زمان برگردونو کجا قایم میکنه؟
دلفی هرمیون نما نگاهی به گوشه و کنار اتاق انداخت و کتابخانه ها را از نظر گذراند و گفت کتابخونه ها رو بگردین. آنها جستجو را شروع کردند. اسکورپیوس هرینما با نگرانی به دوستش نگاه کرد و گفت چرا به هم نگفتی؟ بابا میگه من نمیخوام تو پسرم باشی. این چیزی نیست که آدم بخواد باهاش سر حرفو باز کنه. اسکورپیوس میکوشید چیزی برای گفتن بیابد. میدونم که قضیه ولدمورت حقیقت نداره و تو هم میدونیم، ولی گاهی به نظرم میرسه که بابام پیش خودش میگه چطور ممکنه این بچه من باشه. بازم از بابای من بهتره. مطمئنم بیشتر وقتا به این موضوع فکر میکنه. چطور میشه اینو پس بفرستم؟ دلفی کوشید اسکورپیوس را به سمت کتابخانه بکشد. اگه میشه بیاین فکرمون رو روی کاری که داریم متمرکز کنیم. منظورم اینه که دوست شدن ما هم بی علت نیست. علتی داره که ما همدیگر رو پیدا کردیم، درسته؟ و علتش هر چی باشه داستان تازه الان داره. در این لحظه اسکورپیوس هرینما چشمش به کتابی در قفسه افتاد و اخمایش در هم رفت و گفت کتابای این قفسه رو دیدین؟ کتابای مهمی اینجاست. کتابای ممنوع، کتابای نفرین شده. این راه پرت کردن حواس اسکورپیوس از مسائل معضل عاطفیه. کافیه ببریمش به کتابخونه. همه کتابا از کتابای ممنوعن و بعضیاشون پلیدترین جادو، اشرار قرن 15، غزل‌های یک جادوگر. اینا حتی برای هاگوارتس هم مجاز نیستن. سایه ها و اروا. راهنمای مرگبار غیبگویی. عجب چیزای جالبین، نه؟ تاریخچه واقعی آتش عقیق. طلسم فرمان و روش به کارگیری آن. اینجا رو نگاه کنین. وای! چشمها و چگونگی دیدن ورای آنها اثر سیبل تریلانی. کتابی درباره پیشگویی. هرمیون گرنجر از پیشگویی بیزاره. جالبه. این یه کشفه. او کتاب را از قفسه بیرون کشید و کتاب باز شد و شروع کرد به سخن گفتن. اولیش بده، گنده و ترسناک، گاهی پشمالو، با شاخ و بی شاخ، هر کی گندشه مثل اون میشه. جالبه. کتاب سخنگو. چه عجیب. دومیش هم تو پروانه است، پر و بالش نیست، تو بقیهش هست. چیستانه. داره چیستان برامون تر میکنه. سومیش صدا در میاد ازش، گاهی غمگینی گاهی شاد ازش. تو مهمونی هست، تو عروسی هست، اونجا که باشی شاد میشی ازش. چی کار کردین؟ هیچی، فقط لایه یک کتاب رو باز کردم. کاری که در تمام سالهای عمرم روی این کره خاکی هرگز حرکت خطرناکی نبوده. کتاب ها دست دراز کردند که آلبوس رونما را بگیرند، اما او از چنگشان گریخت. این دیگه چیه؟ هرمیون به اسلحه تبدیلشون کرده. کتابخونه‌ش رو تبدیل به نوعی سلاح کرده. زمان برگردونه همینجاست. اگه جواب چیستانش رو پیدا کنین میتونیم اونم پیدا کنیم. اولیش بده، گنده و ترسناک، گاهی پشمالو، با شاخ و بی شاخ، هر کی گندشه مثل اون میشه. یعنی دیو. دومیشم تو پروانه است، پر و بالش نیست، تو بقیهش هست. قسمت دومش آن است، میشه دیوانه ساز. باید کتابی درباره دیوانه سازها پیدا کنیم. او به کتابخانه نزدیک شد و از اینکه کتابخانه میکوشید او را ببلعد به حیرت افتاد. آلبوس رونما شتابان به سمت کتابخانه رفت، اما دیگر دیر شده بود. کتابخانه دلفی هرمیون نما را به تمامی بلعیده بود. دلفی! چه خبر شده؟ ذهنتو متمرکز کن آلبوس. همون کاریو بکن که گفت. کتابی درباره دیوانه سازها پیدا کن و خیلی مراقب باش. اینهاش
غلبه بر دیوان سازها، تاریخچه راستین آزکابان. کتاب پرواز کنان باز شد و به طور خطرناکی به سمت اسکورپیوس هرینما هجوم برد و او ناچار شد جا خالی بدهد و از سر راهش کنار برود. در نتیجه محکم به قفسه خورد که قصد بلعیدنش را داشت. این کتاب نیز باز شد و شروع کرد به سخن گفتن. زاده شدم در این قفس، خشم دلم قفس شکست. سردی روی من ولی بود معمایی و بس. حل که شد این معما، بند قفس هم گسست. ولدمورت. منظور این کتاب از واژه زردی همان گانت است که اشاره دارد به نام خانوادگی مادر ولدمورت. دلفی هرمیون نما در دریای کتاب‌ها شناور بود و آرام آرام به شکل خودش در می‌آمد. او جیغ کشید و دوباره به درون کتاب‌ها کشیده شد. دلفی! آلبوس کوشید دستش را بگیرد، اما اثری از او نبود. دوباره شکل خودش شده بود. توجه کردی؟ نه، آخه من بیشتر نگران این بودم که کتابخونه قورتش نده. یه چیزی پیدا کن که درباره ولدمورت باشه. آلبوس رونما کتابی یافت و گفت: وارث اسلیترین؟ یعنی اینه؟ او کتاب را از قفسه بیرون کشید. کتاب خود را پس می کشید. با درماندگی کوشید بر کتاب غلبه کند، اما کتابخانه آلبوس رونما را نیز بلعید. آلبوس! پیش از آنکه اسکورپیوس هرینما خود را به او برساند، آلبوس رونما رفته بود. اسکورپیوس هرینما لبریز از تردید فکر کرد و سپس دریافت خودش به تنهایی باید کار را تمام کند. خب پس اون نبود. ولدمورت. او کتاب‌های قفسه ها را از نظر گذراند. مارولو، حقیقت. این باید باشه. کتاب را باز کرد. دوباره کتاب از دستش به پرواز درآمد و باریکه نورانی از آن بیرون زد و همراه با آن صدایی بمتر از صدای پیشین به گوش رسید که گفت: منم آن موجودی که هرگز ندیدی. من تو منی، باز تا به من ندیدنی. گاهی پیش و گاهی پسم، همیشه با تو، چون خودت هستم. آلبوس از کتابخانه بیرون آمد. او به شکل خودش در آمده بود. آلبوس! کتابخانه دوباره آلبوس را بلعید. اسکورپیوس می‌کوشید او را بگیرد، اما زور کتابخانه خیلی زیاد بود. او از داخل کتابخانه فریاد زد: نه! فقط فکرتو به کار بنداز! آلبوس با خشونت دوباره به داخل کتابخانه کشیده شد. ولی من نمیتونم. بازتابی نادیدنی چی میتونه باشه؟ تنها کاری که خوب بلدم فکر کردنه و هر وقت لازمه که فکر کنم نمیتونم. کتابها اسکورپیوس رونما را نیز به سمت خود کشیدند. او یارای مقاومت نداشت. بسیار وحشتناک بود. سکوت شد. هر سه قهرمان ما بلعیده شده بودند. هیچ خبری از آنها نبود تا اینکه کتابها همچون سیل از کتابخانه سرازیر شدند و اسکورپیوس که به شکل خود درآمده بود دوباره پدیدار شد. کتابها به اطراف رانده می شدند. اسکورپیوس گفت: نه، این کارو نمی کنی سیبل تریلانی، نه! اسکورپیوس با قیافه‌ای درمانده اما سرشار از انرژی به اطراف نگاه کرد. همش اشتباه بود. آلبوس، صدامو میشنوی؟ این همه بدبختی برای زمان برگردون کوفتی. اسکورپیوس، فکرتو به کار بنداز. کتابها می‌کوشیدند او را بگیرند، اما او از چنگشان می‌گریخت. همیشه با تو، گاهی پیش و گاهی هم پسم. صبر کن. چطور نفهمیدم؟ سایه، تو سایه‌ای. سایه ها و ارواح. او از کتابخانه بالا رفت. واقعاً کار هولناکی بود. زیرا کتابخانه بالای سرش قد علم کرد و با هر قدمش می‌خواست او را بگیرد. اسکورپیوس کتاب را از قفسه بیرون کشید. کتاب بیرون آمد و ناگهان آشوب و هیاهو متوقف شد. خودشه پس. ناگهان صدای برخوردی بلند شد
و آلبوس و دلفی از قفسه ها به زمین افتادند. اسکورپیوس فریاد زد: کتابخونه رو شکست دادیم! او پیروزمندانه دستش را بالا برد و همان وقت آلبوس با دلواپسی به دلفی نگاهی انداخت. دلفی، تو حالت خوبه؟ سواری خوبی بود. آلبوس اسکورپیوس را دید که کتابی را به سینه‌اش چسبانده است. این اسکورپیوس؟ چی تو اون کتاب است؟ فکر کنم باید توشو ببینیم. موافقین؟ اسکورپیوس لای کتاب را باز کرد. درست وسط آن زمان برگردانی به دور خود میچرخید. بالاخره زمان برگردون رو پیدا کردیم. هیچ فکر نمی کردم بتونیم. حالا که پیداش کردیم، هدف بعدیمون نجات سدریک رفیق. سفرمون تازه شروع شده. هنوز شروع نشده تا دم مرگ رفتیم. عاقبت خوبی در انتظارمونه. هری در خواب رویا میدید. او میدید کودک شده است و در گنجه زیر پله کابوس می‌بیند. با احساس و حضور تاریکی مبهمی در اطرافش قلت و واقلت می‌زد. او صدای خاله پتونیا را از دور شنید که می‌گفت: هری! هری! دیگچه ها کثیفن! این دیگچه ها مایه آبروریزی هن! هری پاتر! بیدار شو! هری کودک تا چشم باز کرد خاله پتونیا را دید که بالای سرش ایستاده بود. ساعت چنده خاله پتونیا؟ هر ساعتی باشه وقتشه. وقتی قبول کردیم تو رو بزرگ کنیم امیدوار بودیم بتونیم درستت کنیم. بسازیمت. تو رو تبدیل به انسان شریفی کنیم. پس حتما تقصیر خودمون بوده که تو اینقدر تنپرور از آب در اومدی و مایه سرشکستگیمون شدی. من سعی خودمو میکنم. با سعی کردن که کار انجام نمیشه. لیوانا پر از لکه، دیگچه ها همه خش برداشته. همین الان برو تو آشپزخونه و تمیزشون کن. هری کودک از رخت خواب بیرون آمد و پشت شلوارش خیس بود. خاله پتونیا ملافه ها را پس زد و گفت: ای بابا، ای بابا! چی کار کردی؟ دوباره تو شکتو خیس کردی که؟ ببخشید، انگار داشتم کابوس میدیدم. ای پسر بد، فقط حیوونا خودشونو خیس میکنن. حیوونا و پسرای بد. خواب پدر و مادرم رو میدیدم. فکر کنم دیدم که مردن. فکر کردی برام جالبه؟ مردی بود که داد میزد و میگفت آدکاوا نمیدونم چوچی آکابرا صدای فشفش ماری هم شنیدم. صدای جیغ مامانم هم میومد. خاله پتونیا درنگی کرد که دوباره بر خود مسلط شود و گفت: اگه راستی صحنه مرگشونو میدیدی تنها صدایی که میشنیدی صدای گوش خراش ترمز و تصادف وحشتناک بود. خودت هم اینو میدونی. فکر نمی کنم مادرت اصلا فرصتی برای جیغ کشیدن پیدا کرده باشه. امیدوارم خداوند بهت رحم کنه و جزئیات بیشتری نشونت نده. حالا دیگه ملافه ها رو در بیار. برو تو آشپزخونه با شستشو رو شروع کن. دوباره بهت نگم ها. خاله پتونیا بیرون رفت و در را محکم به هم زد. هری کودک ملافه به دست تنها ماند. تصاویر به صورت رویاگونه‌ای عوض شدند و رویا به کلی تغییر کرد و درختانی ظاهر شدند. ناگهان آلبوس لابلای درختها پدیدار شد و جلوی هری کودک ایستاد و او را نگاه می کرد. سپس با شدت به سمتی کشیده شد و از آنجا دور شد و به جای آن پچپچی به زبان مار زبانا در همه جا پیچید. هری در تاریکی از خواب پرید و نفسهای عمیقی کشید. خستگیش آشکار بود و هراسش تحمل ناپذیر. با چوب دستیش نوری پدید آورد. لوموس. جینی متعجب از روشنایی اتاق وارد شد. خوبی؟ خواب بودم. آره خواب بودی. تو که بیداری؟ چه خبر؟ جغدی چیزی؟ جینی با چهره‌ای خسته و هراسان به او نگاه کرد و گفت: هیچ خبری ندارم. داشتم خواب میدیدم.
زیر پله ها بودم و بعد صداشو شنیدم. صدای ولدمورت بود. روشن و واضح. ولدمورت؟ بعد یهو آلبوس رو دیدم. قرمز پوشیده بود. ردای مدرسه دورمشترانگ تنش بود. ردای مدرسه دورمشترانگ؟ جینی؟ فکر کنم میدونم کجاست. هری و جینی نگران و پریشان از دردهای جای زخم هری و خوابی که دیده بود به دیدار پروفسور مکگونگال رفتند. آنها در دفتر خانم مدیر ایستاده بودند و با او صحبت می کردند. پروفسور مکگونگال پرسید: معلوم نیست کجای جنگل ممنوعه؟ سالهای سال بود که همچین خوابی ندیده بودم. ولی آلبوس اونجا بود. مطمئنم اونجا بود. باید هرچه سریعتر اونجا رو بگردیم. میتونم پروفسور لانگباتم و همراهتون بفرستم. ممکنه اطلاعاتش درباره گیاهان مفید باشه و... ناگهان صدای قرشی از دودکش بخاری به گوش رسید. پروفسور مکگونگال با دلواپسی به آن نگریست و ناگهان هرمیون از آن پایین افتاد. واقعیت داره؟ کمکی از من برمیاد؟ خانم وزیر، واقعا غیر منتظره بود. کوتاهی از من بوده. من ازشون خواستم که نسخه ویژه‌ای از پیام امروز رو چاپ کنن. برای درخواست کمک از هر کسی که داوطلب باشه. که اینطور قابل درکه. فکر کنم عده دیگه‌ای هم تو راهن. دوباره صدای قرش دیگری از دودکش بخاری بلند شد. ناگهان رون از راه رسید. سراپا آلوده به دوده شده بود. به روی سینه‌اش دستمال سفره‌ای بسته بود که پر از لکه‌های آبگوشت بود. دیر که نرسیدم ها؟ نمیدونستم از کدوم پودر پرواز باید استفاده کنم. نمیدونم چرا از آشپزخونه سر در آوردم. ناگهان یادش آمد که باید دستمال را از یقه‌اش درآورد. هرمیون به او چشم قره‌ای رفت. چیه؟ و باز هم قرش دیگری از دودکش به گوش رسید. این بار دراکو محکم روی زمین افتاد. آبشاری از دود و سنگریزه از سرش میبارید. همه به او نگاه کردند. از زمین بلند شد و در حالی که سر و لباسش را میتکاند گفت: کف اتاقتون کثیف شد مینروا. به جرئت میتونم بگم کوتاهی از خودمه که بخاری هیزومی دارم. هیچ انتظار دیدنتو نداشتم دراکو. فکر میکردم باور نکردی که خواب میبینم. باور نکردم. همیشه هری پاتر وسط مرکز. منم که میخوام پسرم صحیح و سالم برگرده. پس بیاین بریم جنگل ممنوع و هر دوتاشون رو پیدا کنیم. در حاشیه جنگل ممنوع آلبوس و دلفی روبروی هم ایستاده بودند و داشتند وردهایی را با هم تمرین می‌کردند. اکسپلیارموس. چوب دستی دلفی در هوا به پرواز درآمد. حالا درست شد. اینو خوب یاد گرفتی. دلفی چوب دستیش را از او پس گرفت و گفت: آفرین به این جوون که اینقدر خوب خل اصلا میکنه. اکسپلیارموس. چوب دستی دلفی دوباره پرواز کنان به سمت آلبوس برگشت. بازم موفق شدی. من هیچ وقت افسونا رو خوب بلد نبودم. اسکورپیوس از دور نمایان شد و دید دوستش با دختری حرف میزند. هم خوشش آمد و هم بدش آمد. من هم افتضاح بودم. بعد یهو دوزاریم افتاد. تو هم همینطور میشی. البته منم ساحره ماهر و خارق‌العاده‌ای نیستم، ولی به نظرم میاد که تو جادوگر فوق‌العاده‌ای میشی آلبوس پاتر. پس باید پیشم بمونی و چیزای بیشتری بهم یاد بدی. معلومه که پیشت میمونم. ناسلامتی ما با هم دوستیم ها. بله معلومه که دوستیم. غیر از این نیست. آفرین جادو خوره. اسکورپیوس با اعتماد به نفس جلو آمد و گفت: جادوخوره چیه دیگه؟ افسونه رو یاد گرفتم. البته افسون پیش پا افتاده ایه، ولی من خب دیگه بالاخره یاد گرفتم. اسکورپیوس کوشید با آنها هماهنگ شود و گفت: منم راه رفتن تو مدرسه رو پیدا کردم. بچه مطمئنین که موفق میشیم؟ آره معلومه. نقشمون حرف نداره. راز زنده نگه داشتن سدریک اینه که نذاریم تو مسابقات قهرمانی 3 جادوگر برنده بشه. اگه برنده نشه کشته هم نمیشه. منم اینو میدونم، ولی
پس فقط باید کاری کنیم که تو مرحله اول مسابقه نتونه برنده بشه. تو مرحله اول باید تخم طلایی رو از اژدها بگیرن. سدریک چطوری حواس اژدها رو پرت میکنه؟ با تغییر شکل یه سنگ به اژدها. خب پس با یه خورده اکسپلیارموس دیگه نمیتونه این کارو بکنه. اسکورپیوس از نمایش 2 نفره دلفی و آلبوس خوشش نمی آمد. حالا 2 مشکل داریم. مشکل اول، مطمئنیم که اژدها اونو نمیکشه؟ اینم که همیشه 2 مشکل داره. معلومه که نمیکشه. مثل اینکه اینجا هاگوارتس ها. مگه میذارن یه مؤثر شرکت کننده ها کم بشه؟ مشکل دوم که خیلی هم مهمتره. ما داریم به گذشته برمیگردیم، ولی مطمئن نیستیم بتونیم به زمان حال برگردیم. بهتر نیست اولش مثلا 1 ساعت برگردیم عقب، بعد دوباره بیایم؟ راست میگه. شما 2 باید اینا رو بپوشین. دلفی 2 کیسه بزرگ به دست پسرها داد. پسرها رداهایی از داخل کیسه ها درآوردند. ولی اینا که ردای دورمشترانگه. فکر عمو بود. اگه شما ردای هاگوارتس رو بپوشین، اون وقت همه فکر میکنن چرا شما رو نمیشناسن. ولی 2 مدرسه دیگه هم تو مسابقه 3 جادوگر شرکت دارن و اگه شما ردای دورمشترانگ تنتون باشه، خب میتونین قاطی بقیه بشین دیگه. فکر خوبیه. صبر کن. پس ردای تو کو؟ ممنون از لطفت، ولی فکر نکنم بتونم خودم و دانش آموز جا بزنم. من دور از معرکه میمونم و وانمود میکنم که مربی اژدهاام. در هر حال شما که خوب افسونا رو بلدی. اسکورپیوس به او و سپس به آلبوس نگاهی کرد و گفت: ما برای اجرای افسونها به کمکت نیاز نداریم و چون نمیتونی ردای مدرسه بپوشی، حضور درد سرساز میشه. ببخشید دلفی، ولی تو نمیتونی بیای. ولی من باید بیام. اون پسرعموی منه. آلبوس، به نظرم راست میگه. خرابکاری نمی کنی. ولی بدون من نمیتونین زمان برگردون رو به کار بندازین. تو که بهمون طرز کارشو یاد دادی. دلفی به راستی ناراحت شد و گفت: نه، من نمیذارم این کارو بکنی. خودت به عموت گفتی به ما اعتماد کنه. حالا نوبت خودته. مدرسه الان تعطیله. باید همینجا ازت جدا بشین. پس راه بیفتین. ولی فقط اینو بدونین امروز فرصتی رو به دست آوردین که هر کسی نمیتونه به دست بیاره. امروز شما تاریخمون رو عوض میکنین. دور و زمونه رو عوض میکنین. ولی از همه مهمتر امروز شما این فرصت رو دارین که پسری رو به پدر پیرش برگردونین. دلفی لبخند زد. به آلبوس خیره شد و به آرامی خم شد و 2 طرف صورتش را بوسید. بدون آنکه چیزی بگوید برگشت و به داخل جنگل رفت و دور شد. آلبوس از او چشم بر نمی داشت. منو بوس نکرد، دیدی؟ حالت خوبه؟ چرا سرخ شدی؟ بیا کارمون رو انجام بدیم. افراد در جنگل ممنوع به دنبال آلبوس و اسکورپیوس می گشتند. هری نیز در این جنگل انبوه به دنبال پسرش می گشت. هرچه جلوتر می رفت، جنگل رفته رفته گسترده تر و انبوه تر می شد. او همچنان پیش می رفت تا اینکه از بقیه افراد فاصله گرفت و تنها شد. صداهایی شنید و برگشت و صدا زد: آلبوس! اسکورپیوس! آلبوس! سپس صدای سمی به گوشش رسید. تعجب کرد. نگاهی به اطرافش انداخت که ببیند صدا از کدام طرف می آید. ناگهان سانتور با ابهتی جلو آمد و گفت: هری پاتر. خوبه. هنوز منو یادته؟ خیلی بزرگتر شدی، ولی عاقل‌تر نه. برای اینکه بی اجازه به سرزمین ما اومدی. من همیشه به سانتورا احترام گذاشتم. با هم دشمن نیستیم. شما در نبرد هاگوارتس شجاعانه جنگیدین. منم در کنار تو جنگیدم. من سهم خودم رو ادا کردم، اما برای گلم و برای افتخار و شرف سانتورها، نه برای شما. بعد از نبرد هم تمام جنگل قلمرو سانتورها به حساب میاد و هر کسی
بدون اجازه در سرزمین ما باشه دشمن ماست. پسرم گم شده بن. برای پیدا کردنش نیاز به کمک داره. پسرت اینجاست؟ تو جنگل ماست؟ بله. پس اونم مثل خودت احمقه. میتونی کمکم کنی بن؟ بن با حالت تکبرآمیزی به هری نگاه کرد و گفت من فقط میتونم چیزی رو که میدونم بهت بگم. ولی به خاطر خودتو نیست که بهت میگم. برای خیر و مصلحت گلمه. سانتورها از یه جنگ دیگه استقبال نمی کنن. ما هم همینطور. حالا تو چی میدونی؟ من پسرتو دیدم هری پاتر. توی تغییر مکان ستاره ها دیدمش. نمیتونم بهت بگم کجاست. نمیتونم بهت بگم چطوری پیداش میکنی. ولی چیزی دیدی؟ چیزی استنباط کردی؟ ابر سیاهی پسرتو احاطه کرده. ابری سیاه و خطرناک. آلبوسو؟ ابر سیاهی که ممکنه هممونو به خطر بندازه. دوباره پسرتو پیدا میکنی هری پاتر. اما بعدش ممکنه برای ابد اونو از دست بدی. بن صدایی شبیه به صدای شیهه اسب درآورد و سپس به سرعت دور شد و هری را تنها و حیران و سرگردان به حال خود گذاشت. هری دوباره جستجو را از سر گرفت، اما این بار با تب و تاب و التهابی بیشتر. آلبوس! آلبوس! آلبوس و اسکورپیوس در حاشیه جنگل ممنوع در گوشه رو به محوطه خالی از درخت نشسته بودند. نوری از دور به آنها میتابید. مجموعه با شکوهی از برج‌ها و ساختمان‌های گنبدی شکل از لابلای درختان نمایان بود. اسکورپیوس گفت: اونهاش هاگوارتسه. هنوز وقتی میبینمش یه ذره مورمورم میشه. تو چی؟ هیچ وقت از این زاویه ندیده بودمش. از همون لحظه که برای اولین بار اسمش به گوشم خورد بعد جوری دلم میخواست برم اونجا. البته بابا زیاد از اونجا خوشش نمیومد. ولی اون چیزایی که دربارش میگفت از 10 سالگی هر روز صبح اولین کارم این بود که پیام امروز رو نگاه کنم. مطمئن بودم نمیشه برم اونجا. بعدم بالاخره رفتی و دیدی چه مصیبتی از آب در اومد. برای من که نه. تنها آرزوم این بود که برم هاگوارتس و دوستی پیدا کنم که با همدیگه همه جا رو به هم بریزیم. درست مثل هری پاتر. اون وقت با پسرش دوست شدم. دیگه مگه بیشتر از اینم میشه شانس آورد. ولی من که مثل بابام نیستم. تو بهتر از اونی. تو بهترین دوست منی آلبوس. و اینم خرابکاری به توان بی نهایته که خیلی هم عالیه و حرف نداره. ولی فقط ناچارم بگم یه ریزه یه ذره خیلی کوچولو دارم میترسم. تو هم بهترین دوست منی. ولی نگران نباش. من حس خوبی به این کار دارم. از دور صدای رون می آمد که آلبوس را صدا می زد. آلبوس با وحشت به سمت صدا برگشت و گفت: همین الان باید بریم. آلبوس زمان برگردان را از اسکورپیوس گرفت و بالای آن را فشار داد. زمان برگردان شروع به لرزیدن کرد. سپس گردباد پرتکانی برپا شد. ناگهان نور شدیدی پرتو افکند و صدای مهیبی به گوش رسید. زمان متوقف شد. ناگاه واژگون شد و وارونه شروع به چرخیدن کرد. در آغاز به کندی می چرخید، اما اندکی بعد سریع و سریع‌تر شد. همه جا به آشوبی پر سر و صدا تبدیل شد و جمعیتی آلبوس و اسکورپیوس را در بر گرفتند. و ناگهان بزرگترین مجری کره زمین، البته به گفته خودش، به کمک سونوروس صدایش را تقویت کرد و گفت: خانم ها و آقایان، دختر خانم ها و آقا پسر، این شما و این بزرگترین و تنها مسابقه افسانه‌ای و قهرمانی 3 جادوگر. دانش آموزان هاگوارتس یه تشویق بلند بکنه.
دانش آموزان درمشترنگ یه تشویق بلند بکنن. و حالا دانش آموزان بوباتون یه تشویق بلند بکنن. فرانسوی همون شور و شوق کمتری نشون میدن. چه خوب بوده. اون لودو بگمنه. و حالا خانوم ها و آقایان، دختر خانوم ها و آقا پسرها، این شما و این هم کسانی که به خاطرشون اینجا دور هم جمع شدن، این شما و این قهرمان های مسابقه، نماینده درمشترنگ، چه ابروهایی، چه جوان برازنده‌ای، روی دست جارو چه هنرنمایی هایی که نمی‌کنه. بله، این ویکتور کرامه. اسکورپیوس و آلبوس که به راستی نقش دانش آموزان درمشترنگ را به خوبی ایفا می‌کردند، فریاد زدند: زنده باد ویکتور کرام! زنده باد ویکتور کرام! زنده باد ویکتور کرام! از آموزشگاه بوباتون زوت الور فلور دلکو. اما از مدرسه هاگواردز دو دانش آموز داریم. کسی که زانوهامون با دیدنش سست میشه، سدریک دیگوری جذاب. و دانش آموز دیگرمون که خوب میشناسینش، این پسریه که زنده موند، ولی تا جایی که من میدونم پسریه که پشت سر هممونو غافلگیر میکنه و به حیرت میندازه. اون بابامه. بله خودشه، هری پاتر بیباک. صدای تشویق بلند شد، به ویژه از سوی دختر نگرانی در حاشیه جمعیت. او هرمیون جوان بود. صدای تشویق‌ها برای هری به طور قابل ملاحظه‌ای کمتر از تشویق‌های جمعیت هنگام ورود سدریک بود. و حالا خواهش می‌کنم همه ساکت باشید. مرحله اول، آوردن تخم طلایی. خانم‌ها و آقایان، دختر خانم‌ها و آقا پسرها، از لونه 4 اژدها و مربی این 4 اژدها کسی نیست جز چارلی ویزلی. اگه میخواین اینقدر نزدیک وایسین بهتره لطف کنین و اینقدر به سمت من نفس نکشین. روز، تو اینجا چی کار میکنی؟ روز دیگه کیه؟ چرا لهجه نداری؟ ببخشید هرمیون، تو رو با یکی دیگه اشتباه گرفته. اسم منو از کجا میدونی؟ خب حالا بی معطلی میریم سراغ اولین قهرمانمون که قراره با یک روز پهن سوئدی رو درنده بشه. این شما و این سدریک دیگوری. صدای غرش اژدهایی حواس هرمیون را پرت کرد. آلبوس چوب دستیش را آماده نگه داشت. و حالا سدریک دیگوری وارد صحنه میشه. آماده به نظر میرسه، ترسیده ولی آماده است. جا خالی میده و میاد این طرف، جا خالی میده و میره اون طرف. وقتی برای پناه گرفتن ناگهان به سمت پایین پرواز میکنه، دخترها براش خش و ضعف میکنن. یک صدا فریاد میزنن: آیا آقای اژدها، سدریکمونو نزنی ها. اسکورپیوس نگران و آشفته به نظر میرسید. مشکلی پیش اومده. زمان برگردون داره میلرزه. صدای تیک تیکی شروع شد. صدای تیک تیک خطرناکی که بلندتر میشد. صدا از زمان برگردان در میآمد. سدریک دور میزنه و به سمت چپ میره. حالا به سمت راست پایین میره. و حالا چوب دستیش رو آماده میکنه. ببینیم این مرد جوان و شجاع چه ترفندی در آستین داره. اکسپلیارموس. نه این دیگه چی بود؟ این جادوی سیاهه یا به کلی چیز دیگه ایه که چوب دستیش داره پرواز کنن ازش دور میشه. سدریک دیگوری خلع اصلاح داده. آلبوس، مشکلی پیش اومده. کار دیگوری این بدجوری پیچیده تو هم. این به معنای پایان این مرحله برای سدریک، پایان مسابقه. آلبوس، بهت آسیب زد؟ چی شد؟ انگار زمان برگردونه محدودیت زمانی داره. به نظرت موفق شدیم؟ تونستیم چیزی رو عوض کنیم؟ فکر کنم الان معلوم میشه. ناگهان هری، رون که اکنون فرق مویش را از کنار باز کرده و لباسهای آراسته تری به تن داشت، به همراه جینی و دراکو دوان دوان به سمتشان آمدند. اسکورپیوس آنها را دید و سریع زمان برگردان را در جیب گذاشت. آلبوس با نگاهی خیره آنها را میدید و درد زیاد داشت. دیدین گفتم؟ بهتون گفتم که دیدمشون. هری ناباورانه به پسرش نگاه میکرد.
سلام بابا. مشکلی پیش اومده؟ بله، تو باید اینو بگی. آلبوس از هوش رفت و به زمین افتاد. هری و هرمیون به کمکش شتافتند. آلبوس روی تخت درمانگاه خوابیده بود و هری با ناراحتی کنارش نشسته بود. بالای سر آنها تابلوی مردی دلسوز و مهربان بود. مردی که با دقت هر دوشان را زیر نظر داشت. هری چشمهایش را مالید و از جایش برخاست و شروع به قدم زدن در اتاق کرد. کش و قوسی به پشتش داد و ناگاه چشمش به چشم تابلوی روی دیوار افتاد. تابلو از اینکه کسی او را دیده است از جا پرید و هری نیز متعجب ماند. پروفسور دامبلدور. شب بخیر هری. خیلی دلم براتون تنگ شده بود. این اواخر هر بار رفتم دفتر خانم مدیر قاب تابلوتون خالی بود. خب آخه خوشم میاد گاهی سری به تابلوهای دیگم بزنم. تابلوی دامبلدور به آلبوس نگاهی کرد و گفت حالش خوب میشه. 24 ساعت بیهوش بوده. بیشتر برای اینکه خانم پامفری بتونه دستش رو جا بندازه. میگفت عجیب ترین موردی بوده که دیده. انگار 20 سال پیش شکسته بوده و شکستگی ها درست در جهت مخالف چرخیده بودن. خانم پامفری گفت حالش خوب میشه. فکر کنم سخت باشه که آدم درد کشیدن بچهش رو ببینه. هری به دامبلدور و سپس به آلبوس نگاه کرد و گفت هیچ وقت به هم نگفتین از این که اسم شما رو پسرم گذاشتم چه حسی دارین؟ راستش هری، بار سنگینی رو دوش پسر بیچاره گذاشتی. به کمک و راهنماییاتون احتیاج دارم. بن میگه آلبوس در خطره. چطور میتونم از پسرم محافظت کنم دامبلدور؟ از بین این همه آدم از من میپرسی چطور میشه از پسری محافظت کرد که در خطر بزرگیه؟ ما نمیتونیم جوانها رو از خطر محافظت کنیم. رنج و درد به سراغشون خواهد اومد و باید هم بیاد. پس من فقط باید بایستم نگاه کنم؟ نه، تو باید یادش بدی چطوری با زندگی مواجه بشه. چطوری؟ به حرفم گوش نمیده. شاید منتظره که درست و حسابی ببینیش. هری اخمی کرد و کوشید این حرف را هضم کند. این کتابلوها خیلی چیزها رو میشنون. هم موهبت هم مکافات. تو مدرسه، تو وزارت خونه من حرفهای همه رو میشنوم. پشت سر من و پسرم چی میگن؟ میگن پسرت از دست تو عصبانیه. برداشت من این بود که شاید عشقت به پسرت کورت کرده. کورم کرده؟ باید پسرتو همون طوری که هست ببینی هری. باید بگردی ببینی اون چیه که بهش زخم زده. مگه من همونطوری که هست نمیبینمش؟ چی به پسرم زخم زده؟ یا نکنه کسی به پسرم زخم زده؟ بابا منظور از این ابر سیاه یک کسیه، درسته؟ منظور شی نیست، نه؟ آخه نظر من دیگه چه اهمیتی داره؟ من رنگم و خاطره. هیچ وقت هم پسری نداشتم. ولی من به راهنماییتون نیاز دارم. بابا هری به آلبوس و سپس دوباره به دامبلدور نگاه کرد، اما او رفته بود. کجا رفتیم باز؟ ما توی درمانگاهیم؟ بله. و تو حالت خوب میشه. برای تقویت و تجدید قوا خانم پامفری درست نمیدونست چی برات تجویز کنه و گفت شاید بهتر باشه یه عالمه شکلات بخوری. اشکال نداره منم کمی از شکلاتت بخوره؟ آخه میخوام یه چیزی بهت بگم و فکر نکنم از حرفم خوشت بیاد. باشه، اشکالی نداره. هری کمی شکلات برداشت و تکی بزرگی از آن را خورد. آلبوس با سردرگمی به پدرش نگاه میکرد. بهتر شدی؟ خیلی. هری شکلات را جلوی پسرش گرفت و آلبوس تکه‌ای برداشت. پدر و پسر با هم سرگرم خوردن شدند. دست چطوره؟ آلبوس دستش را باز و بسته کرد و گفت
عالیه. کجا رفتین آلبوس؟ میدونی ما چه حال و روزی داشتیم؟ مامانت از نگرانی داشت مریض میشد. آلبوس به او نگاه کرد. پیش خود فکر کرد که پدرش عجب دروغگویی است. به این نتیجه رسیده بودیم که نمیخوایم بیایم مدرسه. فکر کردیم از اول شروع کنیم. تو دنیای مشهنگاه. ولی فهمیدیم اشتباه کردیم. وقتی پیدامون کردین داشتیم برمیگشتیم هاگوارتس. با ردای دورمشترنگ؟ راستش رده ها، کل ماجرا، من و اسکورپیوس فکرشو نمی کردیم. بگو ببینم، حالا چرا فرار کردین؟ به خاطر من؟ برای چیزی که گفتم؟ نمیدونم. وقتی کسی با هاگوارتس سازگار نباشه براش جای جالب و خوشایندی نیست. اسکورپیوس تو رو تشویق کرد که برید؟ اسکورپیوس؟ نه. هری با دقت به پسرش نگاه کرد. بلکه بتواند حالی را در اطرافش ببیند و سخت در فکر فرو رفت. ازت میخوام از اسکورپیوس مالفوی دوری کنیم. چی؟ از اسکورپیوس؟ من نمیدونم چطوری از اول با هم آشنا شدین، ولی دیگه با هم دوست شدین و حالا ازت میخوام. از بهترین دوستم؟ از تنها دوستم؟ اون خطرناکه. اسکورپیوس؟ خطرناکه؟ مگه تو حالا دیدیش؟ بابا، اگه راستی فکر میکنی اون پسر ولدمورته. من نمیدونم چی هست و چی نیست. فقط همینقدر میدونم که باید ازش دور بمونی. بن بهم گفت. بن کیه؟ یه سانتوره که در کار پیشگویی مهارت فوق‌العاده‌ای داره. اون گفت ابر سیاهی در اطرافته و ابر سیاه؟ و من به دلیل محکمی فکر میکنم جادوی سیاه داره تجدید حیات میکنه و لازمه که تو رو از خطرش محافظت کنم. باید تو رو از اون در امان نگه دارم. از اسکورپیوس. اگه من نخوام چی؟ اگه نخوام ازش دور بمونم چی؟ هری به سرعت فکرش را به کار انداخت و دنبال چاره‌ای گشت. یه نقشه‌ای هست. در گذشته برای کارهای شرورانه ازش استفاده میکردن. حالا ما میخوایم ازش برای نظارت دائمی بر شما استفاده کنیم. پروفسور مکگونگال هر جا برین شما رو زیر نظر داره. هر وقت که ببینه با هم هستین میاد سراغتون. هر وقت بخواین از هاگوارتس برین بیرون میاد سر وقتتون. ازت انتظار دارم سر کلاسات حاضر بشی. و الان هیچ کدوم از کلاسای تو و اسکورپیوس مشترک نیست. در فاصله بین کلاسات هم باید توی سالن عمومی گریفیندور بمونی. نمیتونی مجبورم کنی که برم تو سالن عمومی گریفیندور. من اسلیترینیم. برای من بازی در نیار آلبوس. خودت میدونی مال کدوم گروهی. اگه یه بار دیگه پروفسور مکگونگال تو و اسکورپیوس رو با هم ببینه، طوری ترسمت میکنم که هر کاری میکنی ببینم و هر حرفی میزنی بشنوم. در این بین توی اداره‌ام تحقیقات درباره اصل و نسب اسکورپیوس رو شروع میکنم. ولی بابا تو نمیتونی. این اصلاً مدت هاست دارم به این فکر میکنم که چون تو از من خوشت نمیومده برات پدر خوبی نبودم. ولی تازه فهمیدم که من نیازی ندارم منو دوست داشته باشی. فقط کافی ازم اطاعت کنی چون من باباتم و صلاح تو بهتر از خودت میدونم. متاسفم آلبوس، ولی باید همین کارو بکنیم. آلبوس دنبال هری از درمانگاه بیرون رفت و گفت اگه فرار کنم چی؟ فرار میکنم. آلبوس برگرد تو رخت خوابت. دوباره فرار میکنم. نه هیچ هم فرار نمی کنی. فرار میکنم و این بار نمیذارم رون پیدامون کنه. ببینم اسم خودمو شنیدم؟ رون از بالای پله ها پدیدار شد. فرق کجش را به زحمت باز کرده و ردایش اندکی بیش از اندازه کوتاه بود. لباسهای بسیار شیک و برازنده‌ای به تن داشت. دایی رون. اوه، ممنون از دامبلدور. الان تنها چیزی که لازم داریم شوخیای شماست. رون با سردرگمی اخمی کرد و گفت شوخی؟ من که شوخی بلد نیستم. چرا بلد نیستین؟ شما فروشگاه وسایل شوخی داری. رون که دیگر به کلی گیج شده بود گفت فروشگاه وسایل شوخی؟ خب بگذاریم. خیلی خوشحالم که پیداتون کردم. میخواستم برای شیرینی بیارم برای اینکه خب
یه جورایی برای آرزوی بهبودی هرچه سریعتر، اما در واقع پادما اون همیشه خیلی عمیق‌تر از من به مسائل فکر میکنه. خلاصه پادما گفت بهتره برات چیزی بگیرم که به درد مدرسه‌ت بخوره. برای همین برات این مجموعه قلم‌پرها رو گرفتیم. به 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 به. ببین چه قلمایی برات گرفتم. قلم‌پرهای درجه 1. پادما کیه؟ هری اخمی به آلبوس کرد و گفت زنداییته. اسم زنداییم پادماست؟ هری، طلسم بطلانی چیزی به سرش نخورده؟ آلبوس، همسر من دیگه، پادما. یادته دیگه، همون که موقع حرف زدن زیادی سرشو نزدیک صورت آدم میاره و نفسش یه ذره بوی نعنا میده. پادما، مامان پانجو، همون کسی که به خاطرش اومدم اینجا. پانجو دوباره تو درد سر افتاده. من فقط میخواستم یه هربدکش براش بفرستم، ولی پادما اصرار کرد که خودم بیام. نمیدونم چرا، فقط بهم میخنده. ولی شما با هرمیون عروسی کردین. رون به هیچ وجه منظور آلبوس را نمیفهمید. هرمیون؟ نه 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 نه، پناه و ریش مرلین. آلبوس اینم یادش رفته که تو گروه گریفیندور افتاده. به همین راحتی. بله درسته پسر جون. با عرض نظرت شما گریفیندوری هستی. آخه چطوری تو گریفیندور افتادن؟ خودت کلاه گروه بندی رو راضی کردی، یادت نیست؟ پانجو شرط بسته بود که اگه خودتو بکشی هم نمیتونی تو گروه گریفیندور بیافتی. تو هم از لج اون گریفیندور رو انتخاب کردی. البته بهت حق میدم. همه یه وقتایی دلشون میخواد اون لبخند مسخرش رو به لبش خوش کنن. به پادما نگی من اینو گفتم. پانجو کیه؟ رون و هری به آلبوس خیره ماندند. ای بابا، تو انگار دیگه خودت نیستی یا؟ خب دیگه من برم. الانه که برای خودمم عربدکش بفرستن. پای رون به چیزی گیر کرد و سکندری خورد. او کوچکترین شباهتی به مردی که قبلا بود نداشت. ولی این با عقل جور در نمیاد. آلبوس، نمیدونم این اداها چیه که در میاری، ولی اینو بدون که هیچ فایده‌ای نداره. نظر من عوض نمیشه. بابا، 2 انتخاب داری. یا منو میبری به آلبوس، این تویی که باید انتخاب کنی، وگرنه بیشتر و بیشتر تو درد سر میافتی. فهمیدی؟ در این میان اسکورپیوس بر نیمه دیگر پلکان پدیدار شد. او از دیدن آلبوس از خوشحالی سر از پا نمی شناخت. آلبوس، حالت خوب شده؟ خیلی عالیه. هری به حالت تحقیرآمیزی از کنار اسکورپیوس رد شد و گفت حالش کاملا خوب شده و ما دیگه باید بریم. آلبوس سرش را بلند کرد و با دیدن اسکورپیوس دلش شکست. بی‌اعتنا به نگاه درمانده اسکورپیوس به دنبال پدرش رفت. از دستم عصبانی هستی؟ چی شده؟ آلبوس ایستاد و به سمت اسکورپیوس برگشت. فایده‌ای داشت؟ تأثیری هم گذاشت؟ نه، ولی آلبوس، نمیدونم این چرندیاتی که میگی چیه، ولی همین الان تمومش کن. این آخرین هشداره. آلبوس بین پدرش و دوستش در کشمکش بود. نمیدانست چه باید بکند و نمیدانست چه باید بگوید. نمیتونم. خب چیو نمیتونی؟ یعنی بهتره دیگه به همکاری نداشته باشیم، باشه؟ اسکورپیوس با دلی شکسته به آلبوس خیره ماند. او را میدید که ازش دور میشد. در دفتر خانم مدیر در هاگواردز، پروفسور مکگونگال غمگین و گرفته پشت میز خود نشسته بود. هری و جینی نیز در آنجا حضور داشتند. هری برای تصمیم جدیدی که گرفته بود بسیار مصمم بود، اما جینی نمیدانست باید چه واکنشی از خود نشان دهد. پروفسور مکگونگال گفت: فکر نمی کنم نقشه غارتگر برای این کارها طراحی شده باشه. هر وقت اون دوتا رو با هم دیدین، هرچه سریعتر خودتون رو بهشون برسونین و از هم جداشون کنین. هری، مطمئنی که این تصمیم درستیه؟ البته نه اینکه من کوچکترین شکی در زمینه عقل و خرد سانتورها داشته باشم. اما بنجوشی و عصبانیه. هیچ ازش بعید نیست که صورتهای فلکی رو برای نفع خودش وارونه جلوه بده. من به بن اعتماد دارم. آلبوس باید از اسکورپیوس دور بمونه. هم به خاطر خودش، هم به خاطر دیگران. فکر کنم منظور هری اینه که پروفسور خودشون میدونن منظورم چیه.
جینی از این حرف هری بسیار جا خورد. بزرگترین جادوگرها و ساحره‌های کشور آلبوس رو معاینه کردن و هیچ کدوم اثری از طلسم یا نفرین در اون ندیدن. دامبلدور گفت چی؟ تابلوشو میگم. با هم حرف زدیم. حرفی زد که با عقل جور در میومد. دامبلدور مرده هری. قبلا هم بهت گفتم تابلوها حتی نیمی از شخصیت واقعیشون هم ندارن. گفت عشق چشمامو کور کرده. تابلوی هر مدیری خاطر است. قرار سازوکاری در حمایت از تصمیم‌گیری های من باشه. ولی وقتی این مسئولیت رو به عهده گرفتم به هم توصیه کردن که تابلوها رو با اشخاص اشتباه نگیرم. منم به تو دقیقاً همین توصیه رو میکنم. ولی آخه درست میگفت. الان منظورشو میفهمم. هری تو بار سنگینی رو به دوش داشتی. گم شدن آلبوس و جستجو برای پیدا کردنش، وحشت از اینکه درد جای زخم چه معنایی میتونه داشته باشه. ولی به من اعتماد داشته باش و قبول کن که داری اشتباه میکنی. آلبوس قبلا هم از من خوشش نمیومد. شاید بعد از اینم منو دوست نداشته باشه. ولی در عوض سعی و سالم میمونه. مینروا در کمال احترام بهتون میگم. ولی شما چون خودتون بچه ندارین هری متوجه نمیشین. امیدوار بودم یه عمر سابقه در امر آموزش به معنای این نقشه بهتون نشون میده که پسرم در هر لحظه کجاست. ازتون انتظار دارم که ازش استفاده کنین. و اگه بشنوم این کارو نکردین، اون وقت با تمام قدرتم با این مدرسه برخورد میکنم. با تمام قدرتی که وزارت خونه داره. متوجه شدین؟ کاملاً. پروفسور مکگونگال از این جوش و خروش مات و متحیر مانده بود. جینی به هری نگاه کرد و نمیدانست چه بر سر او آمده است، اما هری به او نگاه نمی‌کرد. آلبوس با اندکی تردید وارد کلاس دفاع در برابر جادوی سیاه شد. به به، دانش آموز گریزپای فراری از قطارم بالاخره اومد سر کلاس. هرمیون؟ آلبوس سردرگم شده بود. هرمیون جلوی دانش آموزان کلاس ایستاده بود. باید منو پروفسور گرنجر خطاب کنی پاتر. اینجا چی کار میکنی؟ درس میدم از بد روزگار. تو اینجا چی کار میکنی؟ امیدوارم برای درس خوندن اومده باشی. ولی شما وزیر سحر و جادویی. خب دیدی خیره پاتر. امروز میخوایم افسونهای سپر مدافع رو بررسی کنیم. شما استاد درس دفاع در برابر جادوی سیاه مایی؟ کم کم دیگه کاسه صبرم داره لبریز میشه. 10 امتیاز برای حماقت گریفیندوریا ازشون کم میشه. نه داره عمدن این کارو میکنه. اون از گریفیندور متنفره و همه اینو میدونه. بشین سر جات پالی چپمن. نذار اوضاع بدتر از این بشه. بهتره تو هم بشینی سر جات آلبوس. مسخره بازی کافیه. ولی شما که اینقدر بدجنس نبودی. حالا 20 امتیاز دیگه از گریفیندور کم میکنم تا دیگه آلبوس پاتر در زمینه بدجنس بودنم شک و تردیدی به دلش راه نده. یان فردریک با عصبانیت گفت: آلبوس اگه همین الان نشینی سر جات. میشه فقط یه چیزی بگم؟ نه نمیشه. ساکت باش پاتر، وگرنه همین سر سوزن محبوبیت تو هم از دست میدی. خب حالا کی میتونه بگه سپر مدافع چیه؟ هیچ کس؟ نه؟ انگار کسی نیست؟ واقعا که چه دانش آموزان بی بخاری هستین. نه این خیلی احمقانه است. پس روز کجاست؟ اون بهتون میگه که چقدر بد شدی. روز دیگه کیه؟ دوست نامرئیته؟ روز برنجر ویزلی، دخترتون. البته چون شما و رون با هم ازدواج نکردین، روز خجالتم نمیکشی. 50 امتیاز از گریفیندور کم میشه. بهتون اطمینان میدم که اگه یه بار دیگه کسی حرفمو قطع کنه، این دفعه 100 امتیاز ازتون کم میکنم. هرمیون همه دانش آموزان را از نظر گذراند. جیک که کسی در نیامد. خوبه. سپر مدافع افسونی جادوییه که جلوه‌ای از خوشایندترین احساسات شماست و به شکل حیوانی در میاد که بیشترین وجوه مشترک و باهاش دارید. موهبتی نورانیه. اگه بتونین با جادو اونو به وجود بیارین، میتونین در برابر همه دنیا از خودتون محافظت کنین. و اینطور که معلومه، بعضیامون دیر یا زود بهش نیاز شدیدی پیدا میکنیم.
رفت و ناگهان نگاهش به اسکورپیوس افتاد که از پلکانی دیگر پایین میرفت. اسکورپیوس نیز متوجه حضور آلبوس شد. نگاهشان با هم تلاقی کرد. امیدواری و همچنین آزردگی را میتوان در نگاهشان دید. یکی لبریز از عذاب وجدان و دیگری آکنده از درد و رنج. اما آلبوس رویش را برگرداند و بالا رفت. فرصت به دست آمده را نادیده گرفت. خانم هوچ از پایین پله‌های اسکورپیوس را صدا زد که بجنبد. اسکورپیوس غرق در تنهایی حقارت‌آمیزش از سراشیبی پلکان پایین رفت. جینی و هری در آشپزخانهشان با هوشیاری به هم نگاه می‌کردند. بگو مگویی در پیش بود و هر دو این را می‌دانستند. تصمیم درستی بود. انگار خیلی مطمئنی. تو به هم گفتی باهاش رو راست باشم، اما در واقع لازم بود اول با خودم صادق باشم. باید به حرف دلم اعتماد می‌کردم. هری، تو یکی از خوشقلب ترین جادوگرایی هستی که تا به حال به این دنیا اومدن. من باور نمی کنم دلت بهت گفته باشه این کارو بکنی. شانس آوردی که در زدن. لحظه‌ای بعد دراکو وارد آشپزخانه شد. او لبریز از خشم و غضبی بود که به خوبی پنهان نگهش داشته بود. چه کمکی از دستم برمیاد؟ پسرم دایم گریه میکنه و منم چون پدرشم اومدم اینجا که ازت بپرسم چرا دوتا دوست صمیمی و از هم جدا کردی؟ من از هم جداشون نکردم. ساعت کلاسه رو تغییر دادی. دوتا از اساتید و خود آلبوس رو تهدید کردی. باید از پسرم محافظت کنم. بن بهم گفت ابر سیاهی رو در اطراف پسرم دیده. در نزدیکی پسرم. تو مطمئنی؟ واقعا مطمئنی که اون پسر خودت دراکو؟ حرف تو پس بگیر. همین الان. اما هری حرفی نزد. دراکو دیگر نمیتوانست خشمش را پنهان نگه دارد. از این رو چوب دستیش را بیرون کشید. تو که نمیخوای این کارو بکنی. نمیخوام بهت صدمه بزنم دراکو. اکسپلیارموس! چوب دستی ها یکدیگر را پس زدند و پیوندشان از هم جدا شد. هری از جلوی انفجار چوب دستی دراکو جا خالی داد. تارانتالگرا! دراکو خود را از سر راه او به کناری انداخت. میبینم که خوب تمرین کردی دراکو. عوضش تو پس رفتی پاتر. هری به زحمت موفق شد از سر راهش کنار برود. ریکتو سمپرا! دراکو به کمک صندلی شلیکش را دفع کرد. هری چرخ زنان به هوا رفت. بجا پیرمرد! تو هم همسن منی دراکو. من بهتر موندم. براکیا بیندو! دراکو محکم بسته شد. این بهترین کاریه که از دستت برمیاد؟ دراکو بستگی خودش را باز کرد. لوی کارپوس! هری ناچار شد خود را پرتاب کند تا از سر راه شلیکش کنار برود. موبیلی کارپوس! دراکو هری را مثل توپ روی میز زد و هوا برد. سپس وقتی هری غلط زد و کنار رفت، دراکو به روی میز پرید و تا خواست چوب دستیش را آماده کند، هری افسونش را شلیک کرد. آبسیکیورا! دراکو پس از بسته شدن چشمش بیدرنگ آن را باز کرد. دو حریف دوباره در برابر هم ایستادند. هری یکی از صندلی‌ها را پرت کرد و دراکو از زیر آن جا خالی داد و با چوب دستیش سرعت حرکت صندلی را آهسته کرد. هنوز 3 دقیقه نشده که از آشپزخونه رفتم بیرون. جینی با هراس وارد آشپزخانه به هم ریخته شد. با حیرت به صندلی‌های شناور در هوا نگریست. او با اشاره چوب دستیش صندلی‌ها را سر جایشان روی زمین گذاشت و با لحنی خشک‌تر و جدی‌تر از همیشه گفت: هیچ معلومه اینجا چه خبره؟ اسکورپیوس با ناراحتی از پلکان هاگواردز بالا می‌رفت و دلفی نیز دزدکی از سمت دیگر پلکان به دنبال او آمد و گفت: البته به لحاظ فنی من نباید اینجا باشم. دلفی؟ در واقع به لحاظ فنی من دارم کل عملیاتمون رو به خطر میندازم که البته در خطر نیست. همونطور که میدونی من ذاتاً آدم ماجراجویی نیستم، ولی امنیت اینجام خیلی شلووله، نه؟ چقدرم تابلوی چهره داره. راهروهاشم زیاده. اشباهشم زیاده. این یارو سرباریدهه که شبح عجیب غریبی بود بهم گفت کجا میتونم پیدات کنم. باورت میشه؟ مگه تو هاگوارتس نبودی؟ آخه بچه که بودم چند سالی مریض بودم. یعنی اینقدر مریض بودی؟ ببخشید
من نمیدونستم. من که این چیزا رو همه جا جار نمیزنم. نمیخوام همه به هم به دیده ترحم نگاه کنن دیگه. اسکورپیوس معنی حرفش را خوب میفهمید. به اون نگاه کرد و خواست چیزی بگوید، اما دلفی با آمدن دانش آموزی خود را پنهان کرد. اسکورپیوس کوشید عادی رفتار کند تا دانش آموز دور بشود. دلفی، بودنت اینجا ممکنه خیلی برات خطرناک باشه. بالاخره یکی باید کاری برای این قضیه بکنه. زمان برگردونمون موفق نبود. میدونم. آلبوس برام جغد فرستاد. کتاب تاریخ عوض شده، ولی نه به اندازه کافی. سدریک هنوز زنده نیست. در واقع شکستش در مرحله اول مسابقه فقط باعث شده عزمشو برای موفقیت تو مرحله دوم جذب تر کنه. رون و هرمیون هم راه زندگیشون به کلی از هم جدا شده. ولی من هنوز علتشو نفهمیدم. همه چی به کلی به هم ریخته و تو حق داری زمان برگردونه رو محکم پیش خودت نگهداری اسکورپیوس. ولی منظور من این بود که یکی باید برای شما دوتا کاری بکنه. با هر جغدی که میفرسته غیبت تو رو خوب حس میکنم. داره داغون میشه. ولی انگار اون کسی رو برای درد دل پیدا کرده. تا حالا چند بار برات جغد فرستاده؟ دلفی لبخند ملیحی زد. خیلی سعی کردم ببینمش، باهاش حرف بزنم. اما هر بار میرم طرفش ازم در میره. منم وقتی هم سن تو بودم هیچ دوست صمیمی نداشتم. دلم میخواست با کسی دوست باشم. خیلی هم دلم میخواست. بچه تر که بودم حتی برای خودم یه دوستی ساخته بودم. منم یکی از اون دوستا داشتم. اسمش فلری بود. ولی سر قواعد سعی بازی تخت سنگی دعوامون شد. اسکورپیوس، آلبوس بهت نیاز داره. نیاز داره که براش چیکار کنم؟ تو نمیدونی اون به چی نیاز داره. فقط میدونی به چیزی نیاز داره. پیداش کن اسکورپیوس. شما دوتا مال همدیگه این. در آشپزخانه پاترها هری و دراکو با فاصله زیادی از هم نشسته بودند و جینی بینشان ایستاده بود. برای آشپزخونه عذرخواهی میکنم جینی. نه بابا، اینجا آشپزخونه من نیست. بیشتر وقتا هری آشپزی میکنه. بعد از سکوتی طولانی دراکو علیرغم اینکه صحبت در مورد رابطه‌اش با پسرش برایش سخت است، سر صحبت را باز میکند. منم نمیتونم باهاش حرف بزنم. اسکورپیوسو میگم. هرچی بیشتر تقلا میکنم بازم موفق نمیشم باهاش ارتباط برقرار کنم. شما نمیتونین با آلبوس حرف بزنین. من نمیتونم با اسکورپیوس حرف بزنم. قضیه همینه. نه اینکه پسر من شرور و شیطانی باشه. با اینکه حرف یه سانتور متکبر و خیلی جدی گرفتی، ولی خودت از قدرت دوستی با خبری. دراکو، هر فکری میخوای بکن. من همیشه به خاطر دوستات بهت قبطه میخوردم. به خاطر ویزلی و گرنجر. دوستای من کی بودن؟ دوتا ابله که سر و ته جارو رو از هم تشخیص نمیدادن. اما شما هر ستاتون همدیگر رو دوست داشتین. با هم خوش بودین. من بیشتر از هر چیز به دوستیتون قبطه میخوردم. منم بهشون حسودیم میشد. هری با تعجب به جینی نگاه کرد و گفت: من باید مراقبش باشم. پدرم هم فکر میکرد داره ازم مراقبت میکنه. بیشتر وقتا اینطور بود. هر کسی در مقطعی از زندگیش به جایی میرسه که باید انتخاب کنه که میخواد چه جور آدمی باشه. و در اون زمان به پدر و مادر یا یه دوست نیاز داره. و اگه در اون مقطع از پدر و مادرت متنفر شده باشی و دوستی هم نداشته باشی، خیلی تنها میشی. من تنها بودم و همین باعث شد از جاهای تاریکی سر در بیارم. تام ریدل هم بچه تنهایی بود. ممکنه تو این موضوع رو درک نکنی هری، ولی من خوب درک میکنم و فکر کنم جینی هم خوب اینو میفهمه. راست میگه. تام ریدل از اول تو تاریکی و سیاهی نبود. همینطوری شد که تام ریدل شد لورد ولدمورت. شاید اون سیاهی که به اطراف آلبوس دیده تنهایی آلبوس باشه. درد و رنجش باشه، نفرتش باشه. کاری نکن که پسرت از دست بره. پشیمون میشی. اونم پشیمون میشه. چون اون
هم به تو احتیاج داره، هم به اسکورپیوس. هری به چهره دراکو خیره ماند و در فکر فرو رفت. دهانش را باز کرد تا چیزی بگوید، اما نتوانست. او باز هم غرق در فکر شد. جینی گفت: هری، تو پودر پروازو میاری یا من بیارم؟ اسکورپیوس وارد کتابخانه شد. اطرافش را نگاه کرد و چشمش به آلبوس افتاد. آلبوس نیز متوجه حضور او شد. اسکورپیوس به سمت آلبوس رفت و گفت: سلام. اسکورپیوس، من نمیتونم. میدونم تو حالا دیگه تو گریفیندوری، دیگه نمیخوای منو ببینی، ولی با این حال من اینجا دارم باهات حرف میزنم. خب آخه من نمیتونم باهات حرف بزنم. فکر کردی میتونی به همین راحتی همه ی اتفاقایی رو که افتاده نادیده بگیری؟ دنیا شده دیوونه خونه. خودم میدونم. حالا راضی شدی؟ رون عجیب شده، هرمیون استاد شده، هیچی درست نیست، ولی روز هم که اصلا وجود نداره. آره میدونم، من از چیزی سر در نمیارم، ولی تو نباید اینجا بمونی. با کاری که ما کردیم روز اصلا به دنیا نیومده. چیزایی که درباره جشن مسابقه قهرمانی 3 جادوگر گفته بودن یادته؟ 4 قهرمان مسابقه همراهایی برای خودشون انتخاب میکردن. بابات پروتی پتیل رو انتخاب کرد و ویکتور کرام هم. هرمیونا، رون هم غیرتی شد و رفتار احمقانه ای از خودش نشون داد. ولی رون دیگه اون کارا رو نکرده. من کتاب ریتا اسکیتر رو که درباره‌شونه پیدا کردم. قضیه یه چیز دیگه شده. رون برای رفتن به جشن هرمیون رو انتخاب کرده. چی؟ اسکورپیوس نگاهی به پالی انداخت و صدایش را پایین آورد. دعوتش دوستانه بوده و خیلی دوستانه با هم گپ زدن و خیلی هم خوش گذشته و بعدش با پادما پتیل گپی زده و بیشتر بهش خوش گذشته. بعدش بیشتر هم دیگر رو دیدن و با هم بیرون رفتن و رون کمی تغییر کرده و بعدش هم با هم ازدواج کردن. هرمیون هم روانی شده. قرار بوده هرمیون با کرام به اون جشن بره. میدونی چرا نرفته؟ چون قبل از مرحله اول به 2 پسر درمشترانگی عجیب و غریب برمیخوره و بهشون شک میکنه و احتمال میده اونا باعث ناپدید شدن چوب دستی سدریک شده باشن. فکر میکرده ما به دستور ویکتور باعث شکست سدریک تو مرحله اول شدیم. عجب. بدون حضور کرام رونم غیرتی نشده و اون غیرتی شدن خیلی مهم بوده و در نتیجه رون و هرمیون دوستان خوب بودن ولی هیچ وقت عاشق هم نشدن. با هم ازدواج نکردن و روز هم به دنیا نیومده. پس برای اینه که بابا اینقدر بابام تغییر کرده؟ کاملا مطمئنم که بابا درست همونیه که بود. رئیس اداره اجرای قوانین جادویی. با جینی ازدواج کرده. 3 بچه داره. پس چرا اینقدر؟ کتابداری از عقب کتابخانه وارد شد و اسکورپیوس صدایش را پایین آورد. این قضیه خیلی بزرگتر از موضوع تو و باباته. طبق قانون پروفسور کروکر بیشترین زمان ممکن برای عقب رفتن در زمان بدون رسیدن آسیب جدی به مسافر و همچنین به خود زمان 5 ساعته. در حالی که ما سالها عقب رفتیم. کوتاه‌ترین لحظه و کوتاه‌ترین تغییر موجی دورانی ایجاد میکنه و ما موجهای ناجوری ایجاد کردیم. با کاری که ما کردیم روز هیچ وقت به دنیا نیومده. پس بیا برگردیم و درستش کنیم. بریم سدریک و روزو برگردونیم. هنوز زمان برگردونه رو داری؟ کسی که پیداش نکرده. اسکورپیوس زمان برگردان را از جیبش درآورد و ناگهان آلبوس آن را از دستش قاپید. نه این کارو نکن. نمیفهمی که اوضاع چقدر بدتر میتونه بشه؟ لازمه که اوضاع رو درست کنیم اسکورپیوس. هنوز سدریک باید نجات پیدا کنه. روز باید برگرده. این دفعه بیشتر دقت میکنیم. قانون کروکر رو ول کن. به من اعتماد داشته باش، به خودمون. نه نمیشه. بهم پسش بده. نمیتونم بدم. موضوع خیلی مهمه. بله خیلی مهمه.
ما تو این کار وارد نیستیم، خرابش میکنیم. کی گفته ما خرابش میکنیم؟ همه چی رو خراب میکنیم. هر دومون بازنده ایم. بازنده های کامل و تمام عیار. من قبل از دوستی با تو بازنده نبودم. نمیدونم چی رو میخوای به بابات ثابت کنی، ولی این راهش نیست. من نمیخوام چیزی رو به بابام ثابت کنم. من باید سدریک رو نجات بدم تا بتونم روز رو نجات بدم. اگه تو دست و بالم نباشی بتونم تو این کار موفق بشم. بدون من؟ آلبوس پاتر بیچاره چه قصه‌ای میخوره. چی داری میگی؟ اگه جای من بودی چیکار میکردی؟ همه به نگاه میکنن چون بابات هری پاتره، ناجی دنیای جادوگری. ولی وقتی به من نگاه میکنن برای اینکه فکر میکنن من پسر ولدمورتم. حتی یه لحظه فکر کردی که آدم چه حالی میشه؟ تا حالا خودتو جای من گذاشتی؟ نه. برای اینکه جز خودتو منافعت هیچ چیز دیگه ای رو نمیبینی. برای اینکه جز مشکلات احمقانت با بابات به هیچ چیز دیگه ای توجه نداری. اون همیشه هری پاتر باقی میمونه. خودت اینو میدونی، درسته؟ تو هم همیشه پسرش خواهی بود. ولی تو باید یاد بگیری که با این موضوع کنار بیای، چون چیزایی بدتر از اینم هست. فهمیدی؟ وقتی دیدم توی زمان دیگه هستیم یه لحظه خیلی ذوق کردم، چون در یه لحظه فکر میکردم که شاید مادرم مریض نشده باشه، شاید از دنیا نرفته باشه. ولی معلوم شد که از دنیا رفته. منم هنوز بچه ولدمورتم. برای پسری دل میسوزونم که یه ذره معرفت نداره. پس منو ببخش اگه زندگی تو خراب کردم، چون تو هرگز نمیتونستی زندگی منو خرابتر از چیزی که بود بکنی. ولی زندگی ما بهتر هم نکردی، چون دوست افتضاحی هستی. آلبوس تأملی کرد و ماجرا را تجزیه و تحلیل کرد. تازه فهمید با دوستش چه کرده است. آلبوس پاتر، اسکورپیوس مالفوی، اونجا پیش همین. بهتون توصیه میکنم که از هم فاصله بگیرین. آلبوس از کیفش شنلی درآورد و گفت: زود باش، باید قایم بشیم. این شنل نامرئیه؟ مگه این مال جیمز نبود؟ اگه ما رو با هم ببینن تا ابد از هم جدامون میکنن. ازت خواهش میکنم. حالیم نبود. خواهش میکنم. پروفسور مکگونگال با این هدف که فرصتی به آنها بدهد از دور گفت: الان میام تو. پروفسور مکگونگال وارد شد و نقشه غارتگر در دستانش بود. پسرها زیر شنل نامرئی ناپدید شده بودند. پروفسور مکگونگال با کلافگی به دور و برش نگاهی کرد و گفت: هیچ وقت موافق این کار نبودم و حالام که دارن به هم کلک میزنن. پروفسور مکگونگال فکری به ذهنش رسید. دوباره به نقشه نگاه کرد و جای احتمالیشان را تشخیص داد. به گوش و کنار اتاق دقیق شد و دید اشیا با رد شدن پسرهای نامرئی از کنارشان تکان می‌خوردند. پروفسور مکگونگال فهمید که به کدام سمت می‌روند. او رفت که راهشان را سد کند. اما پسرهای نامرئی او را دور زدند و از کنارش رد شدند. در نهایت با افتادن کتابی پروفسور مکگونگال می‌فهمد که آنها از چه برای نامرئی شدن استفاده می‌کنند. آها، شنل بابات. او دوباره به نقشه و بعد به پسرها نگاه کرد و کمی تأمل کرد و لبخندی بر لبش نشست و گفت: خب وقتی ندیدمتون ندیدم دیگه. او این را گفت و از کتابخانه خارج شد. دو پسر از زیر شنل بیرون آمدند و لحظه‌ای ساکت و بی صدا نشستند. آره، اینو از جیمز کش رفتم. کش رفتن چیزاش خیلی آسونه. رمز چمدونش تاریخ روزیه که اولین جاروشو خرید. متوجه شدم که به کمک شنل دوری کردن از زورگوها آسون تره. اسکورپیوس با تکان سر حرفش را تایید کرد. درباره مامانت ازت معذرت میخوام. میدونم که درباره‌اش زیاد حرف نمیزنیم، ولی امیدوارم بدونی که خیلی ناراحتم. خیلی بد شد. اون اتفاق براش افتاد و همینطور برای تو. ازت ممنونم. بابام گفت تو یه ابر سیاه در اطراف منی. کلی فکر و خیال کرد. منم فهمیدم که باید از تو دور بمونم. اگرم ازت فاصله نمی گرفتم، بابام گفت که بابات فکر میکنه شایعات حقیقت دارن و من پسر ولدمورتم.
آلبوس با حرکت سر حرفش را تایید کرد و گفت ادارشون الان داره در این باره تحقیق میکنه. بعض وقتا خودم هم به فکر و خیال میافتم نکنه واقعا حقیقت داشته باشه. نه، حقیقت نداره. چون فکر نکنم ولدمورت بتونه پسری به مهربونی تو داشته باشه. تو مهربونی اسکورپیوس. از فرق سر تا نوک پات غرق در مهربونیه. چه حرفای قشنگی زدی؟ خیلی وقت پیش باید این چیزا رو بهت میگفتم. در ضمن تو جلوی دست و پامو نگرفتی و نخواهی گرفت. با تو که باشم قوی ترم میشم. وقتی بابا به زور از هم جدامون کرد، بدون تو زندگی منم بدون تو هیچ لطفی نداشت. اینم میدونم که همیشه پسر هری پاتر خواهم بود و تو فکرم با این موضوع کنار میام. میدونم که زندگیم در مقایسه با زندگی تو خیلی هم خوبه. جدی میگم. و من و بابام خیلی خوش شانسیم که دیگه به قدر کافی عذرخواهی کردی. ولی حالا باز شروع کردی و بیشتر از خودت حرف می‌زنی تا از من. بس بهتره الان که در اوجی تمومش کنی. آلبوس لبخند زد و دستش را به سوی او دراز کرد. آشتی؟ دیگه با هم دوستی؟ تا ابد. اسکورپیوس با او دست داد و آلبوس دستش را کشید و او را بغل کرد. این دومین باره که این کارو میکنی. دو پسر از هم جدا شدند و لبخند زدند. ولی خوشحالم که با هم دعوا کردیم، چون باعث شد فکر خوبی به ذهنم برسه. مربوط به مرحله دومه و آبروریزی. باز داری از رفتن به گذشته حرف میزنی؟ مگه الان این همه با هم حرف نزدیم؟ تو درست میگی. ما بازنده ایم. بازنده های فوق‌العاده‌ای هستیم و برای همین این بار باید از اطلاعات خودمون کمک بگیریم. بازنده ها فقط از یه چیز درس میگیرن. ما اینو بهتر از هر کس دیگه ای میدونیم. اونم آبروریزیه. باید باعث آبروریزیش بشیم. این کاریه که تو مرحله دوم باید بکنیم. اسکورپیوس در فکر فرو رفت و سپس لبخند زد و گفت راهکار خیلی خوبیه. میدونم که خوبه. منظورم اینه که فوق‌العاده است. آبروی صدیقو ببر تا نجاتش بدی. زیرکانه است. راست چی؟ اونو برای یه غافلگیری خوشایند بهت نمیگم. بدون تو هم میتونم انجامش بدم. ولی میخوام که تو هم اونجا باشی. چون میخوام این کارو با هم انجام بدیم. با هم همه چی رو درست کنیم. پس حالا حاضری بیای؟ فقط یه لحظه صبر کن. مگه مرحله دوم تو دریاچه برگزار نمیشه؟ یعنی نمیشد. تو هم که اجازه نداری از ساختمون بری بیرون. چرا؟ ولی برای این کار باید دستشوی دخترونه طبقه اول رو پیدا کنی. رون غرق در افکارش از پله‌های هاگوارتس پایین می آمد و ناگهان چشمش به هرمیون افتاد و حالت چهرهش به کلی تغییر کرد. پروفسور گرنجر. هرمیون از آن سو او را دید و قلبش در سینه فرو ریخت. گرچه به روی خود نمی آورد. رون، اینجا چی کار میکنی؟ آنجو سر کلاس معجون سازی یه خورده تو دردسر افتاده. البته معلومه که داشته خودنمایی میکرده و مواد اولیه رو اشتباه با هم ترکیب کرده و حالا ابرو نداره و به جاش یه سبیل گنده داره که گویا بهش هم نمیاد. من نمیخواستم بیام ولی پادما میگه پسرها در زمینه ریش و سبیل به کمک پدرشون نیاز دارن. انگار تو موهاتو یه کاری کردی. هیچی، فقط شونشون کردم. خب پس وقتی موهاتو شونه میکنی خیلی بهت میاد. رون، میشه اینجوری به هم نگاه نکنی؟ رون همه اعتماد به نفسش را به کار گرفت و گفت میدونی چی شد؟ آلبوس پسر هری دیروز بهم گفت که فکر کرده من و تو با هم ازدواج کردیم. میدونم که خنده داره. خیلی هم خنده داره. حتی فکر کرده بود ما یه دخترم داریم. چه عجیبه نه؟ نگاهشان در هم قفل شد. هرمیون زودتر موفق شد نگاهش را از او بردارد. آره، از این عجیبتر نمیشه. دقیقاً. ما فقط با هم دوستیم. همینو بس. کاملا درسته. فقط دوستیم. فقط دوست. چه کلمه مسخره‌ای. دوست. البته خنده دارم نیست. اینم یه کلمه است دیگه. دوست. دوست.
دوستای خنده‌دار. تو دوست خنده‌دار من، هرمیون من. البته نه، هرمیون من که نه، منظورمو که میفهمی. منظورم هرمیون من نبود، یعنی مال من که نیستی. خب خودت که میدونی. ولی خودم میدونم. هیچ یک از جایشان تکان نخوردند. سپس رون سرفه‌ای کرد و گفت خب دیگه من باید برم، به کار پانجو برسم، برم هنر ظریف تراشیدن سبیلو یادش بدم. رون به راهش ادامه داد و رفت، اما برگشت و دوباره به هرمیون نگاه کرد و گفت این مدل مو خیلی خیلی بهت میاد. پروفسور مکگوناگال تک و تنها در دفترش نشسته بود. به نقشه غارتگر نگاه می کرد. برای تصمیم خوبی که گرفته بود، لبخندی بر لبش نشسته بود. صدای لرزشی از دودکش بخاری به گوش رسید. اول جینی و سپس هری از بخاری هیزمی بیرون آمدند. پروفسور، نمیدونم کی میخواد بهتر بشه. پاتر، باز که برگشتی. انگار بالاخره فرش منم داغون کردی. باید پسرمو پیدا کنم، لازمه. هری، من این موضوع رو بررسی کردم و به این نتیجه رسیدم که مایل نیستم در این کار مشارکتی داشته باشم. من گمون نمی کنم بتونم تو دوستی ها مداخله‌ای بکنم و مطمئنم که باید از شما و آلبوس عذرخواهی کنم. من برای صلح آشتی اومدم اینجا، نه برای جنگ و جدل. هیچ وقت نباید با شما اونجوری صحبت میکردم. دوباره صدای لرزش دیگری از بخاری آمد و دراکو با بارانی از دوده فرود آمد. دراکو، هری باید پسرش رو ببینه، منم باید پسر خودم رو ببینم. همونطور که گفتم قصد آشتی داریم، نه دعوا. من رسما سوگند میخورم که کار بدی انجام بدم. نقشه روشن شد و به کار افتاد. خب اون دوتا پیش همه. تو دستشویی دخترونه طبقه اول؟ اونجا دارن چه غلطی میکنن؟ اسکورپیوس و آلبوس وارد یکی از دستشویی‌های دخترانه شدند که در وسط آن روشویی ویکتوریایی بزرگی به چشم می‌خورد. پس بذار همین الان تکلیف رو روشن کنیم. برنامه‌مون افسون بزرگ کننده است. اسکورپیوس، میشه اون صابونه رو بدی لطفاً؟ اسکورپیوس برگشت و صابونی را از سینک آورد. اینگارجیا. پرتوی از نوک چوب دستیش به آن سوی اتاق شلیک شد. صابون پف کرد و 4 برابر اندازه اولش شد. فکر کن اگه منم اینقدر گنده بشم چه شکلی میشم؟ مرحله دوم مرحله دریاچه بود. باید چیزی رو که ازشون دزدیده بودن برمیگردوندن که معلوم شد عزیزانشون بودن. سدریک از افسون حباب سر استفاده کرد تا بتونه تو دریاچه شنا کنه و جلو بره. تنها کار ما اینه که دنبالش بریم و با افسون بزرگ کننده خیلی بزرگترش کنیم. میدونیم زمان برگردون وقت زیادی بهمون نمیده. برای همین باید سریع عمل کنیم. باید خودمون رو بهش برسونیم و سرش رو بزرگ کنیم و بالا اومدنش رو به سطح آب تماشا کنیم تا از مرحله مسابقه دور بشه. از دور مسابقه خارج بشه. ناگهان آب از داخل روشویی به زمین فواره زد و پس از اوج گرفتن آن میرتل گریان خیس آب از آن درآمد. وای چه کیفی داره. قبلا از این اتفاق هیچ لذت نمی بردم. وقتی شما هم به سن من برسین از هر فرصتی استفاده میکنین. آره تو نابغه‌ای میرتل گریان. منو چی صدا کردی؟ مگه من گریه میکنم؟ الان دارم ناله میکنم. آره اسم من چیه؟ میرتل. دقیقاً میرتل الیزابت وارن. خیلی هم اسم قشنگیه. نیازی به گفتن گریان نیست. خیلی وقت بود پسرا تو دستشویی من نیومده بودن. تو دستشویی دخترونه من. این کار درستی نیست، ولی خب من همیشه در برابر پاترها نقطه ضعف داشتم. تا حدودی طرفدار مالفویا هم بودم. حالا چه کمکی میتونم به شما دوتا بکنم؟ تو اونجا بودی میرتل. تو دریاچه بودی. درباره چیزایی نوشتن. این لوله ها از جایی باید به اونجا راه داشته باشن. من همه جا بودم.
ولی شما دقیقاً کجا رو میگین؟ مرحله دوم، تو مسابقه 3 جادوگر 25 سال پیش، هری و سدریک. اوه، خیلی حیف شد که اون خوشگل مرد. البته نه اینکه بابات خوشگل نباشه، ولی سدریک دیگوری، باورتون نمیشه چقدر دخترها اینجا درست تو همین دستشویی براش وردای عاشقونه خوندن و بعد از رفتنش براش گریه کردن. میرتل، کمکمون کن به اون دریاچه برسیم. فکر کردین من میتونم کمک کنم تو زمان سفر کنین؟ میتونی رازی و نگه داری؟ من عاشق رازم، به هیچ کس نمیگم. اگه بگم الهی بمیرم یا هر چیزی مشابهش سرم بیاد، منظورم برای شبه هاست. آلبوس به اسکورپیوس اشاره‌ای کرد و او نیز زمان برگردان را نشان داد. ما میتونیم در زمان سفر کنیم. تو هم کمکمون کن از طریق لوله ها بریم اونجا. میخوایم بریم سدریک دیگوری رو نجات بدیم. باید کار جالبی باشه. زیادم وقت نداری. درست همین روشویی مستقیم تو دریاچه تخلیه میشه. غیر قانونیه، ولی خب این مدرسه مال عهد دقیانوس دیگه. بپرین توش تا از دریاچه سر در بیارین. آلبوس به داخل لوله فاضلاب روشویی رفت و در همان حال ردایش را درآورد و به کناری انداخت. اسکورپیوس نیز همان کار را کرد. آلبوس گیاه سبز رنگ داخل کیسه ای را به دست او داد و گفت: یه خوردش مال تو، یه خوردش هم مال من. باید علف آبشوشزا بخوریم که زیر آب نفس بکشیم؟ این درست همون کاریه که بابام کرد. خب دیگه، حاضری؟ 5 دقیقه. این تمام وقتیه که داریم. بعدش به زمان حال برمیگردیم. امیدوارم با این همه کار همه چی درست بشه. همه چی کاملا درست میشه. حاضری؟ آلبوس علف آبشوشزا را گرفت و پایین رفت. آلبوس! آلبوس! اسکورپیوس که اندکی ترسیده بود سرش را بلند کرد و دید او و میرتل در دستشویی تنها ماندند. از پسرای شجاع خوشم میاد. پس منم کاملا آمادم. او علف آبشوشزا را برداشت و پایین رفت. پسرها رفته بودند. میرتل گریان در دستشویی تنها ماند. هری دوان دوان به داخل دستشویی رسید. اخم عمیقی بر چهرهش داشت. پشت سرش دراکو، جینی و پروفسور مکگونگال نیز آمدند. آلبوس! آلبوس! رفته. آنها رداهاشان را روی زمین پیدا کردند. پروفسور مکگونگال با نگاهی به نقشه گفت: غیبش زده. نه، داره زیر محوطه هاگوارتس حرکت میکنه. نه، غیبش زده. چطوری این کارو میکنه؟ به کمک یه خنزر پنزر این کارو میکنه. میرتل! آخ، منو دیدی؟ خیلی سعی کردم قایم بشم. سلام هری. سلام دراکو. باز پسرای بدی شدی؟ از چه خنزر پنزری استفاده میکنه؟ فکر کنم این یه راز بود. ولی من که هیچ رازی رو نمیتونم از تو پنهون کنم هری. این چه سریه که هرچی سنت میره بالاتر خوش‌تیپ‌تر و خوش قیافه تر میشی؟ جون پسرم در خطره. به کمکت نیاز دارم. اونو چی کار دارم میکنن میرتل؟ میخواد اون پسر خوش‌تیپه رو نجات بده. سدریک دیگوری رو. هری بیدرنگ دریافت که چه اتفاقی رخ داده است و وحشت زده شد. ولی سدریک دیگوری که سالها پیش مرده. خیلی مطمئن بود که میتونه از پس این کار بر بیاد. اعتماد به نفسش خیلی بالاست. هری درست مثل خودته. حرفای من و آموس دیگوری رو شنیده؟ یعنی ممکنه زمان برگردون وزارتخونه رو گیر آورده باشه؟ نه، این غیر ممکنه. وزارتخونه زمان برگردون داره؟ فکر میکردم همشون از بین بردن. انگار همه شیطونی میکنن. میشه یکی توضیح بده چه خبر شده؟ آلبوس و اسکورپیوس غیب و ظاهر نمیشن. دارن تو زمان جا به جا میشن. خانم ها و آقایان، دختر خانم ها و آقا پسرها، این شما و این
بزرگترین و شگفت‌انگیزترین مسابقه منحصر به فرد قهرمانی 3 جادوگر. دانش آموزان هاگواردز تشویق کنند. آلبوس و اسکورپیوس شناکنان در دریاچه پیش می رفتند و به راحتی در عمق آب دریاچه پایین رفتند. دانش آموزان درمشترنگ تشویق کنند. و حالا دانش آموزان بوباتون تشویق کنند. فرانسوی ها کم کم دارن وارد میشن. اومدن. ویکتور کرام کوسش شده. باید هم بشه. فلور فوق‌العاده است. و هری بیباک هم از علف آبششزا استفاده میکنه. آفرین هری زرنگ. خیلی باهوشه. و اما سدریک. اینم سدریک. چه فکر بکری. خانم ها آقایان، سدریک برای حرکت در دریاچه از افسون حباب سر استفاده میکنه. آلبوس و اسکورپیوس سدریک را که حبابی بر سر داشت در زیر آب پیدا کردند. به او نزدیک شدند و با هم چوب دستی هاشان را بالا بردند و درون آب افسون بزرگ کننده را به سویش فرستادند. سدریک گیج و سردرگم برگشت آن را دید. افسون به او برخورد کرده بود. آبهای اطرافش در نور طلایی رنگی می درخشید. سدریک شروع به بزرگ شدن کرد. بزرگ و بزرگتر می شد. بزرگتر و باز هم بزرگتر. پسرها سدریک عظیم را دیدند که آشفته و وحشت زده بی اختیار به سطح آب می آمد. ایفا! نه چی شد؟ سدریک دیگوری داره به سطح آب میره و انگار از مسابقه خارج میشه. خانم ها و آقایان، هنوز نمیدونین برنده مسابقه کیه، ولی قطعاً بازنده مسابقه معلوم شده. سدریک دیگوری تبدیل به بادکنک شده و این بادکنک میخواد به پرواز در بیاد. پرواز میکنه. خانم ها و آقایان، داره پرواز میکنه. پرواز کنن از محدوده این مرحله و این مسابقه خارج میشه و ای بابا، اوضاع داره پیچیده تر میشه. در اطراف سدریک نورافشانی داریم که اعلام میکنه رون عاشق هرمیونه و جمعیت از این چه استقبالی میکنن. خانم ها و آقایان، قیافه سدریک رو ببینید. واقعا تماشاییه. عجب اتفاقی. وای، فاجعه است. آبروریزیه. غیر از این به هیچ صورت دیگه ای نمیشه بیانش کرد. آلبوس و اسکورپیوس لبخند رضایتمندانه‌ای به هم زدند و شناکنان به سطح آب رفتند. تماشاچیان همه با مشاهده سدریک عظیم و جثه شروع به خندیدن کردند. اما به یک بار همه چیز دگرگون شد. دنیا تاریکتر و در واقع کمابیش سیاه شد. نوری پدیدار شد و زمان برگردان تیک تیک کنان از حرکت باز ایستاد. ناگهان همه چیز به زمان حال برگشت. اسکورپیوس به حالتی پیروزمندانه از آب بیرون پرید و فریاد زد: موفق شدیم! او با تعجب نگاهی به اطراف انداخت. پشتش را به هوا برد و دوباره فریاد زد: آلبوس! پس آلبوس کجا بود؟ آلبوس! اما همچنان خبری از آلبوس نبود. اسکورپیوس در آب شیرجه زد و به زیر آب رفت تا به دنبال آلبوس بگردد. او بار دیگر سر از آب بیرون آورد. این بار به شدت هراسان و وحشت زده بود. به اطرافش نگاه کرد و فریاد زد: آلبوس! زنی چاق با صورتی وزغ مانند از دور به دریاچه نزدیک شد و گفت: اسکورپیوس مالفوی، از دریاچه بیا بیرون، زود باش. او به اسکورپیوس کمک کرد تا از دریاچه بیرون بیاید. اسکورپیوس با پریشانی گفت: خانم، من کمکی لازم دارم. خواهش میکنم خانم. من پروفسور آمبریجم، مدیر مدرسه‌تون. خانم یعنی چی؟ شما خانم مدیرین؟ ولی من خانم مدیرم و خونوادت هر قدرم مهم و با نفوذ باشن دلیل نمیشه که با منمن کردن وقت تلف کنی و بی انضباط باشی. پسری تو دریاچه است. باید کمک بخواین. من دنبال دوستم میگردم. پروفسور خانم مدیر، یکی از شاگردای هاگوارتسه. دارم دنبال آلبوس پاتر میگردم. پاتر؟ آلبوس پاتر؟ شاگردی به این اسم نداریم. در واقع سال هاست که این مدرسه شاگردی به اسم پاتر نداشته. اون پسر هم بچه خوبی از آب در نیومد. فکر نکنم روحش هم در آرامش باشه. فکر کنم الان روح هری پاتر در ناامیدی ابدیه. به معنای واقعی مشکل ساز بود. هری پاتر مرده؟ کابوس هری به واقعیت پیوسته بود.
نکنه اون تو چیز مسخره قورت دادی. بیشتر از 20 ساله که هری پاتر توی اون کودتای نافرجام هاگوارتس مرده. اونم یکی از تروریستای دامبلدور بود که ما شجاعانه در نبرد هاگوارتس شکستشون دادیم. حالا دیگه بیا. نمیدونم این چه بازیه که در آوردی، ولی با کارات داری دیوان سازا رو ناراحت میکنی و روز ولدمورت رو هم به کاممون زهر میکنی. روز ولدمورت؟ جهان جهان تاریکی ها شده بود. آسمان تاریک و کدر بود. گویی لایه‌ای خاکستری رنگ همه دنیا را پوشانده بود. هری در این دنیا نبود. هری مرده بود. ولدمورت زنده بود و حکومت می‌کرد. چقدر هراس‌انگیز. این دیگر چه دنیایی بود؟ مگر می‌شود دنیا را از این غم‌انگیزتر هم تصور کرد؟ اسکورپیوس با ردای تیره سیاهی بر تن و با چهره محزون وارد دفتر دولورس آمبریج شد. او گوش به زنگ هر نوع خطری بود که از هر سو می توانست تهدیدش کند. اسکورپیوس، خیلی ازت ممنونم که به دیدنم اومدی. خواهش میکنم خانم مدیر. اسکورپیوس، مدتیه که دارم به این فکر میکنم که تو توانایی و قابلیتشو داری که سرپرست بشی. اصیل زاده‌ای، ذاتاً مدیری، ورزشکار قابلی هم که هستی. ورزشکار؟ لازم نیست شکست نفسی کنی اسکورپیوس. تو زمین کویدیچ دیدمت. گوی زرینی نیست که تو نتونی بگیریش. تو دانش آموز ارزشمند و ممتازی هستی. اساتید ازت تقدیر میکنن و خودمم بیشتر از همه تحسینت میکنم. پیش نشانکم خیلی سنگ تو رو به سینه زدم. فعالیت مشترکمون در پاکسازی دانش آموزان ناشی‌تر باعث شده این مدرسه امن‌تر و پاکتر بشه. از دور صدای جیغی آمد. اسکورپیوس به سمت صدا برگشت. اما چیزی نگفت. باید بر خودش مسلط می‌ماند. اما تو این 3 روز گذشته، بعد از اینکه در روز ولدمورت تو دریاچه پیدات کردم، هی داری عجیب و عجیب‌تر میشی. به خصوص این علاقه عجیبت به هری پاتر. من علاقه‌ای بهش ندارم. یک سر این اونو درباره نبرد هاگوارد سوال پیچ میکنی. چی شد که هری پاتر مرد؟ چرا هری پاتر مرد؟ اونم از علاقه مسخرت به سدریک دیگوری. اسکورپیوس، ما خوب معاینت کردیم نکنه نفرین طلسمی داشته باشی. ولی هیچ چیز خاصی مشاهده نکردیم. برای همین ازت میپرسم آیا کاری هست که من بکنم تا تو همونی بشی که بودی؟ خیالتون راحت بشه، من همونم. یه مشکل موقتی بوده. پس میتونیم کارمونو با هم ادامه بدیم؟ البته که میتونیم. آمبریج به طرز عجیبی دستهایش را روی قلبش گذاشت و مچ دستهایش را به هم چسباند و با لحن مقدس معابانه‌ای گفت: به حرمت ولدمورت و والور. اسکورپیوس غرق در افکار خود و سردرگم در این دنیای غریب در محوطه مدرسه قدم میزد. او به دنبال هر چیزی میگشت تا پاسخگوی آشفتگی این اوضاع برهم ریخته باشد. پالی چپمن از دور صدایش زد. اسکورپیوس؟ پالی روی پله‌های ایستاده بود و اسکورپیوس به سمتش رفت. میشه بریم سراغ اصل مطلب؟ میدونم که همه منتظرن ببینن تو از کی میخوای دعوت کنی. خب آخه باید از یکی دعوت کنی دیگه. منم که دعوت 3 نفر رو رد کردم و میدونم فقط من نیستم که دارم دعوت همه رو رد میکنم. مبادا تو بخوای ازم دعوت کنی که در این صورت خیلی عالی میشه. البته اگه تو مایل باشی که شایعه شده که مایلم هستی. من فقط میخوام همین الان رو راست بهت بگم که منم خیلی خوشحال میشم و این شایعه نیست و واقعیته. این عالیه، ولی از چی داریم صحبت میکنیم؟ خب معلومه دیگه، دارم از جشن خون حرف میزنم. از کسی که تو سلطان عقربا باهاش به جشن میری. پالی چپمن،
تو داری ازم میخوای که با تو به جشن برم؟ و دوباره صدای جیغ‌های ترسناکی به گوش رسید. این بار اسکورپیوس پرسید: این صدای جیغ دیگه چیه؟ معلومه دیگه، صدای گند زده هاست. صداشون از دخمه ها میاد. پیشنهاد خودت بود دیگه، تو چت شده؟ آی لعنت به پاتر، باز که کفشام خونی شده. پالی خم شد و با دقت خون را از کفش‌هایش پاک کرد. همونطور که نشانک اصرار داره آینده رو ما میسازیم. پس من آماده‌ام که آینده رو بسازم در کنار تو، به حرمت ولدمورت و والور. به حرمت ولدمورت و والور. این دیگر چه دنیایی بود؟ اسکورپیوس در این دنیا چه کاره بود؟ اسکورپیوس به وزارت سحر و جادو به دفتر رئیس اداره اجرای قوانین جادویی فراخوانده شده بود. او پا به داخل دفتر گذاشت. در هر گوشه‌ای از دفتر پرچم‌هایی با علامت نشانک در اهتزاز بودند. پرنده‌ای که حالت فاشیستی داشت. او ناگهان چشمش به پدرش دراکو مالفوی افتاد که پشت میز بر صندلی ریاست نشسته بود و حالی از قدرت پیرامونش را فرا گرفته بود. گویا این مسند واقعاً برازنده او بود. دیر کردی. تو رئیس اداره اجرای قوانین جادویی هستی؟ خجالت نمیکشی که آبروی من آوردی و منتظرم گذاشتی و حالا عذرخواهی نمی‌کنی؟ ببخشید. قربان. اسکورپیوس سرش را بلند کرد و با دقت در پدرش نگریست. می‌کوشید بفهمد چه بر سر او آمده است. ببخشید. قربان. من طوری تربیتت نکردم که بخوای تو هاگوارتس آبرومو ببری. آبروتونو ببرم؟ قربان؟ هیچی دیگه نیست که همش درباره هری پاتر سوال میکنی؟ به چه جرأتی مایه ننگ خانواده مالفوی میشی؟ در یک آن فکر ناخوشایندی از سرش گذشت و گفت: شما مسئولین؟ نه امکان نداره مسئولیتش با شما باشه. اسکورپیوس، امروز تو روزنامه یه پیام امروز نوشته بود 3 جادوگر چند تا پلو منفجر کردن که ببینن کی میتونه با یه شلیک مشنگ‌های بیشتری رو بکشه. این کار شماست؟ حواستو حسابی جمع کن. اسکورپیوس به سمت پدرش جلو رفت و با هر گام بیشتر او را متهم می‌کرد. اردوگاه‌های مرگ گندزاده ها، شکنجه و زنده سوزوندن مخالفاش. مسئولیت کدومشون با شماست؟ مامان همیشه به هم میگفت شما بهتر از اونی هستید که میبینم. ولی شما واقعا این هستین؟ قاتل و شکنجه‌گر و... دراکو از جایش برخاست و با خشونت اسکورپیوس را روی میز نشاند. خشونتش تعجب‌آور و مرگبار بود. اسمشو بیهوده به زبون نیار اسکورپیوس. سعی نکن اینجوری ازم امتیاز بگیری. ارزش اون بیشتر از این هاست. اسکورپیوس نمیتوانست چیزی بگوید. وحشت زده و هراسان بود. دراکو در یک آن متوجه ترس پسرش شد. سر اسکورپیوس را که در دستانش گرفته بود رها کرد. دلش نمیخواست به پسرش آسیب برساند. اون احمقایی که مشنگ‌ها را منفجر میکنن به دستور من این کارها را نمیکنن. ولی نشانه که از من میخواد با دادن طلا به نخست وزیر مشنگ‌ها رشوه بدم. مادرت واقعا اینو درباره من گفته بود؟ میگفت پدر بزرگ زیاد از مامانم خوشش نمیومده. با این وصلت مخالف بوده. از نظر اون مامان زیادی مشنگ دوست بوده. زیادی ضعیف بوده. ولی شما به خاطر مامان جلوش ایستادی. مامان میگفت شجاعانه تر از کار شما به عمرش ندیده. مادرت باعث میشد آدم به راحتی شجاعت به خرج بده. ولی اون زمان یه آدم دیگه بودین. من کار بدی کردم ولی کار شما که بدتره. ما چه جور آدمایی شدیم بابا؟ ما هیچ جوری نشدیم. همینیم که هستیم. خانواده مالفوی، خانواده که همیشه با تکیه بهش میتونین دنیا رو غم‌انگیزتر کنید. این حرف برای دراکو بسیار آشنا بود. با دقت به پسرش نگاه کرد و از او پرسید: این ماجرای تو مدرسه از کجا این فکر تو سرت افتاده؟
من نمیخوام کسی باشم که هستم. این دیگه از کجا اومد؟ من خودم رو به یه شکل دیگه دیدم. میدونی چیو در وجود مادرت بیشتر از همه دوست داشتم؟ این که همیشه میتونست کمکم کنه که در تاریکی ها نوری پیدا کنم. اون باعث میشد دنیای من کمتر چی بود اونی که تو گفتی؟ کمتر غم انگیز باشه. واقعا؟ خیلی بیشتر از اون که فکر میکردم مثل اونی. هر کاری که داری میکنی فقط مواظب خودت باش که صحیح و سالم بمونی. طاقت ندارم تو رم از دست بدم. بله قربان. دراکو برای آخرین بار در پسرش نگریست، بلکه بفهمد در سرش چه می‌گذرد. سپس با همان حالت عجیب مچ دستهایش را حرکت داد و گفت: به حرمت ولدمورت و والور. به حرمت ولدمورت و والور. اسکورپیوس همچنان سردرگم و پریشان در کتابخانه مدرسه با درماندگی شروع به جستجو در لابلای کتاب‌ها کرد. کتاب تاریخی یافت و با خود گفت: چی شد که سدریک مرگخوار شد؟ چیو نفهمیدم؟ تو این تاریکی یه ذره نور برام پیدا کن. تو برای چی اومدی اینجا؟ اسکورپیوس برگشت و چشمش به قیافه درمانده کریگ افتاد. چرا نباید اینجا باشم؟ هنوز آماده نیست. با آخرین سرعتم دارم روش کار میکنم. ولی پروفسور اسنپ خیلی زیاد تکلیف میده و نوشتن یه مقاله به 2 روش مختلف. البته نه اینکه شکایتی داشته باشم. ببخشید. یه بار دیگه بگو. از اول شروع کن. چی آماده نیست؟ تکلیف معجون سازیت. من با رضایت خودم این کارو برات میکنم. حتی ازت ممنونم هستم. میدونم از تکلیف چقدر بدت میاد و هیچ وقت ناامیدت نمیکنم. خودت هم اینو میدونی. من از تکلیف بدم میاد؟ آخه تو سلطان عقربایی. بایدم از تکلیف انجام دادم بدت بیاد. با تاریخچه هاگوارتس چی کار میخوای بکنی؟ میخوای تکلیف اونم من برات انجام بدم؟ اسکورپیوس لحظه‌ای به کریگ نگاه کرد و سپس کتاب تاریخ را برایش پرت کرد. کریگ کتاب به دست از کتابخانه خارج شد. اسکورپیوس دوباره در فکر فرو رفت. اخمهایش در هم رفت و با خود گفت: اسنپ؟ اسکورپیوس بدون هیچ معطلی به سمت کلاس معجون سازی شتافت. بدون آنکه در بزند وارد کلاس شد و در را محکم پشت سرش بست. بله، او آنجا بود. پروفسور سیوروس اسنیپ. هیچ کس بهت یاد نداده در بزنی پسر؟ اسکورپیوس شاد و سرخوش و البته با اندکی تردید نفس نفس زنان گفت: سلام سیوروس اسنیپ. چه افتخاری نصیبم شده. بهتره بگی پروفسور اسنیپ. ممکنه تو این مدرسه شاهانه رفتار کنی مالفوی، ولی با این کار ما رعیت‌هات نمیشیم. ولی شما کلید همه مشکلاتین. اسنیپ مثل همیشه با زبان نیشدارش گفت: پس خوش به حال من. اگه حرفی داری پسر جون، لطف کن و حرفتو بزن. اگر هم کاری نداری درو پشت سرت ببند. نیاز به کمکتون دارم. برای خدمت گذاری آمدم. فقط نمیدونم چه جور کمکی لازمه. شما هنوز مأمور مخفی هستین؟ هنوز مخفیانه برای دامبلدور کار میکنید؟ دامبلدور؟ دامبلدور مرده؟ کار منم برای دامبلدور علنی بوده. تو مدرسش درس میدادم. نه، این همه کاری که میکردین نبوده. شما براش مرگخوارها رو زیر نظر میگرفتین، بهش مشاوره میدادین. همه فکر میکردن شما اونا کشتین، ولی بعد معلوم شد که ازش حمایت کردین. شما دنیا رو نجات دادین. اینا ادعاهای خطرناکیه پسر جون. فکر نکن چون اسمت مالفویه از مجازات من در امان میمونه.
اگه بهتون بگم دنیای دیگه هم بوده چی؟ دنیای دیگه ای که توش ولدمورت در نبرد هاگوارتس شکست خورده و ارتش دامبلدور و هری پاتر پیروز شدن. اون وقت شما چه حالی میشین؟ اون وقت میگم این شایعاتی که میگه سلطان محبوب هاگوارتس داره عقلشو از دست میده درسته؟ یه زمان برگردون دزدی بود که من و آلبوس دزدیدیمش. سعی کردیم سدریک دیگوری رو دوباره زنده کنیم در حالی که اون مرده بود. سعی کردیم نذاریم تو مسابقات قهرمانی 3 جادوگر برنده شه. با این کارمون باعث شدیم اون به کلی آدم دیگه‌ای بشه. هری پاتر اون مسابقه رو برد. قرار بود سدریک هم با اون برنده بشه، ولی ما باعث آبروریزی شدیم که از دور مسابقه خارج بشه. در نتیجه اون آبروریزی سدریک هم رفت مرگخوار شد. نتونستم سر در بیارم تو نبرد هاگوارتس چی کار کرده، کسی رو کشته یا نکشته. سدریک دیگوری فقط یه جادوگر رو کشت که اونم شخصیت مهمی نبود. نویل لانگباتم رو کشت. درسته. پروفسور لانگباتم باید نجینی مار ولدمورت رو میکشت. برای اینکه ولدمورت بمیره اول باید نجینی میمرد. شما معما رو حل کردین. ما سدریک رو نابود کردیم. اونم نویل رو کشت و ولدمورت پیروز شد. متوجه میشین؟ من متوجه این شدم که همه اینا از بازی های مالفوی هست. حالا تا به بابات خبر ندادم و تا خرخره تو درد سر ننداختمت، برو بیرون. اسکورپیوس سرانجام آخرین برگ برنده‌اش را رو کرد و گفت: همه ی ماجرا رو یادم نیست، ولی میدونم شما عاشق مادرش بودین. مادر هری، لیلی. میدونم که سالها مأمور مخفی بودین. میدونم که بدون شما هرگز نمیتونستیم تو جنگ پیروز بشیم. اگه اون دنیای دیگر رو ندیده بودم، پس از کجا این چیزا رو میدونستم؟ اسنیپ مات و متحیر ماند و نمیتوانست چیزی بگوید. فقط دامبلدور میدونست، درسته؟ وقتی اونو از دست دادین، احتمالا خیلی احساس تنهایی کردین. میدونم شما چه مرد خوبی هستین. هری پاتر به پسرش گفته شما مرد بزرگی هستین. اسنیپ نمیدانست چه خبر شده است. با خود اندیشید که آیا این حقه است؟ کاملا در حیرت و سردرگمی بود. هری پاتر مرده؟ تو دنیای من نمرده. میگفت شما شجاعترین کسی هستین که در عمرش دیده. آخه میدونید؟ اون میدونست. رازتون رو میدونست. میدونست چه خدمتی به دامبلدور کردین و شما رو برای این موضوع تحسین میکرد. خیلی هم تحسین میکرد. برای همین اسم هر دوی شما رو روی پسرش که بهترین دوست من گذاشته. آلبوس سیوروس پاتر. اسنیپ ساکت مانده بود. او به شدت تحت تأثیر قرار گرفته بود. خواهش میکنم به خاطر لیلی، به خاطر همه دنیا کمکم کنید. اسنیپ پس از تأملی به سمت اسکورپیوس رفت و در همان حال چوب دستیش را درآورد. اسکورپیوس ترسید و یک قدم به عقب رفت. ناگهان اسنیپ با چوب دستیش به در شلیک کرد. کالاپارتوس! وقتی قفلی نامرئی در را بست، اسنیپ دریچه زمینی را در عقب کلاس باز کرد. خب پس بیا بریم. دقیقاً کجا داریم میریم؟ مجبور شدیم بارها جامون رو عوض کنیم. هر جایی رو که توش مستقر شدیم خراب کردن. این راه به اتاقی میرسه که تو ریشه های بید کتک زن مخفیه. این ما کیا هستن؟ خودت میبینی. اسکورپیوس وارد زیرزمین شد. فضایی اسفناک، خاک‌آلود و پر از گرد و غبار. اما ضروری برای مبارزات. ناگهان هرمیون با لباسهای مندرس اما با چهره زیبا و با شکوه که همچون جنگجویی تمام عیار و برازنده چشمانش برق میزد به اسکورپیوس هجوم آورد و او را به میز چسباند و او را تهدید کرد: اگه یه بار دیگه تکون بخوری کاری میکنم که مغزت تبدیل به قورباغه و دستات لاستیکی بشه. اسنیپ پس از اسکورپیوس وارد اتاق شد و گفت: مطمئنه، پسر مطمئنه. تا گوش شنوان نداری. دانش آموز که بودی آدمو خسته میکردی. الانم هر چی که هستی
باز آدمو خسته میکنه. من شاگرد زرنگی بودم. متوسط رو به خوب بودی. اون با خودمونه. منم هرمیون. هرمیون همچنان با بدبینی تمام به اسکورپیوس نگاه کرد و گفت بیشتر افراد منو به اسم گرنجر میشناسم. در ضمن من یک کلمه از حرفاتم باور نمیکنم مالفوی. همش تقصیر منه. تقصیر من و آلبوس. آلبوس؟ آلبوس دامبلدور؟ آلبوس دامبلدور به این قضیه چه ربطی داره؟ منظورش دامبلدور نیست. بهتر نیست بشینی؟ رون دوان دوان وارد اتاق شد. موهایش سیخ سیخی و لباسهایش مندرس و کهنه بودند، اما به اندازه هرمیون به شورشی‌ها شباهت نداشت. سلام اسنیپ. چه دیدار شاهانه. ها؟ این اینجا چی کار میکنه؟ رون کورمال دنبال چوب دستیش گشت و گفت من هم مسلم خیلی خطرناک و به توصیه اکید میکنم که... رون متوجه شد چوب دستیش را وارونه گرفته است. آن را چرخاند و درست در دست گرفت و ادامه داد که خیلی حواستو جمع کنی. اون مطمئن رون. رون به هرمیون نگاه کرد و هرمیون نیز سر تکان داد. دامبلدور شکر که مطمئنه. هرمیون نشسته و زمان برگردان را در دست داشت و آن را با دقت بررسی می کرد. رون می کوشید تا ماجرا را هضم کند. پس داری میگی که کل تاریخ به نویل لانگباتن بستگی داره؟ این که خیلی عجیبه. ولی حقیقت داره رون. باشه، اطمینان تو هم برای اینه که... برای چیزایی که از اسنیپ میدونه. از هممون. امکان نداره از جایی. شاید خب حدس زده باشه. حدس نزدم. شما میتونید کمکی بکنید؟ ما تنها کسانی هستیم که میتونیم. ارتش دامبلدور بعد از دوران اوجش خیلی ریزش داشته. در واقع رون تأملی کرد. یادآوری این موضوع برایش دردناک بود. ما تنها کسانی هستیم که موندیم و با این حال به مبارزه ادامه دادیم. جلوی چششون مخفی شدیم. نهایت تلاشمون رو میکنیم که موی دماغشون بشیم. همین گرینجری که اینجا میبینی الان تحت تعقیبه. منم تحت تعقیبم. البته کمتر. برای اینکه موضوع روشن‌تر بشه بهم بگو که توی این دنیای دیگه قبل از دستکاری شما ولدمورت مرده. تو نبرد هاگوارتس کشته شده. هری رئیس اداره اجرای قوانین جادوییه. تو وزیر سحر و جادویی. هرمیون بی حرکت ماند. از شنیدن این حرف تعجب کرده بود و با لبخندی به اسکورپیوس نگاه می‌کرد. من وزیر سحر و جادو هم؟ عالیه. من چی کارم؟ تو مغازه وسایل شوخی ویزلی رو اداره میکنی. باش، این وزیر سحر و جادو شده ولی من مغازه شوخی دارم. تو تمام فکر و ذکرت رسیدگی به بچه‌هاته. عالیه. حتما مادرشون خیلی جذابه. اسکورپیوس رنگ به رنگ شد و گفت راستش بستگی به نظر خودت داره. موضوع اینه که بچه‌های هر دوی شما هستن، یه دختر و یه پسر. رون و هرمیون هر دو با تعجب به اون نگاه می‌کردند. ازدواج کردین، همدیگر رو دوست دارین و از این حرفا. یه زمان دیگه هم از این موضوع خیلی تعجب کردین. اون موقع تو استاد دفاع در برابر جادوی سیاه بودی و رون هم با پادما ازدواج کرده بود. یه سر از این موضوع تعجب میکنید. رون و هرمیون ابتدا به هم نگاه کردند و سپس نگاهشان را به جای دیگری انداختند. بعد رون دوباره به او نگاه کرد و چند بار پشت سر هم صدایش را صاف کرد. هر بار با احساس گناهی کمتر. وقتی به من نگاه میکنی دهنتو ببند ویزلی. رون همین کار را کرد، اما همچنان مات و مبهوت مانده بود. اسنیپ چی؟ تو این دنیای دیگه اسنیپ چی کار است؟ من احتمالاً مردم. اسنیپ به اسکورپیوس نگریست که با درماندگی میکوشید حقیقت را پنهان نگه دارد. اسنیپ لبخند ملایمی زد و گفت یه ذره زیادی از دیدنم تعجب کردی. چجوری مردم؟ شجاعانه. به دست کی؟ ولدمورت. چه آزاردهنده. اسنیپ سرگرم تجزیه و تحلیل شد و گفت در هر حال به گمونم کشته شدن به دست خود لرد سیاه هم خودش افتخاریه.
متاسفم سیوروس. اسنیپ درد و رنجش را فرو خورد و با حرکت سرش به رون اشاره کرد و پاسخ داد: باز جای شکرش باقیه که با اون ازدواج نمی کنم. چه افسونایی به کار بردین؟ اکسپلیارموس تو مرحله اول و اینگورجیو تو مرحله دوم. هر دوشون رو میشه با افسونه‌های محافظتی ساده خونسا کرد. بعدش دیگه برگشتیم؟ بله، مشکل همینه. با این زمان برگردون آدم فقط 5 دقیقه در گذشته میمونه. این سفر فقط تو زمان اتفاق میفته دیگه، نه تو مکان، درسته؟ بله آدم به همون جای اولش برمیگرده. جالبه. اسنیپ و هرمیون هر دو میدانستند این به چه معناست. پس فقط من و پسره باید بریم. اسنیپ بهت بر نخوره، ولی این موضوع به قدری مهمه که نمیتونم این کارو به عهده کس دیگه ای بذارم. هرمیون، تو بزرگترین شورشی تحت تعقیب در کل دنیای جادوگری هستی. برای این کار باید بری بیرون. آخرین بار که بیرون رفتی کی بود؟ خیلی وقت پیشم نبوده، ولی اگه بیرون پیدات کنن دیوان سازها میبوسنت، روح تو میمکن و از تنت میکشن بیرون. سیوروس، من از این زندگی در بیرون گود و اقدامای بی نتیجه برای حمله های نافرجام خسته شدم. این فرصتیه که میتونیم دنیا رو درست کنیم. او با سر به رون اشاره کرد و رون نقشه ای را پهن کرد. مرحله اول مسابقه در حاشیه جنگل ممنوع برگزار میشه. ما همینجا زمان به عقب برمیگردونیم، خودمونو به مسابقه میرسونیم، جادو رو خنثی میکنیم و صحیح و سالم برمیگردیم. با دقت کافی میشه این کارو انجام داد بدون اینکه لازم باشه در زمان خودمون بیرون بریم و کسی ما رو ببینه. بعد دوباره زمانو به عقب برمیگردونیم، خودمونو میرسونیم به دریاچه و مرحله دومو تغییر میدیم. داری همه چی رو به خطر میندازی. درستش میکنیم. هری زنده است. ولدمورت مرده و نشانکی در کار نیست. همین خودش ارزش هر خطری رو داره. فقط حیف که برای تو گرون تموم میشه. گاهی وقتا هر قدر هم چیزی گرون باشه آدم باید بهاشو بده. قیافه اسنیپ اندکی در هم رفت. ببینم این حرفی که زدم از حرفای دامبلدور نبود؟ نه، مطمئنم که از حرفای خالص خود سیوروس اسنیپ بود. هرمیون به سمت اسکورپیوس برگشت و به زمان برگردان اشاره کرد. مالفوی؟ اسکورپیوس زمان برگردان را برایش آورد. هرمیون لبخند زنان به آن نگاه کرد. از اینکه دوباره از زمان برگردان استفاده می کرد، از اینکه برای چنین چیزی آن را به کار می گرفت، بسیار هیجان زده بود. او گفت: خدا کنه همه چی درست بشه. هرمیون زمان برگردان را برداشت و زمان برگردان لرزشی کرد و انفجار طوفان تصاویر متحرک آغاز شد. رون، هرمیون، اسکورپیوس و اسنیپ دوباره به زمان مسابقه 3 جادوگر برگشتند. آنها از انتهای فضای مسابقه شاهد آلبوس و اسکورپیوس با ردای درمشترانگ بودند. حالا سدریک دیگوری وارد صحنه میشه. آماده بده صحنه. ترسیده ولی آماده. جا خالی میده و میاد این طرف، جا خالی میده و میره اون. وقتی برای پناه گرفتن ناگهان به سمت پایین پرواز میکنه، دخترها براش غش و ضعف میکنن. یک صدا فریاد میزنن: آیا آقای اژدها، سدریکمون رو نزنی ها! سدریک دور میزنه و به سمت چپ میره، حالا به سمت راست پایین میره و حالا چوب دستیشو آماده میکنه. خیلی داره طول میکشه و الانه که زمان برگردون بچرخه. ببینیم این مرد جوان و شجاع چه ترفندی در آستین داره. همین که آلبوس خواست چوب دستی سدریک را گردآوری کند، هرمیون افسونش را خنثی کرد. آلبوس نگاهی به چوب دستیش انداخت و ناراحت شد. او نمیدانست چرا چوب دستیش کار نکرده است. آنها بدون آنکه فرصت کنند در زمان گذشته به مکان اول خود بازگردند، زمان برگردان شروع به چرخیدن به دور خود کرد و همه به آن نگاه کردند و با وحشت به داخلش کشیده شدند. سگ! یه سنگو به سگ تبدیل کرد. عجب سگی درست کردی سدریک خان دیگوری. تو قهرمان مایی. رون، هرمیون، اسنیپ و اسکورپیوس در حاشیه جنگل ممنوع از گذشته به زمان حال برگشتند.
رون از درد به خود میپیچید و مینالید. اسنیپ نگاهی به اطراف انداخت و بیدرنگ فهمید که در چه درد سری افتادند. رون چه بلایی سر تو بود؟ وای نه، میدونستم اینجوری میشه. اولین بار که عقب رفتیم زمان برگردونه به آلبوس هم صدمه زد. چه خوب وقتی بهمون گفتی. ما تو محوطه ایم، باید از اینجا بریم همین الان. رون تو که میتونی راه بری، پس بیا بریم. رون به سختی از زمین بلند شد و از درد فریاد میکشید. اسنیپ چوب دستیش را برای احتیاط بالا گرفته بود. اثر کرد؟ جادوشو خنثی کردیم. سدریک چوب دستیشو داشت. بله، اثر کرد. دوباره باید از زمان برگردون استفاده کنیم و از اینجا بریم. باید پناهگاهی پیدا کنیم. بد جوری در معرض دیدیم. ناگهان موجی از فضای سرد آنها را در بر گرفت. دیوان سازها در آسمان پدیدار شدند و به طرز هراسانگیزی به آنها نزدیک می شدند. دیگه دیر شد. این فاجعه است. اینا دنبال منن، نه شما. رون دوست دارم و همیشه دوست داشتم. ولی شما ستا باید فرار کنین. زود باشین، همین الان بریم. چی؟ میشه اول درباره دوست داشتن حرف بزنیم؟ این هنوز دنیای ولدمورته. منم دیگه ازش خسته شدم. معکوس کردن مرحله دوم همه چی رو عوض میکنه. ولی دیوونه سازها میبوسنت، روحتو از تنت میکشن بیرون. بعد شما گذشته رو تغییر میدین و اونا این کارو نمیکنن. زود باشین بریم. اما دیوان سازها وجودشان را حس کرده بودند و از هر سو به سمتشان پایین می آمدند. بریم! باید بریم! اسنیپ دست اسکورپیوس را کشید و اسکورپیوس با اکراه همراه او رفت. هرمیون به رون نگاه کرد و گفت تو هم باید باهاشون بری. خب اینا یه ریزه دنبال منم هستن و منم که خیلی دارم درد میکشم. خودت هم میدونی ترجیح میدم اینجا بمونم. اکسپکتو. همین که دستش را بالا برد تا افسون را به اجرا در بیاورد، هرمیون دستش را گرفت و گفت بذار اینجا نگهشون داریم و بهترین فرصت ممکنه برای پسر فراهم کنیم. رون نگاه ملتمسانه‌ای به هرمیون انداخت و با ناراحتی سری تکان داد و قبول کرد. هرمیون گفت یه دختر و یه پسر. رون با ملایمت لبخند زد. عشقشان واقعی و کامل بود. منم از تصورش خوشم اومد. رون نگاهی به اطرافش انداخت. میدانست چه سرانجام شومی در انتظارشان است. من میترسم. منو ببوس. رون تأملی کرد و به حرف هرمیون عمل کرد و او را بوسید. دیوان سازها فرود آمدند. آن دو با خشونت از هم جدا شدند و بر زمین افتادند. روحشان از بدنشان مکیده میشد. چه منظره وحشتناکی! اسکورپیوس و اسنیپ دیدند که چه بر سر رون و هرمیون آمده. اما آنها باید به راهشان ادامه میدادند. اسنیپ ترس را در تمام وجود اسکورپیوس حس کرد. بیا بریم لب آب. قدم بزن. ندو. آروم باش اسکورپیوس. ممکنه کور باشن، ولی ترس تو رو حس میکنم. دیوان سازی پرواز کنان بالای سرشان آمد و جلوی اسکورپیوس بر زمین نشست. به یه چیز دیگه فکر کن اسکورپیوس. فکر تو مشغول نگه دار. اما اسکورپیوس نمیتوانست بر ذهنش مسلط شود. سردمه. جایی رو نمیتونم ببینم. یه مهی تو وجودمو پر کرده. دورمو گرفته. تو سلطان عقرب‌هایی. منم استادم. فقط در صورتی حمله میکنن که دلیل موجهی داشته باشن. به کسایی فکر کن که دوستشون داری. به این فکر کن که چرا داری همه این کارا رو میکنی. صدای مادرمو میتونم بشنوم. از من کمک میخواد. ولی میدونه نمیتونم کمکش کنم. گوش کن اسکورپیوس. به آلبوس فکر کن. تو داری به خاطر آلبوس سلطانی تو از دست میدی. درسته؟ اسکورپیوس درمانده شده بود. تمام احساساتی که دیوان ساز در او برانگیخته بود بر وجودش غلبه کرده بود. اسنیپ میدانست برای نجاتش باید به قلبش نفوذ کند. بنابراین گفت یه نفر. وجود یه نفر کافیه. من نتونستم هری رو برای لیلی نجات بدم. برای همین الان هدفی رو دنبال میکنم که اون بهش اعتقاد داشت. بلکه در این راه خودمم بهش معتقد بشم. اسکورپیوس دلش گرم شد و لبخندی زد.
او قاطعانه از کنار دیوان ساز عبور کرد. من تو این دنیا بهترم، ولی این دنیای بهتری نیست و این چیزی نیست که من میخوام. ناگهان دولورس آمبریج از راه رسید و راهشان را سد کرد و گفت: پروفسور اسنیپ، بله پروفسور آمبریج. خبرها رو شنیدی؟ هرمیون گرنجر گنزاده خائن رو گرفتیم. همینجا بود. خیلی عالیه. با شما بود. گرنجر با شما بود. با من؟ اشتباه میکنیم. با شما و اسکورپیوس مالفوی بود. دانش آموزی که روز به روز بیشتر نگرانش میشن. دولورس، ما دیرمون شده و باید بریم سر کلاس، پس عذر میخوام که... اگه کلاستون دیر شده چرا بر نمیگردین مدرسه؟ چرا دارین میرین سمت دریاچه؟ لحظه‌ای سکوت سنگینی برقرار شد. سپس اسنیپ واکنش بسیار غیر معمولی از خود نشان داد. او لبخند زد. چند وقته که بهم سوء ظن دارین؟ آمبریج بالا رفت و از زمین فاصله گرفت. دستهایش را از هم باز کرد و سراپا آکنده از جادوی سیاه چوب دستیش را درآورد و گفت: سالهای ساله. خیلی زودتر از اینا باید بر این اساس اقدام می‌کردم. اسنیپ در بکارگیری چوب دستی فرستر بود و آمبریج را نشانه گرفت و گفت: دیپالسو! آمبریج در هوا به عقب رانده شد. همیشه خود بزرگ بینیش به ضرر خودش تموم شده. دیگه راه برگشتی نداریم. آسمان بالای سرشان تیره تر و تیره تر می شد. اکسپکتو پاترونوم! اسنیپ سپر مدافعی ساخت که به شکل آهوی سپید زیبایی درآمد. آهو؟ سپر مدافع لیلی؟ عجیبه نه؟ چیزیه که به درون آدم بستگی داره. دیوان سازها در اطرافشان پدیدار می شدند. اسنیپ می دانست این به چه معناست. او گفت: باید فرار کنی. من تا جایی که بتونم معطلشون میکنم. ممنونم که نوری در تاریکی من بودی. اسنیپ در اوج قهرمانی تمام عیارش نگاهی به اسکورپیوس کرد و لبخند ملیحی بر لبش نشست و گفت: آلبوس سوروس بگو مایه افتخار منه که با من هم اسمه. حالا دیگه برو. اسنیپ به آهو سری تکان داد و آهو شروع به دویدن کرد. اسکورپیوس نیز پس از تأملی به دنبال آهو دوید. دیوان سازها از آسمان فرود آمدند. اسنیپ تسلیم شده بود. دیوان سازها بر او بوسه می‌زدند و روحش از بدنش مکیده می‌شد و در نهایت به سمت آسمان بالا رفت. آهو با چشمهای زیبایش به سمت او برگشت و ناپدید شد. آسمان دلگیرتر و دنیا سیاه و سیاه تر می‌شد. اسکورپیوس دوان دوان به سمت دریاچه می‌شتافت و یک بار خود را به داخل آب انداخت. او می‌خواست دوباره به گذشته برود تا مرحله دوم مسابقه را معکوس کند. پس از چند دقیقه سکوت اسکورپیوس نفس نفس زنان به سطح آب آمد. گویی آسمان آبی تر از قبل شده بود. لحظه‌ای آرامشی ناب وجودش را فرا گرفت. ناگهان دید که آلبوس نیز به سطح آب آمده است. وای! آلبوس! چیزی نمونده بودا. خودتی؟ اون مرد دریایی رو دیدی؟ همونی که اون چیز هم همینطور. وای! ولی عجیب بود. من دیدم که سدریک داشت بزرگ میشد ولی بعدش فوری دوباره کوچیک شد. به تو که نگاه کردم دیدم چوب دستی تو دستته. خودت هم نمیدونی چقدر خوش شدم که دوباره میبینمت. تو که همین 2 دقیقه پیش منو دیدی. اسکورپیوس در آب آلبوس را محکم بغل کرد. از اون موقع تا حالا اتفاقای زیادی افتاده. مراقب باش، داری خفم میکنی. این چیه پوشیدی؟ اسکورپیوس شنرش را در می آورد. ببین خودت چی پوشیدی؟ اسلیترینی شدی. اثری داشت؟ تونستیم چیزی رو تغییر بدیم؟ نتونستیم و این عالیه. آلبوس ناباورانه به او می نگریست. چی؟ شکست خوردی؟ شکست خوردیم و این فوق‌العاده است. آنها شروع به دست و پا زدن در آب کردند و خود را به ساحل رساندند. اسکورپیوس، باز دوباره زیاد شیرینی جات خوردی؟
میبینم که باز شروع کردی از اون شوخی‌های آلبوسی خالص. عاشقشم. دیگه کم کم دارم نگرانت میشم. هری از دور پدیدار شد و دوان دوان خود را به لبه دریاچه رساند. دراکو، جینی و پروفسور مکگونگال نیز پشت سر او آمدند. آلبوس! آلبوس! حالت خوبه؟ اسکورپیوس لبریز از شادی و سرور میگوید: هری، این هری پاتر، اینم جینی و پروفسور مکگونگال، اینم باباست. بابای خودمه. سلام بابا. سلام اسکورپیوس. همتون اینجایین؟ میرتل همه چی رو به همون گفت. چه خبر شده؟ شما الان از زمان گذشته برگشتین. چرا برامون تعریف نمی کنین؟ الان از کجا برگشتیم؟ اسکورپیوس بیدرنگ فهمید آنها در چه حد میدانند و سپس گفت: وای نه، چه بد شد. پس کجاست؟ گمش کردم. زمان برگردونرم گم کردم. آلبوس با دلخوری زیادی به اسکورپیوس نگاه کرد و گفت: چیو گم کردی؟ دیگه ظاهرسازی بس آلبوس. فکر میکنم لازمه چیزایی رو توضیح بدین. آلبوس و اسکورپیوس به همراه والدینشان در دفتر خانم مدیر بودند تا مجازاتشان برای تمام تخلف‌هایی که تا آن زمان انجام داده بودند مشخص شود. پروفسور مکگونگال با خشم و غضب رو به آنها گفت: بهتر موضوع روشن بشه. شما تخلف کردین و از قطار سری و سیر هاگوارتس پریدین بیرون. به طور غیرقانونی رفتین به وزارت سحر و جادو و دزدی کردین. سر خود تصمیم گرفتین زمان رو تغییر بدین و باعث گم شدن 2 نفر شدین. میدونم کار خوبی نبوده. و واکنشتون به ناپدید شدن روز و هوگو این بود که دوباره به گذشته برگردید و این بار به جای 2 نفر عده بیشتری رو از دست دادین و پدرتو کشتین و با این کار بدترین جادوگر دنیا رو احیا کردین و پیش قراول عصر جدیدی از جادوی سیاه شدین. درست گفتی آقای پاتر. به هیچ وجه کار خوبی نکردین. درسته؟ میدونین چقدر احمقانه رفتار کردین؟ بله پروفسور. بله میدونی. پروفسور اگه اجازه بدین. اجازه نمیدم. شما در مقام والدین هر تصمیمی میخواین بگیرین به خودتون مربوطه. ولی اینجا مدرسه منه و اینا شاگردای منن و من تصمیم میگیرم که چطور باید مجازات بشن. حق با شماست. هری به جینی نگاه کرد و جینی با ناراحتی سرش را تکان داد. با توجه به همه این چیزا من باید اخراجتون کنم. اما فکر میکنم اگر تحت مراقبت من باشین جاتون امن‌تره. مدت مجازاتتون مدتشو تا آخر سال در نظر بگیریم. تعطیلات کریسمسی براتون وجود نداره. فکر رفتن به هاگزمید و به کلی از سرتون بیرون کنین. البته این تازه اولشه. ناگهان هرمیون سراسیمه وارد دفتر شد و آماده و مصمم گفت: خب از چه چیزایی غافل موندم؟ مؤدبانه تره که موقع ورود به جایی در بزنیم. شاید از این غافل موندی هرمیون گرنجر. اوه. اگه میتونستم شما رو هم مجازات میکردم خانم وزیر. کار ابلهانه دیگه ای نبود که یه زمان برگردون رو پیش خودت نگه داشتی؟ برای دفاع از خودم بود. اونم توی کتابخونه. گذاشته بودیش تو کتابخونه. واقعا که خنده داره. مینروا، پروفسور مکگونگال، بچه ها دیگه وجود نداشتن. هرمیون جوابی برای این حرف نداشت. این اتفاق تو مدرسه من افتاده، تحت نظارت من. بعد از اون همه خدمات دامبلدور چطور باید طاقت بیارم؟ پروفسور مکگونگال بر خود مسلط شد. با جدیت به سمت پسرها برگشت و گفت: نیتتون برای نجات سدریک شرافتمندانه و قابل تقدیره. هرچند که به کلی کار اشتباهی بوده و به نظر میرسه که هم تو اسکورپیوس و هم تو آلبوس شجاعت زیادی به خرج دادی. اما درسی که حتی پدرت هم گاهی بهش اعتنایی نداره اینه که شجاعت توجیهی برای حماقت نیست. همیشه فکرتون رو به کار بندازین. به احتمالات فکر کنین. دنیایی که تحت کنترل ولدمورت باشه دنیای وحشتناکیه. پروفسور مکگونگال
رو به هری، دراکو، جینی و هرمیون گفت: شما خیلی جوونین. همتون خیلی جوونین. نمیدونین جنگ‌های جادوگری چقدر بد و وحشتناک بود. شما نسبت به دنیای بی‌مسئولیتین که عده‌ای، بعضیاشون هم عزیزان من و شما بودن، با فداکاری و ایثار عظیمی به این شکل در آوردنش و حفظش کردن. بله پروفسور. بله پروفسور. حالا زود باشین برین بیرون. همتون برید و اون زمان برگردون و برام پیدا کنین. آلبوس به تنهایی بر روی تختش در اتاق خوابگاه اسلیترین نشسته بود و منتظر پدرش بود. تا اینکه هری وارد اتاقش شد. او سراپا خشمگین بود. به پسرش نگاه کرد. مراقب بود که از کوره در نرود. ممنون که گذاشتی بیام بالا. آلبوس برگشت و برای پدرش سری تکان داد. او نیز مراقب و محتاط بود و خودش را کنترل می‌کرد. بعد شانسی آوردیم. هنوز از زمان برگردونه خبری نیست. دارن با مردم دریایی مذاکره میکنن که دریاچه رو لایروبی کنن. هری با حالت معذبی روی تخت نشست و گفت: چه اتاق قشنگی داری؟ سبز رنگ آرامش بخشیه نه؟ منظورم اینه که اتاقای گریفیندورم خوبن، ولی اشکال رنگ قرمز اینه که میگن آدمو یه ذره عصبی میکنه. البته قصد توهین ندارم. میشه توضیح بدی که برای چی این کارا رو کردی؟ فکر کردم میتونم چیزایی رو عوض کنم. فکر کردم سدریک این منصفانه نیست. معلومه که منصفانه نیست آلبوس. فکر کردی من اینو نمیدونم؟ من خودم اونجا بودم. مرگشو به چشم خودم دیدم. ولی چنین کارایی به خطر انداختن همه چیز. میدونم. اگه میخواستی کارایی بکنی که من کردم، راه اشتباهی رو رفتی. من که خودم نخواستم ماجراجویی کنم. چاره دیگه ای نداشتم. تو واقعا بیفکری کردی. دست به کار احمقانه و خطرناکی زدی. کاری که میتونست همه چی رو به نابودی بکشونه. آره قبوله. میدونم. آلبوس اشکهایش را پاک کرد. هری نفس عمیقی کشید و بار دیگر بر خود مسلط شد. منم اشتباه میکردم که فکر میکردم اسکورپیوس پسر ولدمورته. اون بچه شروری نبود. نه. اون نقشه هم یه جا قایم کردم. دیگه هرگز چشمت بهش نمیافته. مامانت اتاقتو درست به همون شکلی که پیش از فرارت بود نگه داشته. اینو میدونستی؟ نمیذاره من برم تو اتاقت. نمیذاره هیچ کسی بره. بعد جوری ترسوندیش. منم خیلی ترسوندی. واقعا ترسوندمت؟ بله. فکر میکردم هری پاتر از هیچ چی نمیترسه. من باعث شدم چنین فکری کنی؟ آلبوس لحظه‌ای درنگ کرد و کوشید پدرش را سبک سنگین کند. فکر کنم اسکورپیوس اینو نگفت که وقتی نتونستیم مرحله اولو درست کنیم یهو دیدیم من افتادم تو گریفیندور. اون موقع هم روابطمون بهتر از این نبود. پس اسلیترینی بودنم علت مشکلمون نیست. فقط برای همین یه موضوع نیست. نه، میدونم. فقط برای این نیست. تو حالت خوبه؟ نه. منم همینطور. هری بار دیگر در خواب رویا میدید. میدید که کودک شده است و در گورستانی در دره گودریک است. او ایستاده بود و به سنگ قبری پوشیده از دست گلهای متعدد نگاه میکرد. در دستان خودش نیز دست گل کوچکی بود. خاله پتونیا نیز آنجا کنارش بود. او گفت: برو دیگه. برو اون گله گندم مزخرفتو بذار و بیا بریم. من از این دهکوره به درد نخور بدم میاد. اصلا نمیدونم چرا به این فکر افتادم. دره گودریک. جهنم دره. اینجا بیشتر مثل یک کندوی پر از کثافته. برو دیگه زود باش. هری به قبر نزدیک شد اما اندکی بیشتر درنگ کرد. زود باش دیگه. هری من برای این کارا وقت ندارم. دادلی امشب اردوی پیشاهنگی داره و خودت میدونی چقدر بدش میاد دیر برسه. خاله پتونیا ما تنها بستگانشونیم درسته؟ بله من و توییم. بله
اونام که زیاد محبوبیتی نداشتن، نه؟ شما گفتین هیچ دوستی نداشتن؟ لیلی سعیشو میکرد. روحش شاد باشه. سعی خودشو میکرد. تقصیر خودش نبود ولی همه رو دفع میکرد. به خاطر ذاتش بود. برای تند و تیزی اخلاقش بود. برای رفتارش. برای هدفش. پدرتم که مرد بدقلقی بود. فوق‌العاده بدقلق. هیچ کدومشون هیچ دوستی نداشتن. پس سوالم اینه که چرا این همه گل اینجاست؟ چرا پس رو قبرشون پر از گله؟ خاله پتونیا نگاهی به دور و برش انداخت. گویی برای اولین بار بود گلها را میدید و به شدت جا خورد. نزدیکتر شد و سپس کنار قبر خواهرش نشست. او میکوشید بر احساسات برانگیخته شدهش غلبه کند. اما در نهایت تسلیم شد و گفت: اوه بله، انگار چند تایی هست. حتما باد از روی قبرای دیگه گلا را آورده اینجا. شایدم یکی داره ما رو دست میندازه. بله، احتمالش خیلی زیاده. چند تا بچه بی سر و پا. از بس وقت اضافی داشتن همه گلای قبرای دیگر رو جمع کردن و آوردن اینجا گذاشتن. ولی رو همشون اسمشون رو نوشتن. لیلی و جیمز، هرگز کاراتون رو فراموش نمی کنی. لیلی و جیمز، فداکاری شما. همه جا. هری برو کنار. از اونجا برو کنار. خاله پتونیا هری را عقب کشید. دستهای ولدمورت از سنگ قبر پاترها آرام آرام بیرون آمد و سپس بقیه بدنش نیز درآمد. صورتش معلوم نبود اما بدنش کج و معوج و بسیار ترسناک بود. میدونستم اینجا جای خطرناکیه. هرچی زودتر از دره گودریک بریم بهتره. خاله پتونیا هری را به زور با خود می‌کشید و دور می‌کرد. اما هری برگشت که با ولدمورت روبرو بشود. تو هنوز با چشمای من می‌بینی هری پاتر. ولدمورت شنلش را کنار زد. هری حیران و هراسان دید که او ولدمورت نیست که از شنلش بیرون می‌آید، بلکه آلبوس است. آلبوس با درماندگی به سمت پدرش دست دراز کرد و زار زد: هری بعد از فریادی که در خواب کشید از خواب بیدار شد. حالش خوب نبود. از تعبیر احتمالی خوابش گیج و حیران بود. هری چی شده؟ چرا داد میزدی؟ اون خوابا تموم نشدن. فوری که تموم نمیشن. دوران پر التهابی بوده و آخه من تا حالا با پتونیا نرفتم دره گودریک. این اصلاً هری دیگه راستی داری منو میترسونی. جینی، اون هنوز اینجاست؟ کی هنوز اینجاست؟ ولدمورت و آلبوس رو دیدم. با آلبوس؟ ولدمورت گفت بوی گناه میاد. بوی گند گناه همه جا پیچیده. داشت با من حرف میزد. هری دستی به جای زخمش کشید. رنگش پریده بود. قیافه جینی وارفت و پرسید: هری، جون آلبوس هنوز در خطره؟ فکر کنم هممون در خطریم. نیمه های شب بود و اسکورپیوس خوابش نمی برد. از تخت خوابگاهش پایین آمد و به حالت ناخجسته‌ای بالای سر آلبوس خم شد و او را صدا زد. آلبوس! قشنگ بود. خیلی قشنگ بیدارم کردی و هیچ هم ترسناک نبود. دیگه عجیب تر از این نمیشه، ولی از وقتی به ترسناک ترین جای ممکن در دنیا رفتم دیگه با ترس هیچ مشکلی ندارم. من دیگه اسکورپیوس نترسم. مالفوی دلاور. چه خوب. آخه در مواقع عادی حبس شدم و مجازات دائمی داغونم میکرد. ولی الان دیگه بدتر از این که نمیشه. میخوان چی کار کنن؟ مولدی رو بیارن که منو شکنجه بده؟ نه. هیچ میدونستی وقتی خوشحالی خیلی ترسناک میشی؟ امروز سر کلاس معجون سازی وقتی روز اومد سمت منو بهم گفت کله نونی، میخواستم بغلش کنم. نه، میخواستم
واقعا رفتم جلو که بغلش کنم ولی بالگرد زد به ساق پام. فکر نکنم نترس بودم برای سلامتیت خوب باشه. نمیدونی چقدر خوبه که برگشتم اینجا آلبوس. از اونجا متنفر بودم. البته غیر از اینش که پالی چپمن یه ذره ازت خوشش میومده. صدیق به کلی یه آدم دیگه شده بود. یه آدم بد و خطرناک. بابام هر کاری ازش میخواستن براشون انجام میداد. منم که هیچی. یه اسکورپیوس دیگر رو کشف کردم. باورت میشه؟ شایسته، عصبانی و بدجنس. همه ازم میترسیدن. انگار همه امتحان دادیم و رد شدیم. ولی تو چیزایو تغییر دادی. تو فرصتی داشتی که زمانو عوض کنی، به شکل اولش برگردونی. خودتو به شکل قبل درآوردی. به نظرت منم امتحانمو پس دادم؟ منم امتحانمو دادم، نه؟ نه، هنوز نه. اشتباه میکنی. اینکه یه بار به گذشته رفتیم کار احمقانه‌ای نبود. هر کسی ممکنه اشتباه بکنه. اینکه اونقدر خود بزرگ بین بودیم که 2 بار به گذشته رفتیم احمقانه بود. من چرا اینقدر اصرار داشتم که این کارو بکنیم؟ برای سدریک؟ واقعا؟ نه. من میخواستم چیزی رو ثابت کنم. بابام راست میگه. اون که خودش نخواسته بود بره دنبال ماجراجویی. ولی من چی؟ همه این چیزا تقصیر من بود. و اگه تو نبودی ممکن بود همه چی تاریک و خراب بشه. حالا که نشده. هر قدر از من تشکر میکنی از خودت هم باید تشکر کنی. وقتی دیوانه سازا اومدن توی سرم، سیوروس اسنیپ بهم گفت که به تو فکر کنم. درسته که خودت اونجا نبودی آلبوس، ولی همراه با من مبارزه میکردی. دوش به دوش من. تازه نجات دادن سدریک هم فکر بدی نبود. به نظر من که بد نبود، ولی خودت هم خوب میدونی. دیگه اصلا نمیتونیم دنبال این کار بریم. آره میدونم. خودم میدونم. خوبه. پس میتونی بهم کمک کنی که اینو نابود کنیم. اسکورپیوس زمان برگردان را از زیر بالشش بیرون آورد و به آلبوس نشان داد. آلبوس حیرت زده گفت: من مطمئنم که به همه گفتی رفته ته دریاچه. پس معلوم میشه که مالفوی دلاور دروغگوی خیلی خوبیه. اسکورپیوس باید اینو به یکی بگیم. به کی بگیم؟ وزارت خونه خودش اینو نگه داشته بود. تو مطمئنی که باز نگهش نمیدارن؟ فقط من و تو تجربه کردیم و میدونیم این چقدر خطرناکه. معنیش اینه که من و تو باید نابودش کنیم. هیچ کس دیگه هم نمیتونه کاری بکنه که ما کردیم. هیچ کس. وقتش رسیده که برگشتن به گذشته بخشی از گذشته بمونه. انگار خیلی به این جملت افتخار میکنی. تمام روز داشتم روش کار میکردم. هری و جینی نگران و پریشان از تعبیر خوابی که هری دیده بود و درد جای زخمش پس از پیامی که برای پروفسور مکگوناگال فرستادند خودشان را نیز به هاگوارتس رساندند تا جویای حال پسرشان شوند. آنها به سرعت در خوابگاه اسلیترین جلو می رفتند تا اینکه کریگ بوکر جونیور دوان دوان خود را به آنها رساند و گفت: باز باید تکرار کنم؟ نصف شبه و این خلاف مقرراته. من باید پسرم رو پیدا کنم. میدونم شما کی هستین آقای پاتر، ولی حتی شما هم باید اینو درک کنین که این برخلاف تعهد والدین و اساتیده که بدون مجوز وارد محدوده گروه ها بشن. پروفسور مکگوناگال با سرعت خودش را رساند و گفت: خواهش میکنم مزاحم نشو کریگ. پیغاممون به دستتون رسید؟ خانم مدیر، من فقط میخواستم. هری پرده دور تختی را کنار کشید و دید آلبوس آنجا نیست. رفته؟ بله. مالفوی جوان چی؟ جینی پرده تخت دیگری را کنار کشید و دید اسکورپیوس هم در تخت خودش نیست. وای نه. پس باید تمام مدرسه رو بگردیم و زیر و رو کنیم. کریگ، کلی کار داریم. مگه قبلا اینجا نبودیم؟ این بار انگار اوضاع خیلی وخیم‌تره. امروز باهاش حرف زده بودی؟ بله. اومدی به خوابگاه و باهاش حرف زدی؟ خودت میدونی که اومدم. به پسرمون چی گفتی هری؟ همونطور که خودت گفتی سعی کردم باش رو راست باشم. چیزی بهش نگفتم. به خودت مسلط بودی؟
بحث تا کجا پیش رفت؟ فکر نکنم فکر میکنی دوباره من فراریش دادم؟ بار اول اشتباهتو میبخشم هری. شاید حتی بار دومم ببخشم. ولی هرچی بیشتر اشتباه کنی بخشیدنت برام سخت تر میشه. در نیمه های شب زیر نور نقره‌فام مهتاب، آلبوس و اسکورپیوس به روی پشت بامی که جغدانی هاگواردز در آنجا قرار داشت میرفتند. جغدها هوهو کنان دورشان را گرفته بودند. اسکورپیوس گفت: به نظر من که یه کانفرنجوی ساده کافیه. هیچ هم کافی نیست. برای همچین چیزی باید اکسپالسو باشه. اکسپالسو؟ اون وقت باید تا چند روز تیکه های زمان برگردونه رو از اینجا جمع کنی. بمباردا چطوره؟ که همه رو تو هاگوارتس بیدار کنی؟ استوپفای چطوره؟ اصولا اینا رو با استوپفای نابود میکردن. دقیقاً. قبلا این کارو کردن. بیا یه کار جدید بکنیم. یه چیزی که جالب باشه. ببین خیلی از جادوگرا به اهمیت انتخاب جادوی درست توجهی ندارن. ولی این موضوع مهمیه. به نظر من این بخشی از صنعت جادوگری مدرنه که زیادی دست کم گرفتنش. بخشی از صنعت جادوگری مدرنه که زیادی دست کم گرفتنش. شما دوتا هیچ میدونین که چقدر فوق‌العاده این؟ اسکورپیوس سرش را بلند کرد و در کمال تعجب دلفی را دید. تویی؟ اینجا چی کار میکنی؟ چون خیلی مهم بود براش جغد فرستادم. بهش خبر دادم که میخوایم چی کار کنیم. اسکورپیوس با حالت اتهام‌آمیزی به دوستش نگاه کرد. خب آخه این به اونم مربوط میشه. اسکورپیوس تأملی کرد و سپس سرش را تکان داد و حرف آلبوس را پذیرفت. چی به من مربوط میشه؟ چی کار دارین میکنین؟ آلبوس زمان برگردان را درآورد و نشان داد. باید این زمان برگردونه رو نابود کنیم. با اون چیزایی که اسکورپیوس بعد از مرحله دوم دیده، خیلی باید ببخشی. ما نمیتونیم خودمونو به خطر بندازیم و دوباره برگردیم. نمیتونیم پسرموتو نجات بدیم. با جغد توضیح زیادی نفرستاده بودی؟ بدترین دنیای ممکن رو مجسم کن. بعد 2 برابرش کن. فکر کن مردم شکنجه بشن. همه جا پر از دیوانه سازا بشه. ولدمورت مستبدم باشه. پدرم مرده باشه. من به دنیا نیومده باشم و دنیا پر از جادوی سیاه باشه. خب دیگه ما نمیتونیم بذاریم چنین اتفاقی بیفته. دلفی چهرهش از هم باز شد و گفت: ولدمورت حکومت میکرد؟ زنده بود؟ حاکم مطلق بود. خیلی وحشتناک بود. به دلیل کاری که ما کردیم؟ آبروریزی سدریک باعث شد خیلی عصبانی بشه و بعدش مرگخوار شد و همه چیز خراب شد. بدجوری هم خراب شد. مرگخوار شد؟ قاتلم شد. اون پروفسور لانگ باتمو کشت. پس آره دیگه باید نابودش کنی. پس متوجه شدی؟ من که هیچی. اگه سدریک هم اینجا بود خودش متوجه میشد. با همینو از بین میبریم، بعد میریم پیش عموی من. موضوع رو براش توضیح میدیم. ازت ممنونم. دلفی لبخند غمناکی به آنها زد. سپس زمان برگردان را گرفت. به آن نگاهی کرد. قیافه‌اش اندکی تغییر کرد. در همان لحظه شنل دلفی شل شد و آلبوس توانست شکل خالکوبی شده ای را پشت گردن دلفی ببیند. وای، چه علامت قشنگیه. چی؟ پشت گردن تو میگم. قبلا بهش توجه نکرده بودم. اون بالا رو میگم. این همون چیزیه که مشنگا بهش میگن تتو؟ آها بله، این نشانکه. نشانک؟ تو کلاس مراقبت از موجودات جادویی نشانک ندیدین؟ یه پرنده سیاه بدشگونه که وقتی بخواد بارون بیاد میخونه. قدیما جادوگرا معتقد بودن صدای نشانک مرگ رو پیشگویی میکنه. بچه‌ای که بودم سرپرستم یه دونه از اینا تو قفس داشت. سرپرستت؟ دلفی که دیگر زمان برگردان را به دست آورده بود از این بازی لذت می برد. او ادامه داد:
خانومه میگفت پرنده گریه میکنه چون میدونه چه عاقبت بدی در انتظارمه. یوفمیا راولی اصلاً ازم خوشش نمیومد. فقط برای طلا سرپرستی منو قبول کرده بود. پس چرا پرنده اونو خالکوبی کردی؟ برای اینکه یادم نره که من آینده رو میسازم. چه عالی! شاید منم یه نشانک خالکوبی کنم. خانواده راولی از اون مرگخوارای تندرو بودن. 1001 فکر به سر اسکورپیوس هجوم آورد. بیاین از بین ببریمش. کانفریجو، استوپفای، بمباردا، از کدومشون میخوای استفاده کنی؟ اونو بده به من. زمان برگردونو پسش بده. چی؟ اسکورپیوس، چی کار داری میکنی؟ من باورم نمیشه که بچگیت مریض بودی. چرا نیومدی هاگوارتس؟ الان چرا اومدی؟ دارم سعی میکنم پسرمو برگردونم. اونا به تو میگفتن نشانک. توی اون دنیای دیگه تو رو نشانک صدا میکردن. لبخندی آهسته بر لب دلفی گسترده شد و گفت نشانک؟ خوشم اومد. دلفی؟ دلفی که بسیار فرز و چابک بود چوب دستیش را به سمت اسکورپیوس گرفت و او را به عقب راند. فولگاری. او دستهای اسکورپیوس را با ریسمانهای نورانی محکمی بست. آلبوس هاج و واج نگاهی به اطرافش کرد و شروع به دویدن کرد. فولگاری. آلبوس به زمین افتاد و دستهایش با همان بندهای نابکار بسته شد. این اولین طلسمیه که مجبور شدم بهتون شلیک کنم. فکر میکردم طلسمای بیشتری باید به کار ببرم. ولی غلبه بر شما خیلی آسونتر از غلبه بر آموزه. بچه‌ها، به خصوص پسر بچه‌ها ذاتاً خیلی شلوولن، نه؟ خب، حالا بهتره برای اولین و آخرین بار به این خرابی سر و سامون بدیم. ولی آخه چرا؟ چیو میگی؟ تو کی هستی؟ آلبوس، من گذشته جدیدم. دلفی چوب دستی آلبوس را از دستش بیرون کشید و شکست. من آینده جدیدم. او چوب دستی اسکورپیوس را نیز از او گرفت و شکست. و در آخر گفت من همون پاسخیم که این دنیا دنبالش میگرد. در دفتر هرمیون در وزارت سحر و جادو رون روی میز کار نشسته بود و هرمیون سرگرم خواندن چند پرونده بود. رون گفت من اصلا نمیتونم اینو درک کنم. این واقعیت رو که تو بخشی از واقعیات ما حتی با هم ازدواجم نکردیم. رون، نمیدونم منظورت چیه، ولی تا 10 دقیقه دیگه سر و کله جنا پیدا میشه تا با هم درباره امنیت گرینگوت صحبت کنیم. منظورم اینه که ما خیلی وقته که با همیم. خیلی وقته که با هم ازدواج کردیم. میخوام بگم خیلی وقته. اگه همه این حرفا برای اینه که بگی میخوای از هم جدا بشیم، مطمئن باش که این قلمپر رو فرو میکنم تو شکمت. دهنتو ببند. میشه یه دقیقه زبون به دهن بگیری؟ میخوام از اون تجدید پیمانهایی داشته باشیم که درباره‌اش چیزهایی خوندم. تجدید پیمان. نظرت چیه؟ میخوای دوباره با من ازدواج کنی؟ خب آخه ما وقتی ازدواج کردیم خیلی جوان بودیم و من خیلی مست و خراب شدم و خب راستش هیچی از اون شب یادم نیست و حقیقت اینه که من هرمیون گرنجر بدجوری میخوامت و کاری ندارم زمان چی تو خودش داره. دلم میخواد فرصتی داشته باشم و دوباره اینو جلوی کلی آدم دیگه بهت بگم. توی هوشیاری. هرمیون به او نگاه کرد و لبخند زد و او را به سمت خود کشید و بوسید. چقدر تو شیرینی. ولی تو بوی تافی میدی. هرمیون خندید. همین که میخواستند دوباره یکدیگر را ببوسند، هری، جینی و دراکو بی هوا وارد اتاق شدند. آن دو به سرعت از هم جدا شدند و هرمیون گفت هری، جینی، من دراکو، چقدر از دیدنتون خوشحال شدم. خوابا دوباره شروع شده. البته متوقف نشده بود. آلبوس هم گم شده. دوباره اسکورپیوس هم گم شده. از مکگوناگال خواستیم تمام مدرسه رو بگرده. رفتن. الان فوری کارگاه ها رو احضار میکنم. الان نه نمیخواد کاری بکنی، چیزی نیست. آلبوسو دیشب دیدم. حالش خوب بود. کجا دیدیش؟ همه به رون نگاه کردند. او اندکی دستپاچه شد، اما به حرفش ادامه داد.
رفته بودیم هاگزمید با نویل 2-3 نوشیدنی بخوریم. مثل همه شما. مثلا نظم جهانی رو برقرار کنیم. همون کاری که همیشه میکنیم. و داشتیم برمیگشتیم. خیلی دیر وقت بود. خیلی داشتیم تصمیم میگرفتیم من از کدوم پودر پرواز باید استفاده کنم. آخه وقتی آدم لبی تر میکنه دلش نمیخواد از نوع سفت و سختش استفاده کنه. یا از اونایی که برگشتین. رون، میشه تا نیومدیم خفت کنیم زودتر اصل مطلبو بگی؟ فرار نکرده بابا. میخواد یه ذره آرامش داشته باشه. یه دوستی پیدا کرده که از خودش بزرگتره. دوست بزرگتر از خودش؟ دختر خوشگلی هم بود. موهای نقره‌ای قشنگی داشت. رو پشت بوم با هم دیدمشون. نزدیک جغدونی بودن. اسکورپیوس هم سرجوازیشون بود. به خودم گفتم چه خوب که از معجون عشقم استفاده خوبی کرده. هزاران فکر به مغز هری هجوم آورد. ببینم موهاش آبی نقره‌ای نبود؟ خودشه. نقره‌ای آبی. هاره. دلفی دیگوریو میگه. برادرزاده آموس دیگوری. باز دوباره قضیه سدریکه؟ هرمیون رو به در اتاق فریاد زد. اسل، جلسه با جنها رو به هم بزن. در سرای سالمندان جادویی سنت اسوالد، هری و دراکو خشمگین و عصبانی چوب دستی به دست با حالت تهدیدآمیزی وارد اتاق آموس دیگوری شدند. اونا کجان؟ هری پاتر، چه کمکی از دستم برمیاد قربان؟ دراکو مالفوی، افتخار دادین. میدونم از پسرم سوء استفاده کردین. من از پسرتون سوء استفاده کردم؟ نه، شما قربان، شما از پسر زیبای من سوء استفاده کردین. به ما بگید آلبوس و اسکورپیوس کجان؟ من از کجا باید بدونم اونا کجان؟ ادای پیرای خرفت و برامون در نیار پیرمرد. میدونیم که براش جغد میفرستادی. من چون این کاری نکردم. آموس، سن و سالتون اونقدر بالا نیست که از آزکابان در امان بمونین. آخرین بار قبل از ناپدید شدنشون اونا رو روی پشت بوم هاگوارتس با برادرزاده شما دیدن. من نمیدونم منظورتون با برادرزاده من؟ چیزی نیست که بهش چنگ ننداخته باشین، نه؟ بله، با برادرزاده شما. انکار میکنین که با راهنمایی مبسوط شما اونجا رفته بوده؟ بله، انکار میکنم. من برادرزاده ندارم. برادرزادتون دلفی دیگوری. من میدونم برادرزاده ندارم، چون برادر و خواهری نداشتم. همسرم هم نداشت. هری و دراکو هر دو به معنی این حرف پی بردند. هر دو فهمیدن این دختر هر که هست آموس دیگوری را نیز فریب داده. دلفی که از لحظه به لحظه هویت تغییر یافته‌اش لذت می‌برد، آلبوس و اسکورپیوس را تا زمین کویدیچ با خود کشاند. آنگاه فقط قدرت بود که جای ناراحتی‌ها و ناامنی‌های دلفی را پر می‌کرد. آلبوس گفت: تو زمین کویدیچ چیکار می‌کنی؟ مسابقه قهرمانی 3 جادوگر، مرحله 3 مسابقه 1000 تو. اینجا جای همون 1000 توه. داریم برمیگردیم سراغ سدریک. بله، وقتشه که اون یکی رو برای همیشه کنار بذاریم. داریم میریم دنبال سدریک و با این کار دنیایی رو که تو اسکورپیوس دیدی احیا میکنی. جهنمو؟ میخوای جهنمو احیا کنی؟ من خواهان بازگشت به دوران جادوی خالص و قدرتمندم. میخوام تاریکی رو از نو به این دنیا بیارم. میخوای ولدمورت برگرده؟ تنها حاکم راستین دنیای جادوگری برمیگرده. حالا که شما 2 مرحله اولی رو با جادوهاتون مسدود کردین، تو هر دوشون دست کم 2 سفر از آینده هست و من نمیخوام خطر کنم و دیده بشم یا کسی مزاحمم بشه. مرحله 3 پاکه. پس بیاین از همونجا کارمون رو شروع کنیم. هر قدرم بخوای مجبورمون کنی، ما سد راهش نمیشیم. میدونیم که اون باید با پدرم برنده مسابقه باشه. من نمیخوام شما سد راهش بشین. میخوام مایه آبروریزیش بشین. اون باید پرواز کنان از 1000 تو بره بیرون. بدون لباس و روی جارویی از جنس پرهای ارغوانی گردگیری. قبلا آبروریزی باعث شد به اون دنیا برسین و این دفعه هم ما رو به اونجا میرسونه و پیشگویی تبدیل به واقعیت میشه. اون پیشگویی چیه؟ تو دنیا رو به همون شکلی دیدی که باید باشه اسکورپیوس.
و ما امروز کاری میکنیم که اون دنیا برگرده. ما این کارو نمی‌کنیم. ما به حرفت گوش نمی‌کنیم. فرقی نمی‌کنه کی هستی و ازمون می‌خوای برای چی کار کنی. به حرفم گوش میکنین. مجبوری از ایمپریو استفاده کنی. مجبوری کنترلم کنی. نه. برای به واقعیت رسیدن پیشگویی خودتون باید این کارو بکنین، نه اینکه مثل عروسک خیمه شب بازی باشین. شما کسانی هستین که باید باعث آبروریزی سدریک بشین. برای همین ایمپریو فایده نداره. باید به روش‌های دیگه‌ای وادارتون کنم. دلفی چوب دستیش را درآورد و آلبوس را نشانه گرفت. اما آلبوس در کمال شجاعت سرش را بالا نگه داشت و گفت: هر کاری میخوای بکن. دلفی پشیمان شد و فکر دیگری به ذهنش رسید. آنگاه چوب دستیش را به سمت اسکورپیوس برگرداند و گفت: همین کارم میکنم. بله، همونطور که فکرشو میکردم، اینطوری بیشتر میترسی. آلبوس، هر بلایی هم سر من آورد نمیتونیم بگذاریم. کروشیو. باشه، هر کار بگی میکنم. چی؟ فکر کردی چی کار میتونی بکنی؟ ای مایه ننگ همه جادوگرا، لکه ننگ اعتبار خانواده پاتر. زیادی. تو میخوای به تنها دوستت صدمه نزنم؟ بس هر کاری که میگم بکن. در نگاه آلبوس همچنان مقاومت موج میزد. کروشیو! بس کن. ازت خواهش میکنم. کریگ بوکر جونیور سرحال و پر انرژی دوان از راه رسید تا ببیند چه خبر شده. اسکورپیوس، آلبوس، همه دارن دنبالتون میگردن. کریگ، از اینجا برو. کمک بیار. اینجا چه خبره؟ آفدا کداورا. دلفی پرتو سبز رنگی را به سمت کریگ فرستاد. کریگ به پشت روی زمین افتاد و بیدرنگ کشته شد. سکوت شد. سکوتی که گویی تا ابد ادامه داشت. متوجه نشدین؟ این یه بازی بچگانه نیست. شما به دردم میخورین ولی دوستاتون به دردم نمیخورن. آلبوس و اسکورپیوس به جسد کریگ نگریستند. نمیتوانستند آنچه را که میدیدند باور کنند. مدت زیادی طول کشید تا نقطه ضعفتو کشف کنم، آلبوس پاتر. اول فکر کردم غروره. بعد فکر کردم نیاز به تحت تأثیر قرار دادن پدرته. اما آخرش فهمیدم ضعف تو هم همون ضعف پدرته. دوستی. دقیقاً همون کاری رو که بهت میگم میکنی. وگرنه اسکورپیوسو میکشم. درست همونطور که اون یکی رو کشتم. ولدمورت برمیگرده و نشانک در کنارش میشینه. درست همونطور که پیشگویی شده. وقتی اضافه ها کنار گذاشته میشوند، وقتی زمان واژگون میشود، وقتی فرزندان نادیده پدرانشان را به قتل میرسانند، آنگاه لرد سیاه باز میگردد. دلفی با خشونت آلبوس را به سمت خود کشید و گفت: فرزند نادیده که پدرشو میکشه. با بازنویسی زمان و بعد لرد سیاه برمیگرده. دلفی زمان برگردان را در دست گرفت و دکمه‌اش را فشرد. زمان برگردان شروع به چرخیدن کرد. دلفی دستهایش را به سمت آن کشید و گفت: حالا. زمان برگردان آنها را به داخل 1000 توی پر از پرچین‌های مارپیچی برد. دلفی با گام‌های مصمم به داخل 1000 تو پیش می‌رفت و آلبوس و اسکورپیوس را با دستان بسته با خود می‌کشید. صدای لودویگمن می‌آمد که می‌گفت: خانم‌ها و آقایان، دختر خانم‌ها و آقا پسرها، این شما و این بزرگترین و شگفت‌انگیزترین و تنها مسابقه قهرمانی 3 جادوگر. صدای تشویق بلندی به گوش رسید و دلفی به سمت چپ پیچید. دانش آموزان هاگوارتس تشویق کنند. دانش آموزان درمشترنگ تشویق کنند. و حالا دانش آموزان لوبوتون تشویق کنند. دلفی و پسرها ناچار شدند مسیرشان را تغییر بدهند، زیرا پرچینی و راه را به رویشان بست. فرانسوی‌ها بالاخره نشون دادن که جوهرشو دارن. خانم‌ها و آقایان، این شما و این مرحله آخر از مراحل 3 جادوگر.
هزار توی اسرار ناخوش و بیمار از تاریکی های سلطه ناپذیر. چرا که این هزار تو زنده است. زنده است. ناگهان ویکتور کرام از کنارشان رد شد و از راههای بین هزار تو به سمت دیگری رفت. چرا باید خطر این کابوس زنده رو به جان خرید؟ چون داخل این هزار تو یه جام که با جام‌های دیگه فرق داره. بله، جام پر افتخار سجادوگر درون این پوشش گیاهی پنهانه. اسون کجاست؟ سدریک کجاست؟ پرچین‌های هزار تو بسیار خطرناک بودند. نزدیک بود پرچینی آلبوس و اسکورپیوس را دوشنبه کند. اوضاع هی داره بهتر و بهتر میشه. به راهتون ادامه بدین، وگرنه هر چی دیدین از چشم خودتون دیدین. خطرهای این مسیر کم نیست، اما جوایز هم قابل ملاحظه است. کی به آخر مسیر میرسه؟ کی پشت آخرین مانع متوقف میشه؟ قهرمانهای ما چه کسانی هستند؟ فقط زمان پاسخ این پرسش ها را داره. خانم ها و آقایان، فقط زمان میتونه اینو تعیین کنه. آلبوس و اسکورپیوس به اجبار دلفی در هزار تو جلو می رفتند. وقتی دلفی جلوتر رفت، پسرها فرصتی برای گفتگو پیدا کردند. آلبوس، باید کاری کنیم. میدونم، ولی چه کاری؟ چوب دستیامونو شکسته، دستامونو بسته و تهدید کرده که تو رو میکشه. اگه مردن من جلوی بازگشت ولدمورتو بگیره، حاضرم بمیرم. واقعاً؟ نمیتونی مدت زیادی برام عزاداری کنی، چون وقتی منو بکشه بعدش تو هم میکشه. ایراد زمان برگردونم هست. قانون 5 دقیقه. تلاشمونو میکنیم که وقتش به آخر برسه. فایده ای نداره. وقتی پرچین دیگری مسیرشان را عوض کرد، دلفی آلبوس و اسکورپیوس را به نزدیک خود کشید. آنها به مسیرشان در این هزار توی یأس و ناامیدی ادامه دادند. حالا وضعیت فعلی امتیازها رو یادآوری میکنم. 2 نفری که رقابت تنگاتنگی در مقام اول دارن، آقای سدریک دیگوری و آقای هری پاتر. در مقام دوم آقای ویکتور کرام و در مقام سوم دوشیز فلور دلکور. آلبوس و اسکورپیوس متوجه غیبت دلفی شدند. آلبوس گفت: دلفی کجا رفت؟ چه اهمیتی داره؟ به نظرت از کدوم طرف بریم؟ ناگهان دلفی پشت سرشان در هوا بالا رفت. او می توانست بدون جارو پرواز کند. ای بدبختای فلک زده. فکر کردین میتونین از چنگم فرار کنی؟ تو که سوار جارو نیستی. جارو وسیله غیر ضروری زشت و بدقواره‌ایه. 3 دقیقه گذشته. 2 دقیقه بیشتر وقت ندارین و شما هر کاری بهتون بگم میکنین. نه، ما هیچ کاری نمی کنیم. فکر کردی میتونی با من بجنگی؟ نه، ولی ما میتونیم مقاومت کنیم. حتی اگه شده جونمون رو از دست بدیم. پیشگویی باید تبدیل به واقعیت بشه و ما اونو تبدیل به واقعیت میکنیم. پیشگویی‌ها رو میشه باطل کرد. اشتباه میکنی پسرم. پیشگویی‌ها خود آینده‌ان. اگه پیشگویی‌ها غیر قابل تغییرن، چرا باید سعی کنیم روشون تأثیر بذاریم؟ رفتار در خلاف جهت افکارته. تو داری ما رو کشون توی این هزار تو جلو میبری، چون فکر میکنی این پیشگویی رو باید به کار انداخت. پس با همین منطق پیشگویی‌ها رو میشه از کارم انداخت. جلوی وقوعشون رو میشه گرفت. خیلی زیاد حرف میزنی بچه. کروشیو! اسکورپیوس! میخواستی امتحان پس بدی؟ آلبوس، این هم امتحان و ما تو این امتحان قبول میشیم. پس میمیرین. آلبوس سرانجام دریافت چه باید بکند. او سرشار از انرژی گفت: بله، میمیریم. با خوشحالی هم میمیریم، چون میدونیم اینطوری تو رو متوقف میکنیم. اکسپلیارموس! چوب دستی دلفی از دستش در آمد و از او دور شد. براکیا بیندو! دلفی تنها پیچ شد. اسکورپیوس و آلبوس هر دو با هم برگشتند و با حیرت به جایی نگاه کردند که پرتوی جادویی از آن سو آمده بود. جوان خوش قیافه حدوداً 17 ساله‌ای را دیدند. جلو نیاین! من سدریک دیگوریم. صدای جیغ و داد شنیدم. باید می اومدم. ای جون برا، اسمتون رو بگید. من میتونم باهاتون بجنگم. سدریک؟ تو نجاتمون دادی. شما هم یکی از مأموریت‌هاین؟ مانعین؟ حرف بزنین.
شما را هم باید شکست بدم؟ نه، فقط باید ما رو آزاد کنی. مأموریت تو اینه. سدریک فکر کرد که مبادا این دام باشد. سپس حرکتی به چوب دستیش داد و گفت: امانسیپاره. پسرها آزاد شدند. حالا دیگه میتونم به راهم ادامه بدم؟ مرحله 1000 تو رو تموم کنم؟ پسرها نگاه غم‌انگیزی به سدریک انداختند. میدانستند که تمام کردن مرحله 1000 تو دقیقاً به چه معناست. آلبوس گفت: متاسفانه باید مرحله 1000 تو رو تموم کنی. پس همین کارو میکنم. سدریک با اعتماد و اطمینان پیش رفت. آلبوس با نگاهش او را دنبال کرد. بیتاب بود که چیزی به او بگوید، اما نمیدانست چه بگوید. ناخودآگاه صدایش زد و گفت: سدریک. سدریک به سمت آنها برگشت. آلبوس به او گفت: بابات خیلی خیلی دوستت داره. اخمهای سدریک با تعجب در هم رفت و گفت: چی؟ فقط میخواستم اینو بدونی. سدریک کوشید این حرف را تجزیه و تحلیل کند. سپس گفت: آهان، باشه، ممنون. سدریک اندکی بیشتر به آلبوس نگاه کرد و سپس به راهش ادامه داد. دلفی همچنان تناپیچ شده روی زمین وول میخورد و میخزید. او سرانجام توانست زمان برگردان را از داخل ردایش درآورد. اسکورپیوس او را دید و گفت: نه، صبر کن. زمان برگردون داره میچرخه. ببین چه کار داره میکنه. نمیتونه ما رو اینجا جا بذاره. آلبوس و اسکورپیوس هر دو دست پاچه شدند که جایی از زمان برگردان را بگیرند. چی کار کردیم؟ مجبور بودیم با زمان برگردیم. باید سعی میکردیم جلوشو بگیریم. جلوی منو بگیری؟ حالا فکر کردین موفق شدین؟ من دیگه با این کاری ندارم. دلفی زمان برگردان را شکست. با انفجاری آن را هزاران تکه کرد. ممکنه فرصت استفاده از سدریکو برای تاریک کردن جهان خراب کرده باشین. ولی شاید حق با تو باشه اسکورپیوس. شاید بشه جلوی پیشگویی ها رو گرفت. شاید بشه پیشگویی ها رو از کار انداخت. چیزی که بدون شک حقیقت داره اینه. من دیگه نمیخوام از شما موجودات موذی نالایق برای هیچ کاری استفاده بکنم. دیگه وقت با ارزشم و با هیچ کدومتون به هدر نمیدم. وقتش کار جدیدی رو شروع کنم. دلفی دوباره در هوا بالا رفت. همانطور که از آنها دور میشد با شادی و شعف میخندید. پسرها کوشیدند دنبالش بروند اما به گرد پایش هم نمیرسیدند. او پرواز میکرد و آنها میدویدند. نه! نه! نمیتونی! اسکورپیوس برگشت و تلاش کرد تکه های زمان برگردان را جمع آوری کند. آلبوس از او پرسید: زمان برگردون از بین رفته؟ به کلی از بین رفته. ما اینجا گیر افتادیم توی زمان. هر جای از زمان که باشیم همون جایی که معلوم نیست او میخواد چی کار کنه. آلبوس نگاهی به اطرافش انداخت و با درماندگی میکوشید بفهمد چه اتفاقی افتاده است. هاگوارتس که همون جوریه که بود. بله، و کسی نباید ما رو اینجا ببینه. بیا قبل از اینکه ما رو ببینن از اینجا بریم. باید جلوشو بگیریم اسکورپیوس. در سرای سالمندان جادویی سنت اسوالد، هری، هرمیون، رون، دراکو و جینی به گوش و کنار اتاقی با چوب نماهای ساده چوب بلوط نگاه می کردند. بلکه مدرکی از دلفی پیدا کنند تا هویت واقعیش را تشخیص دهند. هری گفت: حتما با طلسم فرمان جادوش کرده بوده. همشون رو جادو کرده بوده. خودشو پرستار و برادرزاده آموس جا زده. همین الان با وزارت خونه تماس داشتم. هیچ سابقه ای از دختره وجود نداره. مثل یه سایه میمونه. اسپشالیست رولیو. همه برگشتند و به دراکو نگاه کردند. او گفت: خب، به زحمتش میارزید. پس منتظر چی هستیم؟ ما هیچی نمیدونیم و فقط میتونیم امیدوار باشیم این اتاق چیزی بهمون نشون بده. کجا ممکنه چیزی رو قایم کرده باشه؟ این یه اتاق ساده و مرتب و منظمه. این چوب نماها ممکنه این چوب نماها چیزی رو مخفی کرده باشن. یا شایدم تخت خواب چیزی رو مخفی کرده باشه. دراکو شروع به وارسی تخت خواب کرد. جینی چراغ را بازرسی کرد. دیگران سرگرم بررسی چوب نماهای دیوار شدند.
رون با مشت به دیوار میکوبید و فریاد میزد. چی مخفی کردین؟ چی دارین؟ شاید بهتره هممون دست نگه داریم و یکم فکر کنیم ببینیم چی. جینی لوله بخاری را پیچاند و از چراغ نفتی جدا کرد. همه به سمت صدا برگشتند. چی بود؟ به زبون ماراست. چی میگه؟ من از کجام؟ بعد از مرگ ولدمورت من دیگه از زبون مارا سر در نمیارم. جای زخمت هم درد نگرفته بود. داره میگه خوش اومدی نشانک. فکر کنم باید اینو بگم تا به کار بیفته. هری چشمهایش را بست و به زبان مارها حرف زد. ناگهان اتاق پیرامونشان تغییر شکل داد. تاریک‌تر و غم‌انگیزتر شد. توده‌ای از مارهای نقاشی شده پرپیچ و تاب بر همه دیوارها نمایان شدند. روی دیوارها با رنگ شبنما کلماتی نگاشته شده بود. وقتی اضافی‌ها کنار گذاشته می‌شوند، وقتی زمان برمیگردد، وقتی فرزندان نادیده پدرانشان را به قتل میرسانند، آنگاه لرد سیاه باز می‌گردد. یه پیشگویی جدید. سدریک اضافی بوده. وقتی زمان واژگون می‌شود. دختر اون زمان برگردونه رو داره نه؟ همه مات و متحیر به یکدیگر نگاه کردند. هرمیون گفت باید داشته باشه. ولی چه نیازی به اسکورپیوس یا آلبوس داره؟ برای اینکه من پدری هستم که بچه‌شو ندیده. بچه‌شو درک نکرده. دختره کیه که برای این چیزا داره خودشو به آب و آتیش میزنه؟ فکر کنم من جواب این سوالو پیدا کردم. همه به سمت جینی برگشتند. او به بالا اشاره می کرد. همه با ترس و وحشت خیره ماندند. واژه‌هایی بر همه دیوارهای سالن نمایان شدند. واژه‌هایی خطرناک و هولناک. من تاریکی را احیا می کنم. پدرم را برمیگردانم. نه، امکان نداره. چطور چنین چیزی ممکنه؟ ولدمورت یه دختر داشته؟ همه با وحشت بالا را نگاه کردند. جینی دست هری را گرفت. هر چی میخواد باشه فقط این نباشه. جادوگرها و ساحرها از همه جا در تالار بزرگ همایش گرد آمده بودند. جمعیت انبوه‌تر از هر زمان دیگری بود. هراس در چهره همهشان موج میزد. هرمیون به روی سکو رفت. دستش را به نشانه دعوت به سکوت بالا برد. سکوت برقرار شد و همه با دلواپسی منتظر شنیدن پاسخهای احتمالیش بودند. هرمیون از سکوتی که بی دردسر برقرار شد تعجب کرد. به اطرافش نگاهی انداخت و گفت متشکرم. بسیار خوشحالم که میبینم خیلی از شما تونستین تو دومین اجلاس عمومی فوق‌العاده من شرکت کنین. مطالب زیادی برای گفتن دارم. خواهش میکنم پرسش ها که تعدادشون کم نخواهد بود بمونه برای بعد از صحبتهای من. همونطور که بسیاری از شما میدونین جسدی در هاگوارتس کشف شده. اسمش کریگ بوکر بوده. پسر خوب و شایسته‌ای هم بوده. ما در زمینه مسئولیت این عمل هیچ اطلاعات محکمی در دست نداریم. اما دیروز سنت اسوالدو بازرسی کردیم. یکی از اتاقای اونجا 2 موضوع روشن کرد. اولی یه پیشگوییه که بازگشت تاریکی رو وعده میده. دومی خبریه که رو سقف اون اتاق اعلام شده بود و اون اینه که ولدمورت فرزندی داشته. ما از جزئیات کامل این ماجرا خبر نداریم. هنوز در حال تحقیق و بازرسی هستیم. کسانی رو بازجویی می‌کنیم که به هر گونه‌ای با مرگخوارها در ارتباط بودن و هنوز هیچ گونه سوابقی از این فرزند و از این پیشگویی به دست نیومده. اما به نظر میرسه که نمیتونه دور از حقیقت باشه. این کودکو از کل دنیای جادوگری مخفی نگه داشته بودن و حالا این دختر؟ پس دختره؟ اون یه دختر داشته؟ بله، دختر داشته. آیا این دختر الان در بازداشته؟ پروفسور خواهش کرد سوالا بمونه برگ بعد. اشکالی نداره هری. نه پروفسور، همین اوضاع وخیم‌تر میکنه. متاسفانه به هیچ وسیله‌ای نمیتونیم بازداشتش کنیم.
یا به هر صورتی کاریو که میکنه متوقف کنیم. اون دور از دسترس ماست. نمیتونیم دنبالش بگردیم؟ بنابر دلایل محکمی بر این باوریم که در زمان مخفی شده. این چه کار احمقانه خطرناکیه؟ مگه هنوز اون زمان برگردون رو نگه داشتین؟ پروفسور، من بهتون اطمینان میدم. خجالت داره هرمیون گرنجر. نه، حقش نیست که باش چنین رفتاری بکنیم. حق دارین عصبانی باشین. همتون حق دارین. ولی تقصیر همه این مسائل فقط به گردن هرمیون نیست. ما نمیدونیم این ساحره چطور زمان برگردون رو به دست آورده. ممکنه پسر من اونو بهش داده باشه. جینی به روی سکو رفت و به هری پیوست. ممکنه پسر ما بهش داده باشه. شایدم اونو از پسرمون دزدیده باشه. همبستگیتون تحسین برانگیزه ولی باعث نمیشه غفلتتون قابل چشم پوشی بشه. دراکو نیز به روی سکو رفت و کنار جینی ایستاد. منم باید با عواقب این غفلت روبرو بشم. نفسهای بسیاری در سینه حبس شد. هرمیون و هری مرتکب هیچ خطایی نشدن و کاری جز تلاش برای محافظت از همه ما نکردن. اگه اونا گناهکار باشن پس منم هستم. هرمیون به متحدانش نگریست. جا خورده بود. رون نیز با قیافه مصمم به روی سکو رفت و به آنها پیوست. فقط میخوام بگم من از این ماجرا اطلاعی چندانی نداشتم و نمیتونم مسئولیتی به عهده بگیرم و اطمینان دارم که بچه‌ها هیچ ارتباطی با این قضیه ندارن. ولی وقتی این افراد پای موضوع ایستادن منم کنارشون میایستم. هیچ کس نمیتونه بفهمه اونا کجا هستن. با همدیگن یا جدا شدن. اما من مطمئنم پسرای ما تمام تلاششونو میکنن که اونو متوقف کنن. اما ما هم از پا ننشستیم. به سراغ غول‌ها رفتیم و غول‌های غارنشین. به هر کسی که تونستیم رو انداختیم. کارآگاه‌های ما در پروازن و همه جا رو میگردن. با کسانی که از رازهایی خبر دارن گفتگو میکنن. کسانی رو که رازهاشون رو افشا نمیکنن تعقیب میکنن. ولی حقیقتی هست که ازش گریزی نیست. اینکه جایی در گذشته ما ساحره‌ای در تلاشه تا همه چیزایی که ما میدونیم از نو بنویسه. و تنها کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که منتظر بمونیم. منتظر لحظه پیروزی یا شکست این ساحره. اگه پیروز بشه چی؟ در این صورت بیشتر کسانی رو که در این سالن حاضرن از دست میدیم. به همین سادگی. ما دیگه وجود نخواهیم داشت و ولدمورت دوباره حاکم خواهد شد. آلبوس و اسکورپیوس در ایستگاه قطاری در تپه‌های اسکاتلند ایستاده بودند و با نگرانی به رئیس ایستگاه راه آهن نگاه می‌کردند. به نظرت بهتر نیست یکیمون باش حرف بزنه؟ آره، بریم بهش بگیم سلام آقای رئیس ایستگاه. آقای مشنگ، سوالی دارم. یه ساحره پرنده رو ندیدین که از این طرف رد بشه؟ راستی الان چه سالیه؟ ما تازه از هاگوارتس فرار کردیم چون میترسیدیم اوضاع رو به هم بریزیم. میدونی چی از همه بیشتر ناراحتم میکنه؟ اینکه بابام حالا فکر میکنه ما عمدن این کارو کردیم. باورم نمیشه. ما توی زمان گیر افتادیم، گم شدیم، شاید برای همیشه. اون وقت تو ناراحتی که بابا چه فکری میکنه؟ من هیچ وقت نمیتونم شما دوتا رو درک کنم. آخه خیلی چیزا رو باید بفهمی. بابام خیلی پیچیده است. تو نیستی؟ نمیخوام از سلیقت در زمینه ی زنا ایراد بگیرم، ولی آخه تو از کی خوشت اومد؟ خب آره، خوشم اومد. ولی کاری که با گریگ کرد... بیا به اون موضوع فکر نکنیم. بیا فکرمون رو روی این متمرکز کنیم که چوب دستی نداریم، جارو نداریم، وسیله‌ای برای برگشتن به آینده‌ام نداریم. تنها چیزی که داریم عقل و هوشمونه، همینو بس. و باید دختره رو متوقف کنیم. رئیس ایستگاه قطار جلو آمد و با لهجه غلیظ اسکاتلندی به آنها گفت: میدونین قطار اولدیریکی دیر میرسه؟ ببخشید چی گفتین؟ اگه منتظرین سوار قطار اولدیریکی بشین، باز بدونین دیر میرسه. قطار میاد رو خط. همش تو جدول اصلاح شده است. پسرها هاج و واج به رئیس ایستگاه قطار خیره مانده بودند. مرد اخمی کرد و جدول زمانبندی اصلاح شده را به آنها نشان داد و با انگشتش به بخش مورد نظر اشاره کرد و گفت: آها اینهاش دیر میاد. آلبوس
جدول زمانبندی را گرفت و به بررسی آن پرداخت. ناگهان حالت قیافش عوض شد. او گفت: فهمیدم اون کجاست. تاریخشو نگاه کن. رو جدول زمانبندیه. اسکورپیوس خم شد تا بخواند. 30 اکتبر 1981، یه روز قبل از عید یادگاران. 39 سال قبل. ولی آخه چرا اون باید؟ آها! با فهمیدن موضوع اسکورپیوس وا رفت. روز مرگ پدر بزرگ و مادر بزرگ منه. حمله به بابام که نوزاد بوده. لحظه‌ای که طلسم ولدمورت برمیگرده طرف خودش. دلفی دیگه نمیخواد اون پیشگویی رو تبدیل به واقعیت کنه. داره سعی میکنه جلوی اون بزرگه رو بگیره. کسی با قدرت غلبه بر لرد سیاه از راه میرسد. در دامن کسانی زاده میشود که 3 بار در برابرش ایستادند. با مرگ 7مین ماه زاده میشود. تقصیر منه. من بهش گفتم پیشگویی رو میشه باطل کرد. من بهش گفتم که منطق پیشگویی مشکوکه. 24 ساعت دیگه ولدمورت در تلاش برای کشتن هری پاتر نوزاد خودشو نفرین میکنه. دلفی سعی داره جلوی اون نفرینه رو بگیره. میخواد خودش هریو بکشه. باید بریم به دره گودریک همین حالا. در روستای زیبا و پرجنب و جوش دره گودریک، آلبوس و اسکورپیوس پیش می رفتند و همه جا را از نظر می گذراندند. اسکورپیوس گفت: تا جایی که من میبینم هیچ اثری از حمله و تهاجم وجود نداره. اینجا دره گودریکه؟ بابات هیچ وقت تو رو نیورده اینجا؟ نه، چند بار میخواست بیاره ولی من قبول نکردم. الان دیگه وقتی گشت و گذار نیست. یه ساحره، یه جنایتکاری هست که ما باید دنیا رو از دستش نجات بدیم. ولی نگاه کن، کلیسای سنت جروم. چه باشکوهه. گورستان سنت جروم هم که احتمالاً به طرز باشکوهی تحت تسخیر ارواحه. اسکورپیوس به سمت دیگری اشاره کرد و ادامه داد: و اونجا جاییه که مجسمه هری و والدینشو میذارن. مگه بابا مجسمه داره؟ هنوز نه، ولی به زودی خواهد داشت. امیدوارم. این خونه جاییه که باتیلدا بکشات توش زندگی میکرده. یعنی زندگی میکنه. همون باتیلدا بکشات تاریخچه جادوگری؟ دقیقاً همون. وای خدا جون، خودش همونه. اسکورپیوس، خونه جیمز و لیلی و هری پاتر. زوج جوان و خوشقیافه‌ای با نوزادی در کالسکه از خانه‌ای در آمدند. آلبوس خواست به سمتشان برود، اما اسکورپیوس او را عقب کشید. نباید تو رو ببینن آلبوس. ممکنه زمان صدمه بخوره و ما هم که نمیخوایم اینطوری بشه. ولی معنیش اینه که کاری نکرده. موفق شدیم. کاری نکرده. حالا باید چی کار کنیم؟ آماده برای جنگ با دختره بشی؟ آخه اون خیلی اصرار داره. بله، هنوز به این یکی فکر نکردیم. حالا چی کار کنیم؟ چطوری از بابا محافظت کنیم؟ هری در دفترش در وزارت سحر و جادو با عجله سرگرم رسیدگی به امور اداری بود که ناگهان صدایی از سمت تابلوی دامبلدور آمد. شب بخیر هری. پروفسور دامبلدور اومده تو دفتر من. چه افتخاری. احتمالاً امشب من باید وسط ماجرا باشم. چی کار داری میکنی؟ اسناد و مدارک رو مرور میکنم. ببینم چیزی از چشمم دور نمونده باشه. باید نیروها رو رهبری کنم که از راههای محدودی که امکانش هست بجنگیم. میدونیم که این نبرد داره در جایی خیلی دورتر از ما برپا میشه. چه کار دیگه ای میتونیم بکنیم؟ دامبلدور پاسخی نداد. کجا رفته بود این دامبلدور؟ الان که اینجا. درست همون موقعی اینجا این که در جنگ شکست خوردیم. یا نکنه انکار میکنیم که ولدمورت برمیگرده؟ امکانش هست. برو. تنهام بذار. نمیخوام اینجا باشی و بهت احتیاجی ندارم. هر وقت بودنت خیلی خیلی مهم بود غایب بودی. 3 بار بدون تو باهاش جنگیدم.
اگه لازم باشه یه بار دیگه باهاش روبرو میشم، تک و تنها. هری، فکر نکردی که من میخواستم به جای تو باهاش بجنگم؟ اگه میتونستم تو رو از این کار معاف میکردم. عشق چشممونو کور میکنه؟ اصلا خودت معنیشو میدونی؟ هیچ میدونی این نصیحت چقدر بد بود؟ پسرم داره برای ما میجنگه، همونطوری که من مجبور بودم برای تو بجنگم و ثابت شد که من برای پسرم چه پدر بدی هستم، درست همونطور که تو برای من بد بودی. گذاشتم جاهایی بمونه که احساس ناخواستنی بودن میکرد. باعث شدم نفرتی تو دلش ریشه کنه که سالها طول میکشه تا به درکش برسه. اگه منظورت پریوت درایو، چند سال اونجا تنها موندم، بدون اینکه بدونم کی هستم و چرا اونجا، بدون اینکه بدونم کسی به فکرمه. من نمیخواستم بهت دل بسته بشم. حتی اون موقعم به فکر محافظت از خودت بودی. نه، من میخواستم از تو محافظت کنم، نمیخواستم ناراحتت کنم. دامبلدور سعی کرد اشکهایش را پنهان کند، اما نمیتوانست. ولی آخرش ناچار بودم به دیدنت بیام. 11 سالت بود و خیلی شجاع بودی، خیلی خوب بودی. بدون هیچ شکایتی در راهی قدم برمی داشتی که جلوت پهن می شد. خب من دوستت داشتم و اینو می دونستم که باز اون ماجرا تکرار میشه. اینکه هر کسی رو که دوست داشتم صدمه جبران ناپذیری بهش می زدم. من آدم مناسبی برای دوست داشتن نیستم. تا حالا نشده کسی رو دوست داشته باشم و بهش صدمه نزنم. اگه اون موقع اینو بهم میگفتی کمتر ناراحت میشده. من کور بودم. این همون کاریه که عشق با آدم میکنه. نمیفهمیدم که لازمه تو بشنوی که این پیرمرد خطرناک متقلب زبون بسته دوست داره. اینطور هم نبوده که من هیچ وقت شکایتی نکرده باشم. هری، توی این دنیای شلمشوربای عاطفی هیچ پاسخ قطعی وجود نداره. کمال دور از دسترس نوع بشره، دور از دسترس جادو هم هست. توی هر لحظه سرشار از خوشبختی یه قطره زهراگین هم هست. آگاهی از این که درد و رنج دوباره به سراغت میاد. با کسانی که دوستشون داری صادق باش. درد و رنج تو نشونشون بده. رنج کشیدن به اندازه نفس کشیدن برای انسان طبیعیه. یه بارم قبلا اینو بهم گفته بودی. این تنها چیزیه که امشب میتونم بهت بگم. دامبلدور در تابلوش پشت کرد و خواست برود. نه نرو. اونایی که دوستشون داریم هرگز به راستی ما رو ترک نمی کنن. هری، چیزهایی هست که دست مرگ بهشون نمیرسه. نقاشی و خاطره و عشق. منم دوست داشتم دامبلدور. میدونم. دامبلدور رفته بود و هری تنها ماند. بعد از چند لحظه دراکو در چهارچوب در دفتر هری ظاهر شد. هیچ میدونستی که در اون واقعیت دیگه، واقعیتی که اسکورپیوس دیده بود، من رئیس اداره اجرای قوانین جادویی بودم؟ شاید به زودی این اتاق مال من بشه. تو حالت خوبه؟ بیا تو. من همه جا رو بهت نشون میدم.
دراکو به داخل دفتر هری قدم گذاشت و با نفرت به گوش و کنار اتاق نگاهی انداخت و گفت: اما مشکل اینجاست که هیچ وقت خوشم نمی اومده برای وزارتخونه کار کنم. حتی وقتی بچه بودم. بابام جز این خواسته دیگه ای نداشت. ولی من نه. دوست داشتی چی کاره بشی؟ بیش از هر چیز دلم میخواست خوشحال و خوشبخت باشم. کویدیچ بازی کنم. ولی مهارت زیادی نداشتم. ببخشید، من زیاد اهل گپ زدن نیستم. اشکالی نداره یه راست برم سر اصل مطلب و موضوع جدی تر؟ چه اشکالی داره؟ کدوم موضوع جدی تر میگی؟ فکر میکنی تئودورنات تنها کسی بود که زمان برگردون داشت؟ زمان برگردونی که وزارتخونه مصادره کرد یه نمونه آزمایشی بود. از فلزات ارزون قیمت ساخته شده بود. کار میکنه، مطمئنم. ولی فقط 5 دقیقه در زمان گذشته میمونه. اینم اشکال جدی و بزرگیه. چیزی نیست که بشه به مجموعه دارای بزرگ جادوی سیاه فروختش. هری متوجه منظور او شد. اون واسه تو کار میکرد؟ نه، برای پدرم کار میکرد. پدرم دوست داشت چیزایی داشته باشه که هیچ کسی نداره. زمان برگردون وزارتخونه به لطف کروکر براش زیادی ساده و پیش پا افتاده بود. میخواست بتونه بیش از 1 ساعت در گذشته بمونه. میخواست بتونه سالها به عقب برگرده. هیچ وقت ازش استفاده نکرد. به نظرم ته دلش دنیای بدون ولدمورت رو ترجیح میداد. ولی درسته، زمان برگردونو برای پدرم ساخته بودن. تو نگهش داشتی؟ دراکو زمان برگردان را از جیبش درآورد و به هری نشان داد. اینهاش مشکل 5 دقیقه رو نداره و مثل طلا میدرخشه. درست همونطور که مالفوی ها میپسندن. چرا میخندی پس؟ به هرمیون گرینجر میخندم. آخه زمان برگردون اولی رو نگه داشت چون میترسید یکی دیگه هم وجود داشته باشه. ممکن بود تو با نگه داشتن این سر از آزکابان در بیاری. جنبه دیگه شو در نظر بگیر. فکر کن اگه مردم میدونستن من امکان سفر در زمانو داشتم چی میشد؟ در نظر بگیر که شایعات قوت میگرفت و همه تردیدها تبدیل به یقین میشد. هری به راستی دراکو را درک میکرد. اسکورپیوس. ما امکان بچه دار شدن رو داشتیم ولی استوریا خیلی ضعیف بود. یه جور نفرین خونی داشت که جدی و خطرناک بود. یکی از اجدادش نفرین شده بود و به استوریا ارث رسیده بود. میدونی که این چیزا چجوری بعد چند نسل میتونه بیاد رو؟ متاسفم دراکو. نمیخواستم سلامتیش به خطر بیفته. بهش گفتم برام مهم نیست که نسل خاندان مالفوی به من ختم بشه و از بین بره. و پدرم هم هر چی میخواد بگه. ولی استوریا دوست داشت بچه دار بشیم. نه برای زنده موندن نام مالفوی، نه برای اصیل زادگی و نه برای افتخارش، بلکه برای خودمون. بچه‌مون اسکورپیوس به دنیا اومد. اون روز بهترین روز عمر هر دومون بود. هرچند که باعث شد استوریا به طور قابل ملاحظه ای ضعیف بشه. رفتیم و خودمون از همه مخفی کردیم. هر ستامون با هم بودیم. میخواستم قوای بدنیش تحلیل نره. سر همین شایعه ها شروع شدن. چه اوضاع سختی بوده؟ استوریا همیشه میدونست در طالعش نیست که به سن پیری برسه. میخواست وقتی میره من کسی رو داشته باشم. چون دراکو و مالفوی بودن تنها یه وصف ناپذیری رو ایجاب میکنه. من همیشه در مظن اتهامم. از گذشته گریزی نیست. اما هیچ نمیفهمیدم که با دور نگه داشتن پسرم از این دنیای پر از شایعه و لبریز از قضاوت باعث میشم سوء ظنی بدتر از اونایی که خودم تحمل کردم گریبانگیر بچم بشه. عشق آدمو کور میکنه. هر دومون سعی کردیم به پسرمون چیزایی رو بدیم که خودمون نیاز داشتیم، نه چیزایی رو که اونا میخواستن. به قدری سرگرم بازنویسی گذشته خودمون بودیم که زمان حال اونا رو تباه کردیم. اینو داشتم ولی به زحمت خودداری کردم و ازش استفاده نکردم.
در حالی که حاضرم روحمو بفروشم و 1 دقیقه دیگه با استوریا باشم. دراکو، نمیتونیم ازش استفاده کنیم. دراکو سرش را بلند کرد و برای اولین بار در ژرفای این مصیبت هولناک این 2 نفر دوستانه به هم نگاه کردند. باید پیداشون کنیم. حتی اگه قرنها طول بکشه باید پسرامونو پیدا کنیم. آخه ما که نمیدونیم اونا کجا و در چه زمانی هستن. جستجو در زمان وقتی ندونی کجاشو باید بگردی دور باطل میشه. متاسفانه نه عشق به کار میاد نه زمان برگردون. حالا دیگه فقط به پسرمون بستگی داره. اونا تنها کسانی هستن که میتونن نجاتمون بدن. آلبوس و اسکورپیوس با ناامیدی به اطراف نگاه می‌کردند و می‌کوشیدند برای حماسی ترین مشکل زندگیشان پاسخی بیابند. به پدر بزرگ و مادر بزرگم بگیم هیچ وقت نمیتونن شاهد بزرگ شدن بچهشون باشن؟ مادر بزرگم خیلی قویه. میدونم که هست. دیدیش که؟ مادر بزرگت فوق‌العاده بود آلبوس. اگه من جای تو بودم دلم پر میکشید که برم باش حرف بزنم. ولی اون باید بتونه به ولدمورت التماس کنه که هریو نکشه. باید فکر کنه ممکنه بچهش بمیره. تو هم که بدترین بازنده دنیا هستی که هنوز واقعیت پیدا نکرده. دامبلدور زنده است. دامبلدور رو درگیر کنیم. همون کاری که تو با اسنپ کردی. خطرناک نیست که اون بفهمه بابات زنده میمونه و بچه دار میشه؟ اون دامبلدوره. میتونه با همه چی کنار بیاد. آلبوس، حدود 100 تا کتاب هست که توشون نوشتن دامبلدور چه چیزهایی میدونسته، از کجا این چیزها رو فهمیده یا چرا کارایی که کرده انجام داده. ولی چیزی که هیچ شکی توش نیست اینه که کارایی که کرده باید بکنه و من نمیخوام با مداخله تو کاراش همه چیزو به خطر بندازم و خراب کنم. اون موقعم که کمک خواستم برای این بود که توی واقعیت جایگزین بودم. ولی الان که تو واقعیت جایگزین نیستیم. تو گذشته ایم. نمیتونیم زمانو دستکاری کنیم و مشکلات بیشتری درست کنیم. اگه تو این ماجرا یه چیز خوب یاد گرفته باشیم همین یه چیزه. خطر حرف زدن با این و اون و آلوده کردن زمان خیلی بیشتر از این حرف هاست. پس ما باید با آینده حرف بزنیم. باید برای بابا پیغام بفرستیم. ولی ما جغدی نداریم که بتونه در زمان پرواز کنه. اونم زمان برگردون نداره. ما برای بابا پیغام میفرستیم. اون خودش راهی برای برگشتن به اینجا پیدا میکنه. حتی اگه شده خودش با دست خودش زمان برگردون بسازه. براش یه خاطره میفرستیم مثل قدح اندیشه. میریم بالا سرش و پیاممون رو میفرستیم به این امید که درست در لحظه حیاتی یاد اون خاطره بیفته. میدونم احتمالش کمه ولی وایسا بالای سر بچه و پشت سر هم داد بزن و بگو کمک کمک کمک. میگم ممکنه بچه اینطوری یه ذره شوکه بشه. فقط یه ذره شوک در برابر اتفاقی که داره میفته که چیزی نیست آلبوس. شاید بعدا که فکر میکنه قیافه ما رو یادش بیاد که داد میزدیم و میگفتیم کمک. حق با توه. فکر مزخرفی. یکی از بدترین فکرات بود. فهمیدم. خودمون پیغامو بهش میرسونیم. 40 سال صبر میکنیم بعد بهش میگیم. امکان نداره. همین که دلفی زمانو به شکلی که دلش میخواد در بیاره یه ارتشو میفرسته دنبال ما که پیدامون کنن. بکشنمون. پس توی یه سوراخ قایم بشیم؟ با اینکه خیلی برام لذت بخشه که 40 سال آینده رو با تو توی سوراخ قایم بشن، ولی اونا پیدامون میکنن. ما میمیریم و زمان جای نامناسب گیر میکنه. نه. چیزی لازم داریم که بشه کنترلش کرد. چیزی که بدونیم درست به موقع به دستش میرسه. همچین چیزی وجود نداره. با این حال اگه قرار بود من همراهی انتخاب کنم که در زمان بازگشت تاریکی ابدی در کنارش باشم، تو رو انتخاب میکردم. بهت بر نخوره. ولی من یکی رو انتخاب میکردم که گنده باشه و خوب بتونه جادو کنه. در همون زمان لیلی با کالسکه هری نوزاد از خانه‌اش بیرون آمد و با دقت پتویی را روی نوزاد انداخت. پتوی بابامه. پتوی بابامو دورش میپیچه. خب
آخه امروز هوا نسبتاً سرده. بابام همیشه میگفت این تنها چیزیه که از مادرش بهش رسیده. ببین با چه عشقی پتو رو روش میندازه. فکر کنم بابام اگه اینو بدونه خوشحال میشه. کاش میتونستم بهش بگم. کاش منم به بابام میگفتم. خب خودمم نمیدونم چی بهش بگم. فکر کنم دلم میخواد بهش بگم من بعضی وقتا میتونم خیلی شجاعتر از اونی باشم که فکر میکنه. اسکورپیوس، بابام هنوز اون پتو رو داره. فایده ای نداره. اگه چیزی روش بنویسیم حتی که خیلی ریز باشه زودتر از موقعش اونو میخونه و زمانش خراب میشه. درباره معجونای عشق چی میدونی؟ ماده سازنده‌ای که تو همشون باشه چیه؟ گرد مروارید و چیزای دیگه. گرد مروارید چیز نسبتاً کمیابیه نه؟ بیشتر برای اینکه خیلی گرونه. این حرفا برای چیه؟ یه روز قبل از رفتن به مدرسه من و بابا دعوامون شد. اینو که میدونم. مطمئنم یه جورایی همون باعث شد تو این هچل بیفتیم. من پتو رو انداختم اونور اتاق. خورد به معجون عشقی که دایرون برای شوخی واسم فرستاده بود. معجون ریخ رو پتو و میدونم بعد از رفتن من مامانم نذاشته بابام بره تو اون اتاق. خب که چی؟ اونجا هم مثل اینجا نزدیک عید یادگارانه. بابام بهم گفت همیشه این پتو رو بر میداره. دوست داره شب عید یادگاران پیشش باشه. این آخرین چیزیه که از مامانش به دستش رسیده. خلاصه میره سراغش رو پیداش میکنه. هنوز منظورتو نمیفهمم. چی با گرد مروارید واکنش داره؟ خب میگن اگه رنگ نیمدار و گرد مروارید با هم قاطی بشن میسوزن. حالا این رنگ نیمدار رو با چشم غیر مسلح میشدید؟ نه. پس اگه ما اون پتو رو بیاریم و با رنگ نیمدار روش بنویسیم هیچ چیزی بهش اثر نداره تا وقتی که با معجون عشق تماس پیدا کنه. توی اتاق در زمان حال. به دامبلدور قسم که از فکرت خوشم اومد. حالا باید ببینیم از کجا میشه یه کمی نیمدار پیدا کرد. میدونستی شایعی هست که میگه پاتیلدا بک شد هیچ وقت درک نمیکرده که چرا ساحره ها و جادوگرها در خونشون رو قفل کنن؟ در به راحتی روی پاشنه چرخید و باز شد. شایعه درست بوده. وقتشه که دوتا چوب دستی بدوزیم و معجونی بسازیم. هری غرق در غم و اندوه روی تخت آلبوس نشسته بود و جینی وارد اتاق شد و به همسرش نگاهی انداخت و گفت: تعجب کردم که دیدم اومدی اینجا. نگران نباش، به هیچی دست نزدم. زیارتگاه مقدست سر جاش محفوظه. ببخشید، کلمه مناسبی به کار نبردم. میدونی که بارها شب عید یادگارانه بدی رو گذروندم، ولی امشب بدون شک دست کم دومین باره که شب عیدی به این وحشتناکی رو میگذرونم. من اشتباه کردم که تقصیر رو گردن تو انداختم. همیشه تو رو متهم میکنم که زود نتیجه گیری میکنی، در حالی که این من بودم که وقتی آلبوس گم شد فکر کردم تقصیر توه. ببخشید که تو رو متهم کردم. پس دیگه منو مقصر نمیدونی؟ هری، یه ساحره سیاه قدرتمند اونو دزدیده. تو چه تقصیری داری؟ من فراریش دادم. من باعث شدم به اون پناه ببره. میشه طوری رفتار نکنی که انگار شکست خوردیم؟ منو ببخش جین. مگه نشنیدی چی گفتم؟ منم ازت عذرخواهی کردم. من نباید زنده میموندم. سرنوشتم این بود که بمیرم. حتی دامبلدورم همین فکر رو میکرد. ولی بازم من زنده موندم. ولدمورت رو شکست دادم. از بین این همه آدم، این پسر کریگ، پدر و مادرم، فرد، 50 کشته این نبرد، من باید زنده بمونم. چطور ممکنه؟ این همه خسارت همش تقصیر منه. همه اونا رو ولدمورت کشته. اگه من زودتر جلوشو گرفته بودم چی؟ خونه همه اونا به دستای منه. حالا پسرمونم بردن. اون نمرده. میشنوی چی میگم؟ اون نمرده. پسری که زنده موند. چند نفر باید برای پسری که زنده موند بمیرن؟ جینی هری را در آغوش گرفت.
هری لحظه‌ای چشمش به پتو افتاد. با شک و دودلی به سمت آن رفت و گفت: این پتو تنها چیزیه که دارم. خودت که میدونی از اون شب عید تنها یادگار من از اون است. در حالی که هری پتو را برداشت و متوجه شد چند جایش سوراخ شده است. با ناراحتی به آن نگاه کرد و گفت: این سوراخ شده. معجون مسخره رون سوراخش کرده. نگاه کن، داغون شده، داغون. هری پتو را انداخت. جینی آن را برداشت و وارسی کرد. هری چیه؟ 39 سال قبل در همین زمان آلبوس و اسکورپیوس پتوی نوزادی هری را برداشته و تصمیم داشتند پیامی را روی آن بنویسند. بابا. با کلمه بابا شروع کنی؟ خب اینطوری میفهم از طرف منه. اسمش هریه، باید بنویسیم هری. با کلمه بابا شروع میکنی. جینی در زمان حاضر بعد از بررسی پتوی داغان شده متوجه حروف و کلماتی روی آن شد. کبک نوشته کبک، بعدش هم گود. نوشته بابا؟ درست مشخص نیست. بابا، کبک، درد، گود؟ بده من، چشم من بهتر از تو میبینه. بله، بابا، کبک، گود. ولی نه، این یکی درد نیست. انگار نوشته دره. بعدش هم چند تا عدده. اینا واضح ترن. 3 1 1 0 8 1. این از اون شماره تلفن‌های مشنگی نیست؟ مختصات جایی نیست یا؟ هری با آن نگاه کرد و چندین فکر با هم به ذهنش رسید. نه، این یه تاریخه. 31 اکتبر 1981. همون تاریخی که پدر و مادرم کشته شدن. اینم کبک نیست. کمکه. بابا، کمک، دره، گودریک، 31/10/81. این یه پیغامه. پسر باهوش برام پیغام فرستاده. هری سرشار از هیجان و خوشحالی جینی را ماچ محکمی کرد. آلبوس اینو نوشته و به هم گفته در چه تاریخی و در کجا هستن. حالا ما میدونیم دختر کجاست و کجا میتونیم باش بجنگیم. ما که هنوز اونا رو بر نگردوندیم. الان یه جغد برای هرمیون میفرستم. تو هم یه جغد برای دراکو بفرست. بهشون میگیم با زمان برگردون بیان دره گودریک پیش ما. گفتی پیش ما دیگه، درسته؟ حتی فکرشم نکن که بدون من بری به گذشته هری. معلومه که تو هم میای. فرصتی برامون پیش اومده جینی. و به دامبلدور قسم که تنها چیزی که میخواستیم همین فرصت بود. دره گودریک که در طول سالها وسعت یافته بود، اکنون شهر تجاری کوچک و پرجنب و جوشی بود. رون، هرمیون، دراکو، هری و جینی در آن قدم میزدند. هرمیون گفت: دره گودریک. باید 20 سالی شده باشه. به نظر من میرسه یا واقعا مشنگای این اطراف بیشتر شدن. اینجا برای گذروندن تعطیلات آخر هفته خیلی طرفدار پیدا کرده. اون سقفای گالی پوشو ببینین؟ اون چیه؟ بازار محلیه؟ هری در حال تماشای اطرافش غرق در افکارش بود که هرمیون به اون نزدیک شد و گفت: آخرین باریه که اومدیم اینجا یادته؟ انگار هنوز همون وقت است. همون وقتا به اضافه 2 مسبی ناخوشایندی که به منظره اینجا اضافه شده. دراکو نیش و کنایه را خوب تشخیص میداد. پس منم میتونم بگم فای درسته با هری جونجونی شدی و صاحب پسر نسبتا خوبی هم شدی، ولی بعضی وقتا در حق همسر من خیلی بی‌انصافی کردی. ولی همسرت نیازی نداره که تو به جاش با کسی در بیفتی. هرمیون نگاه سرزنش‌آمیزی به رون انداخت و رون گفت: باشه، ولی اگه یه حرف دیگه درباره اون یا من بگی چی کار میکنی ویزلی؟ بغلت میکنه، چون همه ما توی جبهه‌ایم، مگه نه رون؟ رون در برابر نگاه قاطع و خیره هرمیون اندکی مردد ماند و سپس گفت: باشه، به نظر من موهات خیلی هم قشنگه دراکو. ممنون همسر جان. فکر کنم اینجا جای مناسبی باشه. بیایم بریم. دراکو زمان برگردان را درآورد. زمان برگردان شروع به چرخیدن کرد و همه دورش ایستادند.
آنگاه پرتو نورانی درخشید و صدای مهیبی به گوش رسید. همین؟ رفتیم عقب؟ آلبوس سرش را بلند کرد و با تعجب پدر و مادرش را دید. بعد نگاهش به بقیه افراد خوشحال گروه افتاد. رون، دراکو و هرمیون. مامان! آلبوس سیوروس پاتر! اگه بدونی چقدر از دیدنت خوشحالیم. آلبوس جلو دوید و خود را در بغل مادرش انداخت. یادداشتمون به دستتون رسید؟ بله که رسید. اسکورپیوس با قدم‌های کوتاه به سمت پدرش رفت. اگه بخوای ما هم میتونیم هم دیگر رو بغل کنیم. اسکورپیوس نگاهی به پدرش انداخت و لحظه‌ای مردد ماند. سپس به طرز نصف نیمه عجیبی هم دیگر را بغل کردند. رون گفت: پس دلفی کو؟ قضیه دلفی رو میدونین؟ اونم اینجاست. فکر میکنیم میخواد شما رو بکشه. میخواد قبل از اینکه ولدمورت خودش رو طلسم کنه شما رو بکشه و پیشگویی رو باطل کنه و آره ما هم فکر کردیم که شاید بخواد این کارو بکنه. شما میدونین که اون الان دقیقاً کجاست؟ اون غیبش زد. شما چطوری بدون زمان برگردون؟ چطوری؟ داستانش خیلی پیچیده و طولانی اسکورپیوس. الان وقت نمیشه برات بگیم. هری راست میگه، وقت طلاست. باید در جای مناسبی مستقر بشیم. درسته دره گودریک جای بزرگی نیست ولی معلوم نیست از کدوم طرف میاد. باید جایی باشیم که دید خوبی به شهر داشته باشیم. اینطوری میشه در چند جهت دیدبانی کنیم و از همه مهمتر باید از چشم همه مخفی بمونیم چون نمیشه کسی ما رو ببینه. خطر داره. من میگم کلیسای سنت جروم همه این چیزا رو تأمین میکنه. موافقی؟ همه افراد با پیشنهاد هرمیون موافقت کرده بودند و وارد کلیسا شده بودند. آلبوس روی یکی از نیمکت‌ها دراز کشیده و غرق در آرامشی که با حضور والدینش به دست آورده بود، خوابش برده بود. جینی نیز با تمام محبت کنارش نشسته و پسر خوابیده‌اش را نوازش می‌کرد. هری از پنجره کلیسا بیرون را تماشا می‌کرد و منتظر بود اثری از دلفی بیابد. او گفت: نه هیچ خبری نیست، پس چرا نمیاد؟ هممون با همیم. مامان و باباتم زندن. زمانو میشه به عقب برگردوند هری. ولی نمیشه تون ترش کرد. دختره هر وقت آماده باشه میاد و ما هم که برای مقابله باهاش آماده ایم. جینی به آلبوس خوابیده نگاه کرد و ادامه داد: البته بعضی همون آماده ایم. بچه بیچاره فکر میکرد باید دنیا رو نجات بده. بچه بیچاره دنیا رو نجات داد. اون پتو شاهکار بود. خب البته کم مونده بود که دنیا رو به نابودی بکشونه. ولی شاید بهتر باشه زیاد به اون قسمتش فکر نکنیم. به نظرت اوضاعش خوبه؟ داره کم کم درک میکنه. فقط ممکنه به کمی زمان نیاز داشته باشه. تو هم به کمی زمان نیاز داری. میدونی، بعد از اینکه در تالار اسرار رو باز کردم، بعد از اینکه ولدمورت منو با اون دفتر خاطرات وحشتناکش جادو کرد و من تقریباً همه چی رو داشتم نابود میکردم. یادمه. وقتی از درمونگاه برگشتم، همه منو نادیده میگرفتن. به هم محل نمیذاشتن. یعنی همه غیر از پسری که همه چیز داشت. اون از اون سر سالن عمومی گریفیندور اومد و به هم پیشنهاد کرد با هم یه دست کارت بازی انفجاری بکنیم. مردم فکر میکنن تو رو خوب میشناسن. اما بهترین خوبی تو اینه که دور از چشم دیگرانم قهرمانی و همیشه همینطور خواهی بود. منظورم اینه که وقتی همه این مسائل تموم شد، اگه میشه این نکته رو یادت نره که بعضی وقتا آدما، به خصوص بچه‌ها، تنها چیزی که دلشون میخواد اینه که یکی باهاشون مثلا کارت بازی انفجاری کنه. به نظر تو مشکل ما با کارت بازی انفجاری حل میشه؟ نه، ولی اون مهر و محبتی که اون روز به من کردی چیزیه که گمون نکنم آلبوس تجربه کرده باشه. من براش هر کاری میکنم. هری، تو برای همه هر کاری بتونی میکنی. تو در کمال خوشحالی داشتی خودتو برای همه دنیا قربانی میکردی. لازمه که اون طعم محبت خاص تو رو بچشه. اینطوری هم اون قوی تر میشه، هم تو. میدونی تازه اون وقتی که فکر کردیم دیگه آلبوس رفته، واقعا فهمیدم مادرم چطور تونسته کاری برام بکنه. ضد جادویی به اون قدرتمندی ایجاد کرد که طلسم مرگ از من برگردوند.
تنها جادویی که ولدمورت قادر به درکش نبود. عشق. من واقعا عشق خاصی نسبت بهش دارم جینی. میدونم، ولی باید احساسش کنه. چه شانسی آوردم که تو رو دارم، نه؟ پس چی که شانس آوردی؟ اما من خیلی خوشحال میشم که یه وقت دیگه درباره این شانس حرف بزنیم. الان فعلا بیا فکرمون رو متوقف کردن دلفی متمرکز کنیم. وقتمون همینطوری داره میگذره. ولی هری، هیچ کس به فکرش نرسیده که چرا این زمانو انتخاب کرده؟ یعنی امروزو؟ برای اینکه امروز روزیه که همه چیز تغییر میکنه. در این زمان تو بیشتر از 1 سالته، درسته؟ 1 سال و 3 ماه. پس تو این 1 سال و 3 ماه میتونسته تو رو بکشه. همین الانم 24 ساعته که به دره گودریک اومده. پس منتظر چیه؟ هنوز درست متوجه منظورت نشدم. اگه منتظر تو نباشه چی؟ شاید منتظر اون باشه. بخواد جلوی اونو بگیره. چی؟ دلفی امشب رو انتخاب کرده چون اون اینجاست. چون پدرش میاد. میخواد اونو ببینه. در کنارش باشه. در کنار پدری که دوستش داره. مشکلات ولدمورت از وقتی شروع شد که به تو حمله کرد. اگه این کارو نکرده بود فقط روز به روز قوی‌تر و قدرتمندتر میشد. تاریکی هم روز به روز تاریک‌تر و سیاه‌تر میشد. بهترین راه برای باطل کردن پیشگویی کشتن هری پاتر نیست. اینه که از هر گونه اقدام ولدمورت جلوگیری کنه. اعضای گروه گرد هم جمع شده و گیج و سردرگم بودند. باید تصمیمی می گرفتند، نقشه‌ای می کشیدند. بذار ببینم درست متوجه شدم. ما باید برای محافظت از ولدمورت بجنگیم؟ آلبوس که دیگر بیدار شده بود گفت: ولدمورتی که پدر بزرگ و مادر بزرگمو میکشه؟ ولدمورتی که میخواد پدرمو بکشه؟ درسته جینی. دلفی نمیخواد هریو بکشه. میخواد نذاره ولدمورت اقدام به کشتن هری بکنه. آفرین. پس فقط صبر میکنیم تا وقتی سر و کله ولدمورت پیدا بشه؟ دلفی میدونه اون کی میاد؟ علت 24 ساعت زودتر اومدنش این نیست که درست نمیدونه کی میرسه و از کدوم طرف میاد؟ تو کتابای تاریخ درباره زمان اومدنش و اینکه از کدوم طرف میاد چیزی ننوشته. اگه اشتباه میکنم بگو اسکورپیوس. نه درست میگی. ای بابا 2 تا شدن. پس میتونیم از این موضوع به نفع خودمون استفاده کنیم. میدونی من چه کاری خوب میتونم انجام بدم؟ تو خیلی کارا رو خوب انجام میدی آلبوس. درست کردن معجون مرکب پیچیده. فکر کنم باتیلدا بکشات همه مواد لازمش رو تو زیرزمین خونش داشته باشه. میتونیم با معجون مرکب به شکل ولدمورت در بیاییم و اونو بکشونیم اینجا. برای معجون مرکب پیچیده باید ذره‌ای از وجود شخص باشه. ما که چیزی از ولدمورت نداریم. ولی از فکرش خوشم اومد. یه موش الکی برای به دام انداختن گربمون. از طریق جادوی تغییر شکل تا چه حد شباهت ایجاد میشه؟ خب ما میدونیم اون چه شکلیه. جادوگرای قدری هم اینجا هستن. میخوان خودتون رو به شکل ولدمورت در بیارین؟ آره دیگه. این تنها راهه. در این صورت من میخوام فکر کنم من باید ولدمورت بشم. البته ولدمورت شدن چیز جالبی نیست، اما بدون از هر نوع خودنمایی شاید اگه من که از همتون خونسردترم به شکل اون در بیام، یعنی به شکل لرد سیاه در بیام، کمتر آسیب ببینم. آخه شما همتون خیلی جوشی هستین. به کی گفتی جوشی؟ منم داوطلب میشم. به نظرم ولدمورت شدن مستلزم دقت و نکته سنجیه. بهت بر نخوره رون. همچنین آگاهی از جادوی سیاه و... منم میخوام داوطلب بشم. فکر میکنم در مقام وزیر سحر و جادو این وظیفه و حق منه. چطور قرعه کشی کنیم؟ تو داوطلب نشدی اسکورپیوس. در واقع نه، امکان نداره. به نظر من همتون دیوونه شدی. من میدونم صدایی که تو سرتون میاد چه جوریه. من که حاضر نیستم اون صدا رو دوباره تو سرم بشنوم. در هر حال من باید ولدمورت بشم. همه به سمت هری برگشتند. برای عملی شدن این نقشه دلفی باید بدون هیچ شکی باور کنی که من ولدمورتم. اون به زبون مارا حرف میزنه.
میدونستم بیدلیل نیست که من هنوز این زبونو بلدم. اما مهمتر از اون، من میدونم ولدمورت بودن چه حسی داره. من میدونم ولدمورت بودن چه جوریه. من باید ولدمورت بشم. مزخرفه. البته به زیبایی بیان شد، ولی مزخرف زیباییه. به هیچ وجه نمیشه تو. متاسفانه درست میگی دوست قدیمی من. هرمیون اشتباه میکنی. ولدمورت بودن چیزی نیست که بشه تجربه کرد. هری نباید. با اینکه هیچ دوست ندارم با حرف برادرم موافقت کنم، ولی ممکنه هری گیر بیفته و تا ابد به شکل ولدمورت بمونه. این اتفاق ممکنه برای هر کدوم از ما هم بیفته. نگرانیت بجاست، ولی صبر کنین هرمیون جین. اگه نخواین من این کارو نمیکنم. ولی به نظرم این تنها راهیه که داریم. درست نمیگم؟ جینی به نرمی سر تکان داد. هری مصمم‌تر شد. آره، درست میگی. پس بیاین به کارمون برسیم. لازم نیست مسیری رو که میخوای بری بررسی کنیم که. دختر چشم انتظارشه. اونه که میاد سمت من. بعدش چی؟ بعد از اینکه اومد پیشت بهتره یادآوری کنم که اون ساحره قدرتمندیه. خیلی آسونه. دختره رو میکشونه اینجا. ما با کمک هم درب و داغونش میکنیم. درب و داغونش میکنیم؟ هرمیون نگاهی به گوش و کنار کلیسا انداخت و گفت ما پشت این در قایم میشیم. اگه بتونی بیاریش به این نقطه. هرمیون جایی را نشان داد که نور پنجره‌ای به شکل گل رز بر آن افتاده بود. ما میایم بیرون و نمیذاریم از چنگمون در بره. بعد میزنیم درب و داغونش میکنیم. هری این آخرین فرصته. مطمئنی که میتونی از عهده این کار بر بیای؟ آره میتونم. اما اگرای زیادی هست. امکان خطا کردنمون خیلی زیاده. ممکنه تغییر شکل زیاد دووم نیاره. ممکنه دختره بفهمه. اگه الان از چنگمون فرار کنه معلوم نیست چقدر خرابی ممکنه به بار بیاره. ما به زمان نیاز داریم که نقشه مناسبی طرح کنیم تا دراکو، به بابام اعتماد کنیم. ناامیدمون نمیکنه. هری از این حرف آلبوس جا خورد. خب، چوب دستیاتون. همه چوب دستی هایشان را بیرون کشیدند. نوری پدیدار شد و همه جا را روشن کرد. تغییر شکل به کندی انجام می گرفت و وحشت انگیز بود. هری آرام آرام به شکل ولدمورت در می آمد و این بسیار هولناک بود. هری برگشت، به خانواده و دوستانش نگاه کرد. همه با بهت و حیرت به او نگریستند. ای داد بیداد. هری ولدمورت نما با صدایی که با خود ولدمورت مو نمیزد گفت: پس اثر کرد؟ آره، اثر کرد. همه به جز جینی کنار پنجره ایستاده بودند و هری ولدمورت نما را تماشا می کردند که در انتظار دلفی بیرون از کلیسا قدم می زد. جینی نمی توانست آن صحنه را ببیند، بنابراین اندکی عقب‌تر روی نیمکتی نشسته بود. آلبوس که دید مادرش تنها مانده است نزد او رفت و گفت: همه چی درست میشه. خودت هم اینو میدونی مامان، مگه نه؟ آره، میدونم. یعنی امیدوارم. نمیخوام اونو این شکلی ببینم. مردی که دوستش دارم در هیبت مردی که ازش متنفرم. مامان، میدونستی من دلفیو دوست داشتم؟ واقعا دوستش داشتم. در حالی که دلفی دختر ولدمورت بود. این کاریه که اینا خوب بلدن آلبوس. به دام انداختن افراد بیگناه توی تارنکبوتشون. همه این چیزا تقصیر منه. جینی آلبوس را در آغوش کشید و گفت: چه خنده دار. باباتم فکر میکنه خودش مقصره. عجب پدر و پسر عجیبی هستی. اسکورپیوس از کنار پنجره هیس هیس کرد و حرفشان قطع شد. اون دلفیه. اونو دیده. همه برگردین سر جاهاتون. یادتون باشه تا وقتی اونو به اون قسمت روشن نیاورده بیرون نیاین. ما تو این قضیه همین یه فرصتو داریم و نباید خرابش کنیم. همه به سرعت جابجا شدند. دراکو با پوزخندی گفت: منو بگو که دارم از هرمیون گرنجر دستور میگیرم. هرمیون گرنجر هیچم بدم نمیاد. بابا. همه پراکنده شدند و پشت دو در اصلی سنگر گرفتند. هری ولدمورت نما دوباره وارد کلیسا شد. چند قدمی جلو رفت و سپس برگشت و گفت:
ای جادوگر یا ساحری که در تعقیبم هستی، مطمئن باش که از این کار پشیمون میشی. دلفی پشت سرش پدیدار شد و با حیرت به او مینگریست. ناچار بود دنبالش برود. این پدرش بود و این لحظه بود که تمام عمر انتظارش را میکشید. لرد ولدمورت، منم که تعقیبتون میکنم. من تو رو نمیشناسم. از اینجا برو. من دخترتونم. اگه دخترم بودی میشناختمت. من از آینده اومدم. دختر شما و بلاتریکس لسترنجم. قبل از نبرد هاگوارتس در امارت مالفوی به دنیا اومدم. نبردی که شما در اون شکست میخورین. من اومدم که نجاتتون بدم. هری ولدمورت نما برگشت. چشم دلفی به چشم او افتاد. رودولفوس لسترنج، همسر قانونی بلاتریکس، بعد از بازگشت از آزکابان به من گفت کی هستم و به هم پیشگویی رو گفت که معتقد بود محقق کردنش در تقدیر منه. من دخترتونم قربان. بلاتریکس رو میشناسم و صورتت هم شباهت هایی به اون داره، هرچند که زیاد شبیه اون نشدی، اما بدون مدرک. دلفی مشتاقانه به زبان مارها سخن گفت. هری ولدمورت نما خبیثانه خندید و گفت مدرکت اینه؟ دلفی بدون هیچ تلاشی از زمین بلند شد و به هوا رفت. هری ولدمورت نما از تعجب یک قدم عقب رفت. دلفی از آن بالا گفت من نشانک دنیای تاریک توام و برای خدمتگزاری آماده‌ام. هری ولدمورت نما که میکوشید بهت و حیرتش را آشکار نکند گفت پروازو از من یاد گرفتی؟ من سعی کردم راهی رو دنبال کنم که شما رفتین. تا به حال به هیچ جادوگر و ساحره‌ای بر نخورده بودم که خواسته باشه با من برابری کنه. اشتباه نکنین. من ادعا نمی کنم که همپای شما هستم قربان. ولی زندگیمو وقف این کردم که براتون فرزندی شایسته و مایه افتخارتون باشه. میبینم که چی شدی و میدونم که چی میتونستی باشی دخترم. پدر، من و تو با هم قدرت رو به دست میگیریم. پدر، بیا اینجا تو روشنایی تا ببینم خون من چی پرورده. مأموریت شما اشتباهه. حمله به هری پاتر اشتباهه. اون شما رو نابود میکنه. دست هری ولدمورت نما آرام آرام به شکل دست هری درآمد. هری در کمال حیرت و ناخشنودی آن را دید و دستش را به زیر آستینش برد. اون فقط یه نوزاده. اون مسلح به عشق مادرشه. طلسمتون برمیگرده خودتون رو نابود میکنه. اونو بیش از اندازه قدرتمند میکنه و شما رو بیش از حد ضعیف. شما احیا میشین و 17 سال بعد رو صرف نبرد با اون میکنین. نبردی که در اون شکست میخورین. موی هری ولدمورت نما شروع به روییدن کرد و خودش این را حس کرد. بنابراین کلاه شنرش را روی صورتش کشید و گفت بهش حمله نمی کنم. تو درست میگی. پدر. هری ولدمورت نما آرام آرام کوچک شد و دیگر بیشتر شبیه هری بود تا ولدمورت. او پشتش را به دلفی کرد. دلفی با شک و تردید گفت پدر. هری که عاجزانه میکوشید همچنان صدای ولدمورت را در بیاورد گفت نقشت نقشه خوبیه. جنگ منتفیه. تو به من خدمت بزرگی کردی. حالا بیا تو روشنایی که ببینمت. دلفی دری را دید که لای آن اندکی باز و سپس دوباره بسته شد. با اخم به آن نگاهی کرد و فکرش با سرعت به کار افتاد. پدر. او کوشید دوباره نگاهی به صورت پدرش بیاندازد اما موفق نمیشد. سپس گفت تو لرد ولدمورت نیستی. دلفی با دستش پرتوی شلیک کرد و هری به مقابله برخاست. اینسندیو! پرتوهایشان با انفجار زیبایی در وسط سالن به هم برخورد می‌کرد. دلفی با دست دیگرش پرتوهایی را به سوی هر دو در فرستاد که در حال باز شدن بودند. پاتر! کلوپورتوس! هری با ناخشنودی نگاهی به درها کرد.
جینی از دور فریاد زد: درا رو از سمت خودتون قفل کرده. فکر کرده بودی دوستات به کمکت میان، نه؟ باشه، تنهایی به حسابت میرسم. هری میخواست دوباره به او حمله کند، اما دلفی بسیار قوی تر از او بود. چوب دستی هری به سمت دلفی بالا رفت. هری خلع سلاح شده بود. هری با درماندگی و ناتوانی گفت: چطور تونستی؟ تو چی هستی؟ من مدت زیادیه که تو رو زیر نظر دارم هری پاتر. من تو رو خیلی بهتر از پدرم میشناسم. من یاد گرفتم فرزند شایسته‌ای برای پدرم باشم. بله، با اینکه اون جادوگر اعظم همه دورانه به دختری مثل من افتخار خواهد کرد. اکسپالسو! هری به کناری غلتید و زمین پشت سرش منفجر شد. دیوانه‌وار به زیر نیمکتی خزید و کوشید راهی برای مقابله با او بیابد. داری سینه خیز از دستم فرار میکنی؟ هری پاترو، قهرمان دنیای جادوگری، مثل یه موش کثیف داره میخزه و دور میشه. وینگاردیوم لویوسا! نیمکت کلیسا به هوا رفت. نکته اینه که آیا ارزششو داری که وقتمو برای کشتنت به هدر بدم یا نه؟ چون همین که از حمله پدرم جلوگیری کنم به طور قطع نابود میشی. چه تصمیمی بگیرم؟ میکشمت! دلفی نیمکت را محکم به سمت هری فرستاد. با کنار رفتن هری نیمکت شکست. آلبوس از دریچه‌ای زیرزمینی بیرون می آید. هیچ یک از دو نفر او را نمی بینند. آفدا! بابا! آلبوس نه! آلبوس یکی از چوب دستی ها را برای هری انداخت. هری آن را گرفت. او برای خطری که پسرش به جان خریده لبریز از حیرت و وحشت بود. 2 شدی؟ کدوم؟ چطور اول پسره رو بکشم؟ آفدا کداورا! نفرین مرگبارش را به سمت آلبوس شلیک کرد، اما هری او را از سر راه آن به کناری پرت کرد. پرتوی طلسم به زمین خورد. هری نیز به سمت دلفی شلیک کرد. فکر کردی از من قوی تری؟ نه، من از تو قوی تر نیستم. آن دو بیرحمانه به سوی هم شلیک می کردند. و در همان هنگام آلبوس قد زن و از سر راهشان کنار رفت و افسونی به سمت یکی از درها و سپس به سمت در دیگر فرستاد و درها را باز کرد. الهومارا! ولی ما از تو قوی تریم. آخه میدونی من هرگز تنهایی نجنگیدم و هرگز هم نخواهم جنگید. بقیه افراد از درها بیرون آمدند و جادوهاشان را به سمت دلفی شلیک کردند. دلفی از سر درماندگی جیغی کشید. نبرد عظیمی بود، اما او حریف همه آنها نمیشد. صدای شلیک های پی در پی بلند میشد و سپس مقاومت دلفی در هم شکست و به زمین افتاد. نه، نه! برانکیا بیندو! دلفی طناب پیچ شد. هری به سمت دلفی رفت. لحظه‌ای از او چشم بر نمی داشت. بقیه عقب ایستاده بودند. هری از پسرش پرسید: آلبوس، حالت خوبه؟ بله بابا، من خوبم. هری همچنان چشمش به دلفی بود. هنوز از او می ترسید. جینی، ببین زخمی نشده؟ میخوام مطمئن بشم که سالمه. خیلی اصرار کرد. اون تنها کسی بود که کوچیک بود و از راه زیرزمینی رد میشد. فقط بگو سالمه یا نه. من حالم خوبه بابا، قسم میخورم. هری به راهش به سمت دلفی ادامه داد و خطاب به او گفت: خیلی سعی کردم به هم آسیب برسونن. چطور جرأت کردی پسرمو ناراحت کنی؟ من فقط میخواستم به پدرم برسم. تو نمیتونی زندگی تو از نو بسازی. تو همیشه یتیم خواهی بود. این چیزی نیست که قابل تغییر باشه. فقط بذار ببینمش. نمیتونم و نمیذارم. دلفی در اوج خاری و حقارت گفت: پس منو بکش. این کارم نمیتونم بکنم. چی؟ بابا، اون خطرناکه. نه آلبوس. ولی اون قاتله. من دیدم چه جنایتی کرد. بله آلبوس، اون قاتله ولی ما نیستیم. ما باید از اونا بهتر باشیم. آره ناراحت کننده است، ولی این چیزیه که یاد گرفتیم. ذهنمو ازم بگیرین، حافظمو پاک کنین، کاری کنین که فراموش کنم کی هستم. نه، ما تو رو به زمان خودمون برمیگردونیم. و بعد میری به آزکابان مثل مادرت. تا همونجا بپوسی. هری صدایی شنید، صدایی مار مانند. سپس صدایی همچون صدای مرگ به گوش رسید. صدایی بی شباهت به همه صداهایی که پیش از آن به گوش می رسید.
این چه صداییه؟ نه الان نه. چی؟ ولدمورت. الان؟ اومده اینجا؟ پدر سلنسیو. دهان دلفی بسته شد. وینگاردیوم لویوسا. دراکو دلفی را بالا برد و از آنجا دور کرد. داره میاد. از دور داره میاد. هری با درماندگی از دور ولدمورت را میدید. الان ولدمورت پدر مادرمو میکشه و من به هیچ طریقی نمیتونم جلوشو بگیرم. این درست نیست. بابا الان وقت این حرفا نیست. میتونی این کارو بکنی ولی نمیکنی. حرکتی قهرمانانه. جینی دست هری را در دستانش گرفت و به او گفت مجبور نیستی نگاه کنی هری. میتونیم برگردیم خونه. من دارم میذارم این اتفاق بیفته. پس باید شاهد ماجرا باشم. پس همه با هم شاهد ماجرا میشی. همه با هم نگاه میکنیم. لیلی! صداهای ناآشنایی به گوششان رسید. صدای پدر هری بود. جیمز. هریو بردار و برو فرار کن. من معطلش میکنم. تو از اینجا دور بمون. شنیدی چی گفتم؟ از اینجا دور بمون. کتاب را. آلبوس دست پدرش را گرفت. هری دست پسرش را در دستانش محکم فشرد. به او نیاز داشت. جینی برخاست و کنار هری ایستاد. دست دیگرش را گرفت. هری به آن دو تکیه داد. آن دو او را سر پا نگه داشته بودند. اون مامانمه کنار پنجره. دارم مامانمو میبینم. چقدر خوشگله. هری نه خواهش میکنم هری برو کنار دختر ابله. برو کنار زود باش. هری رو نه خواهش میکنم منو بکش. منو به جای اون بکش. این آخرین هشدار من. هری رو نه خواهش میکنم رحم داشته باش. خواهش میکنم هر کاری بگی میکنم. کتاب را. مرد عظیم و جثه‌ای قدم به داخل خانه فرو ریخته که با حمله بیرحمانی زیر و رو شده بود گذاشت. خانه‌ای که متعلق به جیمز و لیلی پاتر بوده اما دیگر تبدیل به ویرانه‌ای سوسان شده بود. این مرد نیمه غول کسی نبود جز هاگرید. او در میان خرابی‌ها پیش می‌رفت و صدا می‌زد. جیمز! لیلی! هاگرید آهسته جلو می‌رفت. نمی‌خواست به این زودی آنچه را که باید ببیند. غرق در بهت و حیرت بود که ناگهان آنها را دید. همانجا ایستاد. ساکت ماند. رنج و عذاب تمام وجودش را فرا گرفت. امکان نره. بهم گفته بودن ولی خدا میکردم یه جور دیگه باشه. طوری به آنها مینگریست گویی نمیخواست حقیقت را باور کند. سرانجام با احترام سر فرود آورد. زیر لب کلماتی بر زبان آورد و از ته جیبش گلهای لهیده‌ای را درآورد و روی آنها گذاشت و گفت: حیف از شما. بهم گفته بودن. دامبلدور گفت ولی نمیتونم اینجا بمونم. اون مشنگ ها دارن میان با اون چراغ های چشمک زن آبیشون و از دیدن یه غول بیابونی مثل من هیچ خوششون نمیاد. ولی خیلی سخته که شما رو اینجا بذارم و برم. میخوام اینا بدونین که هیچ وقت از یادم نمیرین. نه از یاد من میرین نه از یاد بقیه جماعت. هاگرید به سمت صدای نوزاد برگشت. او مصممتر از پیش گام برمی داشت. به کنار گهواره رسید و ایستاد. گویی نوری از گهواره بیرون میزد. هاگرید به نوزاد خیره شد و گفت: سلام. تو باید هری باشی. هری پاتر. من روبیوس هاگریدم. باهات دوستم. چه بخوای چه نخوای. چون تو سختی زیادی کشیدی. هرچند که خودت هنوز نمیدونی.
تو دوست لازم داری. حالا بهتره با من بیای. او هری نوزاد را با ملایمت بغل کرد و سپس بی آنکه به پشت سرش نگاهی بیاندازد با گام‌های بلند از خانه بیرون رفت. اسکورپیوس و آلبوس در هاگوارتس با شور و هیجان به داخل کلاسی دویدند و در را پشت سرشان به هم کوبیدند. اسکورپیوس گفت: باورم نمیشه که از پس این کار بر اومدم. منم باورم نمیشه از پسش بر اومدی. من روز گرنجر ویزلی رو برای گردش دعوت کردم. اونم به جواب رد داد. ولی بالاخره دعوتش کردم. بذرشو کاشتم. این بذر شکوفا میشه و میوش ازدواجمون در آینده است. هیچ میدونی چقدر خیالاتی هستی؟ این پالی چپمن بود که منو برای همراهی در جشن مدرسه دعوت کرد. البته توی واقعیت جایگزین، وقتی تو خیلی خیلی محبوب بودی، خیلی محبوب تر از حالا. اون دختری که دعوتت کرد یکی دیگه بود و معنیش اینه که آره میدونم. منطق حکم میکنه که برم دنبال پالی یا بذارم اون بیاد دنبال من. هر چی باشه همه از خوشگلیش تعریف میکنن. ولی گل رز یه چیز دیگه است. میدونی به حکم منطق تو خیلی غیر آدمی زادی؟ روز ازت متنفره. حرفتو تصحیح میکنم آلبوس. قبلا ازم متنفر بود ولی دیدی وقتی ازش دعوت میکردم چجوری منو نگاه میکرد؟ تو نگاهش تنفر نبود، ترحم بود. حالا ترحم خیلی بهتره. ترحم تازه اولشه دوست من. پایه‌ایه که میشه روی اون قصری بنا کرد. قصر عشق. راستش من فکر میکردم زودتر از تو دوست پیدا میکنم. همین هست، شکی ندارم. شاید اون استاد جدید معجون سازی برات مناسب باشه که چشای دودی رنگی داره. سنش اونقدری هست که چشتو بگیره، نه؟ من از زنای بزرگتر هیچ خوشم نمیاد. برای جلب کردن توجهش هم کلی وقت داری. تو سالها طول میکشه تا روز رضایت بده. به اعتماد به نفست آفرین میگم. آن دو به سمت پلکان به راه افتادند. روی پله ها روز از کنارشان رد شد و به هر دوی آنها نگاهی انداخت. روز گفت: سلام. هیچ یک از پسرها نمی‌دانستند چطور جوابش را بدهند. او به اسکورپیوس نگاه کرد و گفت: همه چی فقط در صورتی عجیب میشه که تو بذاری عجیب بشه. پیام دریافت شد و مفهوم بود. باشه. سلطان عقرب ها. روز با لبخندی بر لب از آنها دور شد. اسکورپیوس و آلبوس به هم نگاه کردند. آلبوس به پهنای صورتش خندید و مشتی به بازوی اسکورپیوس زد و گفت: انگار حق با توه ها. ترحم تازه اول کاره. اسلیترین با هافلپاف بازی داره. بازی مهمیه. فکر میکردم از کویدیچ خوشمون نمیاد. آدم عوض میشه. تازه من دارم تمرین میکنم. فکر کنم امسال بتونم وارد تیم بشم. بیا بریم دیگه. نمیتونم بیام. قراره بابام بیاد دنبالم. میخواد با هم بریم یه گشتی بزنیم. میخواد یه چیزی رو نشونم بده. با هم یه چیزی رو در میون بذاره. حدس میزنم عهد و پیمانی باشه یا یه چیزی به همون اندازه حال به هم زن. با این حال خودت که میدونی باید برم. اسکورپیوس دستش را دراز کرد و آلبوس را در آغوش فشرد. این دیگه برای چیه؟ فکر کردم توافق کردیم دیگه همدیگه رو بغل نکنیم. من خیلی مطمئن نبودم که این تصمیمو بگیریم یا نگیریم. تو این نسخه جدیدمون که تو کلم بود. بهتره از روز بپرسی این کار درسته یا نه. دو پسر از هم جدا شدند و به پهنای صورتشان به هم لبخند زدند. سر شام میبینمت. در یک روز زیبای تابستانی، هری و آلبوس دوش به دوش هم از تپه‌ای بالا می رفتند و در سکوت ژرف طبیعت از تابش مستقیم آفتاب بر صورتشان لذت می بردند. تا اینکه هری گفت: پس تو حاضری؟ برای چی؟ خب به زودی امتحانات سال 4 شروع میشه. بعد میری سال 5 که سال مهمیه. وقتی من سال 5 بودم کارهای زیادی کردم. بعضیاشون خوب بودن و بعضیاشون هم بد. ولی بیشترشون مایه گیجی و سردرگمی بودن. چه جاله. میدونی
مدت کوتاهی اونا رو نگاه می‌کردم. مامان و باباتو. اونا همتون با هم خیلی خوب و خوش بودین. باباتون وقتا برات حلقه های دود درست می‌کرد و تو از خنده ریسه می‌رفتی. جدی؟ فکر کنم اگه بودن تو خیلی دوستشون داشتی. فکر کنم من و لیلی و جیمزم خیلی دوستشون داشتیم. هری با تکان سرش موافقت کرد. هر دو می‌کوشیدند یکدیگر را درک کنند، اما هیچ یک موفق نشدند. میدونی من فکر میکردم آثارش از وجودم رفته. ولدمورتو میگم. فکر میکردم دیگه رفته تا اینکه جای زخمم دوباره درد گرفت و پشت سر هم خوابشو دیدم و حتی دوباره تونستم به زبون مارا حرف بزنم. و کم کم به فکرم رسید نکنه هیچ تغییری نکرده باشه. نکنه هیچ وقت از وجودم نرفته باشه. حالا رفته؟ بخشی از وجودم که ولدمورت بوده سالها پیش مرده. ولی این کافی نبوده که آثارش از وجودم پاک بشه. من باید به طور ذهنی از شرش خلاص می شده. و این برای یه مرد 40 ساله کار خیلی سختیه. اون حرفی که بهت زدم قابل بخشش نبود. و نمیتونم ازت بخوام که منو ببخشی. ولی میتونم امیدوار باشم که ازش بگذری. من سعی میکنم برات پدر بهتری باشم آلبوس. تمام سعیمو میکنم که باهات صادق باشم آلبوس. و بابا لازم نیست. بهم گفتی فکر نمی‌کردی من از چیزی بترسم. ولی من از همه چی میترسم. منظورم اینه که از تاریکی میترسم. هیچ میدونستی؟ هری پاتر از تاریکی میترسه؟ من از جاهای تنگ و کوچیک خوشم نمیاد. اینو تا حالا به هیچ کس نگفتم ولی زیاد از کبوترام خوشم نمیاد. از کبوترها خوشتون نمیاد؟ موجودات زشت و کثیف و بیخودی هستن. ازشون چندشم میشه. ولی کبوترها که آزاری ندارن. میدونم ولی چیزی که بیشتر از هر چیزی منو میترسونه اینه که پدر تو هستم آلبوس سیوروس پاتر. چون مجبورم مثل بیسیم عمل کنه. بیشتر مردم پدری دارن که الگوشون میشه. الگویی که تلاش میکنن یا مثل اون باشن یا اینکه نباشن. ولی من کسی رو ندارم. اطلاعاتم ناچیزه. بنابراین منم در حال یادگیری هم درسته؟ و با تمام وجود سعی خودمو میکنم که برات بابای خوبی باشم. منم سعی میکنم پسر بهتری باشم. میدونم که من جیمز نیستم بابا. من هیچ وقت مثل شما دوتا نمیشم. جیمز هیچ شباهتی به من نداره. نداره؟ جیمز به آسونی از چیزایی که داره برخوردار شده. بچگی من در کشمکشی دائمی گذشت. منم همینطور بودم. پس منظورت اینه که من مثل تو هم؟ در واقع بیشتر شبیه مامانتی. رگو و مصمم و با نمک. خصوصیاتی که من خیلی دوستشون دارم. و به نظرم باعث میشه تو پسر بی‌نظیری باشی. چیزی نمونده بود دنیا رو به نابودی بکشونم. دلفی جایی نمیرفت. تو به همه نشونش دادی و راهی برای مبارزه با اون جلوی پامون گذاشتی. شاید الان متوجه نشی ولی تو هممونو نجات دادی. ولی نباید بهتر از این رفتار میکردن؟ به نظرت نمیرسه که منم همین سوالا رو از خودم میکنم؟ قلب آلبوس بیش از پیش در سینه فرو ریخت. آلبوس میدانست این کاری نیست که از پدرش سر بزند. اون موقع چی؟ وقتی دلفی رو دستگیر کردیم من میخواستم بکشمش. برای اینکه اونو در حال کشتن کریگ دیده بودی. برای اینکه عصبانی بودی آلبوس. و این اشکالی نداره. ولی خودت هم این کارو نمی‌کردی. از کجا اینو میدونی؟ شاید این مربوط به بخش اسلیترینی وجودم باشه. شاید این همون چیزیه که کلاه گروه بندی تو وجودم دیده. من که سر در نمیارم چی تو کلت میگذره آلبوس. در واقع میدونی چیه؟ تو نوجوانی. من نباید هم بدونم تو سرت چی میگذره. ولی از دلت خبر دارم. مدتها از دلت خبر نداشتم. ولی به لطف این تعقیب و گریز فهمیدم که تو دلت چه خبره. چه اسلیترینی باشی، چه گریفیندوری، هر اسمی که روت باشه میدونم. مطمئنم که دل پاکی داری. آره؟ چه خوشت بیاد چه خوشت نیاد
در آینده جادوگر ممتازی میشی. وای نه، من نمیخوام جادوگر بشم. میخوام برم تو مسابقه کبوتر پرونی شرکت کنم. خیلی هم از این موضوع هیجان زدم. اسمایی که داری نباید کوله بار سنگینی روی دوشت باشه. آلبوس دامبلدورم امتحانه خودشو پس داده و خودت میدونی. سیوروس اسنیپ هم که خوب میشناسی. هر دوشون آدمای خوبی بودن. مردان بزرگی بودن که نقطه ضعف‌های بزرگی هم داشتن. و خودت میدونی اون نقطه ضعف‌ها اونا رو قوی‌تر و ارزشمندتر کرد. آلبوس نگاهی به اطرافش کرد و گفت بابا، چرا اومدیم اینجا؟ من اغلب میام اینجا. ولی اینجا یه گورستونه. اینم قبر سدریکه. بابا، پسری که کشته شد، کریک بوکر رو چقدر میشناختیش؟ زیاد نمیشناختمش. منم زیاد سدریکو نمیشناختم. ولی اون میتونست نماینده کویدیچ کل انگلستان باشه. یا کاراگاه شایسته‌ای بشه. خیلی چیزا میتونست بشه. آموس حق داره. سدریک پرپر شد. برای همین میام اینجا. فقط برای اینکه ازش عذرخواهی کنم. و هر وقت برسم بهش سر میزنم. کار خیلی خوبی میکنه. آلبوس سر قبر سدریک رفت و به پدرش پیوست. هری به پسرش لبخندی زد و نگاهی به آسمان کرد و گفت به نظرم امروز روز قشنگیه. او دستی بر شانه پسرش گذاشت و هر دو گویی اندکی در هم آمیختند. آلبوس لبخند زنان گفت به نظر منم روز قشنگی.